assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tomoshabinoni aziz giromi, xush omaded ba barnomaи fardoyi Tojikiston. Hamd Xudovandi Кариби Маннонро ки боз моро ба дидори ҳам расонид ва боз ҳам шукри Парвардигор ки мо бо ҳам имрӯз суҳбат хоҳем кард. Тамошобинони азизи гиромӣ, чуноне ки якое ки шумо огоҳ ҳастед, чанд рӯзи ахир дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон як ҳодисаҳои нохуше рӯй медиҳад ва ҳодисае ки имрӯз тамоми ҷаҳониёнро диққати тамоми ҷаҳониёнро ба сӯи кишвари мо ҷалб кардааст. ҳодисае ки мо қурбониён додем, ҳодисае ки захмиён додем ва чандин нафарро захмӣ кард, захмӣ шуданд ва аз ҳама муҳимаш ин ки захми ин ҳодиса, доғи ин ҳодиса дар қалби мардум солҳои сол боқӣ хоҳад монд. چیز دیگر این است که تماشابینان عزیز گرامی باید امروز ما در این باره فکر کنیم که چی باید کنیم که از این حالت بیرون آییم و به طور آسایشته این مسئله حل خود را یابد. من تماشابینان عزیز طول چند روز است که این مسئله را پیگیری میکنم، هرچند در یک حالت تشویش‌آور و پریشانی خود قرار داشتم و در سفر بودم، لیکن به هر حال پیگیری میکردم و اکثریت آنهایی که به این مسئله دقت کرده ایستادند و اکثریت کارشناسانی که این مسئله را آموخته ایستادند، نظر آنها را هم مطالعه میکردم، تماشا میکردم و متاسفانه نظر اکثریت بر این است که تماشابینان عزیز گرامی این مسئله مرز دلیمیتاسیا و دیمارکاسیا با آسانی حل نخواهد شد. با این نه فقط کارشناسان، حتی رئیس جمهوری هر دو کشور و رئیس کمیته دولتی امنیت ملی هر دو کشور هم اشاره کردند. هم رئیس جمهوری تاجیکستان و هم رئیس جمهوری قرقیزستان، هم سیمومین یتیموف و هم قمچیبک توشیف اشاره کردند، گفتند که مسئله مرزی با آسانی حل نمی شود. یعنی این چی گفتنی گپ است؟ این به آن اشاره میکند که حالا در مرز آرامی به میان آمده است، اما این آرامی تا کی خواهد بود هیچ کس کفالت داده نمیتواند. همه کوشش به خرج داده ایستادند که گفته ایستادند که ما کوشش میکنیم، کوشش به خرج میدهیم این گونه زد و خورد مسلحانه با قربانیان دیگر تکرار نشود، اما خودشان گفته ایستادند که مسئله مرز به آسانی حل نمی شود. یعنی مسئله مرز که به آسانی حل نمی شده است، مشکل یعنی چی؟ مشکل یعنی چی؟ مشکل یعنی این که باز هم هیچ کس کفالت داده نمیتواند که نزاع به میان نمی آید، هیچ کس کفالت داده نمیتواند که باز مناقشه ها سر میزند، باز مردم سوی یکدیگرش سنگ میاندازند، هیچ کس کفالت داده نمیتواند. تنها میتوان همین گونه خلاصه گیری کرد. دیگر چی؟ اما اگر با راه آسایشته، با راه گفت و شنید حل میشد، حالا ما در تاجیکستان که رهبریت کشور یک شخص مطلق را داریم، عوض نشونده، در قرقیزستان خود این شخص مطلق ما آقای رئیس جمهور امامعلی رحمان گفت و شنیدش با رهبریت قرقیزستان با چندین رئیس جمهور علاقه این گفت و شنید را کرد، پخته نرسیده رئیس جمهور قرقیزستان دیگر شد. با باوری دارم مسئله دلیمیتاسیا و دیمارکاسیا، علامت گذاری مرز با اسکر اکایف هم شده است، با دیگه این پرزیدنت های دیگرش هم شده است. این باقیف، اسکر اکایف، باقیف، المازبک، اوتانبایف، من این رئیس جمهوری آخر شاید با روزا اتونبایو هم شده باشد.
یک مسئله پخته نرسیده رئیس جمهور دیگر می شود، یک مسئله پخته نرسیده رئیس جمهور دیگر می شود، یک مسئله پخته نرسیده رئیس جمهور دیگر می شود، باز از سری نو سر میکنند و هیچ نیکی مسئله علامت گذاری یک قدم پیش رود. خصوصا طول چند سال اخیر هیچ پیشروی دیده نمی شود. وقتی که پیش از سیمومین یتیموف نمایندگی تاجیکستان را عظیم ابراهیم حاضر وزیر نقلیات تاجیکستان داشت، هیچ نتیجه به میان نآمد و چندین نماینده های تاجیکستان سال 2014 آمدند. در آن وقت هم گفتی خودی مردمی تهجویی، گفتی مردمی ساکنان واروخ و ساکنان نزد مرزی علاکه مردم در وقت مناقشه با قرغیز ها غالبیت به دست آورده بودند و جایهای بحثی را به دست آورده بودند. نماینده تاجیکستان آمد، نتیجه این شد که جای بحثی را برگرداندن به قرغیز ها دادن، یعنی گفتن که تا وقتی گفت و شنید به نهایت رسیدن ما گردانده میدهیم، گردانده دادن. و سال 2017 2018 2019 همه این سالها به خونریزی انجام یافت. 2020 من امسال 2021 شد. کرگیزی امروز باشد طرز مناقشه به درجه رسید که تا این حد هیچ وقت نشده بود. یعنی زینه به زینه، زینه به زینه مقامداران ما میگویند که این کار دیگر تکرار نشه میشود، سنگزنی میکنند، خونریزی میکنند، کشاکشی میکنند. مقامداران ما واخوری میکنند، میگویند که همین خونریزی و همین مناقشه دیگر نباید سر زند و باز مدتی میگذرد، باز همین مناقشه، باز همین خونریزی از وی بدترش میشود و باز امروز از همه بدترین شد. باز امروز سیمومین یتیموف برآمد گذشت، امروز برآمد کرد با مردم واروخ واخوری گذاران گفت که همه چیز شد گذشت، من بعد باید تلاش کنیم که همین روز دیگر تکرار نشود. همه چیز شد گذشت یعنی چی؟ یعنی فراموش کنیم؟ آیا برادران قرغیز ما، همسایه قرغیز ما فراموش میکنند که 32 نفر را از دست دادند؟ ما آیا فراموش کرده میتوانیم که 15 نفر از دست دادیم؟ میتوانیم فراموش کرده؟ همه چیز شد گذشت. یعنی این اصلا همین گفته رئیس کمیته دولتی امنیتی ملی یک سهلنگاری، یک بی‌پروایی به همین قضیه است. شد گذشت. چی شد گذشت؟ چه خیلی شده میگذرد یک چیزی عادی. شما اینجا ملتفیلم بازی کردید یا لختک بازی کردید که لختک ها یکدیگر رو کشتید بعد شد گذشت تمام. اینجا جان آدم از بین رفته است. چه خیلی شده میگذرد. برای همین تماشابینان عزیز بسیار یک سهلنگاری که از جانب سیمومین یتیموف شده است، همین لفظهایی که سیمومین یتیموف می باشد. بجای این باید رئیس کمیته دولتی امنیتی ملی به مردم چی می گفت؟ بجای این مسئولین دولتی باید یک کفالت برای امنیت مردم میدادند. میگفتند که ما در همین جا هستیم، ما در همین جا امنیت مردم را برقرار میکنیم و کوشش میکنیم که دیگر یگان تیری همسایه، کشور همسایه به طرف تاجیکستان نگذرد و این کفالت را به مردم میدادند که ندادند. یعنی از این میبرد که باز تیری کشور همسایه میگذرد. همین روز سحر به من از دهه واروخ زنگ زدند، گفتند که تاجیکستان همه سلاحایش را گرفت رفت
جانب قرغیز یک قسمی سلاح‌هایش را گرفته رفت، یک قسمی سلاح‌هایش ایستاده است. یک قسمی سلاح‌هایش ایستاده است در جایش. و وقتی که از آنها پرسیده شد که تاجیکستان سلاح‌هایش را گرفته رفت، شما هم گرفته روید آخر، چرا سلاح‌های شما وارخ را محاصره کرده است؟ آنها گفتند که در گفت و شنید این خیلی نبود. در گفت و شنید هر سلاحی که برای همین جنگ‌های آخر ماه می 28 29 و 30 آورده شد از برای اوکریپلینی، اونها رو گرفته میبریم، لیکن همان چیزهایی که پیشتر بود میماند. ما در این باره گپ نزده بودیم. اینها همون سلاح‌هایی که پیشتر برای اوچپکه، یعنی برای مشق حربی آوردگی بودند، از روی اطلاعی که به ما رسیده است در اطراف واروخ مانده است و آنها طبق وعده اشان گویا همان سلاح‌هایی که برای جنگ دو روزه آورده بودند برگردانیدند، همون سلاح‌هایی که برای اوچپکه آورده بودند یک قسمش را برده بودند، یک قسمش مانده بود، ایستاده است. از تا چه اندازه این واقعیت دارد و حالا تایید نشده است، لیکن از داخل واروخ به ما گفتند که حالا واروخ در محاصره است. هرچند آرامی حکم فرما شده است، هرچند تیرپرانی نیست، صدای تیر شنیده نمی شود، لیکن قرغیز یعنی مقامات دفاعی قرغیزستان در سرحد یا مقامات امنیتیش تا گردنش تامین به سلاح است و اطراف واروخ را محاصره کرده داشته ایستاده است. و ببینید بعد از گفت و شنید دیروز در این طرف، در طرف خستیورز صدای یراق شنیده شد، مردم خانه های خود را پرتافته گرفته رفتنی شدند و گفتند که این صدای تیر از جانب قرغیز تصادفاً پرانده شده است. چگونه بعد از گفت و شنید تصادفاً در نزد مرز تیر پرانیده می شود؟ به جانب قرغیز آیا این سوال داده شد؟ انا برای همین هم امروز گفت و شنیدها انجام شدن. درست است، بسیار خوب است و باعث خوشنودی است که آرامی حکم فرما شد، لیکن یگان جانب این کفالت را نداد که دیگر این گونه پران ها، این گونه زد و خوردهای مسلحانه روی نمی دهد و اکثریت کارشناسان جهانی باور ندارند که هم تاجیکستان و هم جانب قرغیزستان به صلح نهایی برسند و به این نزدیکی مسئله مرزی رو حل کنند. ببینید ادوارد لیمون، یک پژوهشگر آمریکایی، به رادیو آزادی گفت که در شبکه‌های اجتماعی اندیشه های بسیار ملتگرایانه شده ایستاده است و باور ندارم که به این قریبی این مسئله گفت و شنیدی تاجیکستان و قرغیزستان با آسانی حل شود. اگر هم یک مرحله صلح و آرامی برسد، تنش به شبهه باقی میماند. کارشناس را دیده چی میگوید؟ تنش میگوید به شبهه باقی میماند، یعنی یک مدت آرامی حکم فرما می شود و باز هم آهسته باز تنش از نو سر میگیرد. به خاطر چی؟ به خاطر اون که گپ ها، مصلحت ها، مشورت ها و گفت و شنید ها خام ناپخته باقی مانده اند. تا همون لحظه ای که، تا همون وقتی که گفت و شنید ها خام باقی میماند، به درجه نهایی نمیرسد، هیچ کس کفالت داده نمیتواند که در مرز تاجیکستان با قرغیزستان باز زد و خورد مسلحانه نمی شود.
برای همین چی باید کرد که دیگر بدون مناقشه، بدون خشونت، بدون جنگ و زدخور، بدون قربانی ما این مسئله مرزی رو حل کنیم. برادران عزیز، خواهران گرامی، تماشابینان محترم، هموطنان ارجمند و کسانی که ما را پیگیری کرده ایستاده اید و میخواهید در این مسئله در مصلحت ما شریک باشید، خواهش میکنم وارد استودیو شوید. ما به شما سخن میدهیم، مصلحت های شما را میگیریم. بگذار از این مصلحت و مشورت های ما مقامات هر دو کشور استفاده کنند. حالا رمضان حسینیان یکی از فعالان شبکه های اجتماعی وارد استودیو ما شدند. من ازشان میخواستم که به همین عباره سیمومین یتیم استفاده برد، همه چیز شد گذشت. فکر شما چی است؟ خب، سلام علیکم برادر و بینندگان، سلام علیکم. اینجا یک چیز ما نگفتیم، نمیدونم برادر که همراه شما صحبت کردی اصلا گفتن یا نه. چیز اساسی که به مردم ورخ در کار بود، اساسا به مردم ورخ ای به من که من زیاد در نواره خود تاکید میکردم که راه مستقل با دهه ورخ و از انقلاب برآوردن ورخ این چیز رخ داد برادر عزیز. بله من استقبال میکنم، بهترین است. غلبه هم مخالفین هم خلق است و هم اینجا گفتم میشه از حکومت هم هست که 3 کیلومتر زیاده از 3 کیلومتر راه دادن قرقیزا با ما را. این معلوم نیست که از کدام طرف میته، از طرف تنگی میتن یا از طرف بالا میتن، این معلوم نیست. باز اینجا برادر اگر گیریم طرف ورق باز چراگاه ها موندگی است، اوبانبورا موندگی است، دیگر چیزا موندگی است. اینها رو ما خبر نداریم که این مسئله چی شده است. من راستی زیاد پرسش نکردم امروز که چی گپ شد. من فهمیدم که 3 کیلومتر زیاد راه قرقیزا امضا کردن دادن. روز سه شنبه باید مردم کار سر کنن، راه مستقل سازه از ورق طرف خوجه علو اسفره. این بهترین است. برای ما یک غلبه حساب میشه که ما جان دادیم. بله ما جان دادیم، زیاد مهنت کرده هستیم. این بهتر است برادر که گرفتیم ما از ایران قرقیزا امضا کردن دادن. لیک زیاد طرفی میدونه آبچه قلچه این طرفا برادرها که صحبت کرده بودم شب گفته که زمین‌هایی که قرقیزا از ما 10 سال 7 سال پیش گرفته بودن او را ما اجرا کردیم. لیک حکومتی اومدن گفتن که عقب نشینی کنیم، ما پس رفتیم. گفتن این زمین‌ها رو پس دادیم به اونها را. این اشتباه دولت است که ما رفتیم زمینای ما از زمینای بابایی ما است، ما رفتیم ما را گرفتیم و ایها حق نداشتن که ما را عقب نشین کنند، ما را پس گیرم برام، برای که اونجا مردم جان با جان خود اونجا را از سری نگیری و زمینای بابایی ما است که قرقیزا خود قرقیزا امروز در شبکه‌های اجتماعی نگاه کنیم بگردم میگن که زمینی اوها نیست، نه که یک دیگرشون میگن که فیک پهن کنین در اینترنت که ما باید همه جا رو بگیریم، دولت خود ما رو زیاد کنیم. عقیده بی‌زیب دارن. اوها از زن و کودکاش سر کرده. اساسا یک کامنتار می‌نویسید چند زن‌های قرقیز ما را تهمت میکنن، دروغ میگه شما تاجیکان حمله کرده این زمینی ما است. دلیل اصلا ندارم برادر. این نکته رو به مردم باید ما خوب فهمونه که مردم فعال باشن در شبکه‌های اجتماعی، چه مخالفین چه مردم حکومتی چه مردم عادی باید فعال باشیم. ضد این فیکای اوها باید ما مبارزه بریم. ما دلیل داریم، حق در جانب ماست که امروز در روس‌ها هم دیگه ملت‌ها فکر میکنن تاجیک در ماه رمضان به سر قرقیز حمله کرد، لیکن خود ما میدونیم که حق جانب ماست. من نوارا را دارم که قرقیزا روز 28 27 29 خودشون حمله کرده سر مردم تاجیک، مردمی که راه میساختن. اینها را مردم تنبلی نکنین برادرها، مردم مهاجر گیرین پهن کنین به هر زبانو که نه قرقیزا خودشون همین کارا کردن. دلیل داریم ما برادر. من در اینترنت میمونم که ویدیویی که قرقیزا خودشون حمله کردگان روز اول به سر موسفیدای ما به سر مردم ما داریم برادر شوکت جان همیاره با مردم فهمونن. بله اینجا میبینید که حکومت زیاد است، ولی به این روزش میرسه که مشکلات را گپ میزنیم. سخنی ما همین است برادر. تو سلامت باشید. اگر فرصت داشته باشید بیستید ان شاء الله باز. خب برادر من اینجا هستم. طلاب چریچور چی گفتنی هستید؟ بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. برادر شوکت همه یک نشد همه ورق میگو یک تنشیده باشه که نفهمیدم. نشد همه ورق یک تنشیده باشه که امروزش امروز همین خیلی است که گفتن که تیرپرانی دیگر نیست، زد و کوب وجود ندارد و همه
تنگ و توپ و تفنگ را تاجیکستان به جای خودش برگردانیده است و قرغیزها هم که همون توپ و تفنگی رو که آورده بودند برگردانیدند و طبق یک خبری که ما داریم همون توپ و تفنگی که تانک‌هایی که قرغیزستان برای مشق حربی آورده بود بر نگردانیده است. من گفتنی هستم که مثال خیلی همه حکومت ما واقعی همه معلومات نمیته به خلق خیلیش بگه همه خیلی کارو چی شده بچه همه چی را رشاد کنیم نمو تنش کنیم ما واقعی تماشا کن دایتو با حکومت خون اگون گاب نیست بله بگن که همه خیلی چیه تماشابینان عزیز هر معلوماتی که دارید در اینجا رقم واتساپ نشان داده شده است به همین رقم واتساپ میتوانید معلومات های خود را گسیل کنید و ما از معلومات هایی که شده ایستاده است حادثه هایی که روی داده ایستاده است مردم را باخبر میکنیم. همین برادر که رمضان مالادیس کانالو تاوزه همی سخت مهنت کرده خدا نگهبان. تشکر برادر عزیز، تشکر برادر جان. نه اکا شوکت پناه با خودمون. سلامت باشید. درویش کلوبی چی بفرمایید. الو درویش کلوبی گپ میزنید؟ السلام علیکم با شما و با تماشاگران شما. بفرمایید. ما در همه جا با خلاصه ابر اومدم که همه بی‌صلاحیتی حکومت ما، بی‌صلاحیتی سرور ما برای قرغیزها خیلی شما قید کردن هر 5 سال پس رئیس جمهوری خود را علیش میکنن ایواز میکنن و مثال دیگر میاد. نو رئیس جمهوری ما 30 ساله در سر دولت ہے نخواه ایهوده همین کار بر اومده نتونه در 30 سال یک مرز خط چی کردن نمیتونن. این چی حکومت داریه؟ تمام خبرها را ما انتظاریم که کی قرغیزا میبرورن ما ببینیم و بشنویم یا که یگان رسانه دیگر رسانه تاجیکستان ژورنالیستای تاجیکستان مردن نیست یگان ژورنالیست یگان خبرنگار دولتی که حقیقت به مردم بگه. ما امروز چیزی هست رحمت به ازو تیوی با پیمان ملی با اصلاح تیوی با بچهای گروه 24000 رحمت میگم که مثال چیزی هست تو حد امکان چی قدر که عدد چون اومد با ما رسوندن. من این رمضان حسینی ایدم 1000 رحمت که مثال دبر مردم ایستاد دفاع کرده نگی دولت ما مرده ما دولت نداریم گجودنی را برای ما گجودنی ژورنالیست ما این 3-4 شبکه که هر روز رکلام میکنن روزی که جنگ رفته سه خانه زنگ میزنه میپرسیم در تلویزیون تاجیکستان گوشتی نشون داده سن. ما در همینجا بی‌صلاحیتی حکومتداران تاجیکستان هم میبینم برادر شوقت دیگر نمیدونم چی بگیم چی حکومتداریه چی دولتداریه چیکار کنیم هیچ نمیدونیم هیچ خیلی هیچ نفهمیدیم. آواز نداره نکشم آواز نمیاد نه نمیبیا. حالا ببینید برادر عزیز من به این باور هستم که این معامله رحمان ما که با چند رئیس جمهوری گذشته قرغیزستان یک گپ نیافت و یک زبان نیافت و مسئله رو حل کرده نتوانست تا مردنش هم نمیتونه چه خیلی که بود در جای خودش ایستاده است این نمیجومد. این نشانگری چی است؟ این نشانگری اون است که این شخص در این مسئله کارناشایم است از اوده این کار نمیبراید و امید این شدن نمیشود برای اون که ما 30 سال دهان این رو پویدیم 30 سال انتظار شدیم همون 30 سال پیش میگفتن که این مسئله با آسانی حل نمیشود حالا هم همون گپ رو تکرار کرده ایستادن نگفته ایستادن که ما به نصفش رفتیم یک قسمش رو حل کردیم یک قسم پیش رفتیم نگفته ایستادن گفته ایستادن با همون گپی که 30 سال پیش میگفتن یعنی این کار با آسانی حل نمیشود. انا برای همین هم من فکر میکنم که با این کمانده رئیس جمهور مسئله مرز حل نمیشود. مسئله مرز حل شدنی نیست با این کمانده. این کمانده
از عهده این کار نمیبراید. میبرامد یگان نشانه هایش پیدا میشد. بینه لکش در بعض مسئله ها ببینید برادر عزیز، در بعض مسئله ها امام علی رحمان موافقیت داشت، باید این رو ذکر کرد، لیکن این مردک ریسورسش به آخر رسیده است، دیگه یک پتانسیلی کاری ندارد، دیگه ملت از این مردک فایده دیده نمیتواند، استفاده برده نمیتواند. همین مردک باید خودش درک کند، فهمد که دیگر تمام. حالا تگ 68 ساله شده است. بله تو خطا میکنم. بله از 63 به بالا کار کردن در اداره های دولتی توصیه دیده نمی شود، اون رو به نفقه گسیل میکنن. این نفر باید خودش رو به نفقه گسیل میکرد، چون نمیتواند دیگه همون امام علی رحمان 40 ساله باشد که برای صلح با افغانستان دعوت، برای فایده مردم، برای صلح امانی دعوت تاز کند. دیگر آن امام خودش باید تن دهد که دیگر آن امام علی رحمان 40 ساله نیست، دیگر آن امام علی رحمان پرجوش خروش نیست و این خودش ثابت شده ایستاده است. حالا گپ دهانش در دهانش گم شده می ایستد، سرش رو از کاغذ بردارد، دیگه همه جا وای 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 شده می رود، دیگر ریسورس کوریش نمانده است. او پسرش باشد دیگه این خودش کو یک چیز گفته می توانید، یک چیز شنیده می توانید، یک گپش رو وای وای کرده باشد هم به مردم میفهمونید، دیگه اون پسرش رو صدایش رو مردم نشنیده است. او چیکار میکند به سر ملت آورده؟ باز مردم رو به همین کلفت گرفتار میکنید، باز به یک نفره که تصادفی است، یک نفره که بله گابزه ببخشید نگاه که در همه شرایط وزمین خلق بگیم جونش چی کرده، در همه جنگ رفته سه او همو صحنه بازیاش بس نکرده، 4 تا KGB کلوب برو ورده، دسه بگیم گفتی همو اکای کی دسه بزی دیگر برو ورده در اونجا نشان داده سه ما فلان ما به مدار. تو مردم کلوب همین امام علی مردم کلوب تار مار کرد، بعد 2 تقسیم جدا کرد، بعضش بز ملیسا باقی موندهش مهاجر در روسیه، کامش که نخواست خبرکش شده، نخواست ملیسا شده، مهاجر در روسیه، باقی موندهش اون همونجا آدمایی که صحنه سازی کردن برای آمدن گپ زدن اون همون. شما در همین روز نخواهی همین در چشم مردم خاک بچپین، بنای درد نکنه مردم ما را درد نکنه که ما مثلا کلاب ما قکلو نیست، همه آدمایی که برای آمدن برآمد کردن همه هم را ما میشناسیم، ما میدونیم هم کیان، چی به در چشم مردم خاک میشپن. به همین درجه مردم فهم میکنن، فریب میکنن که در درون عدل در پشت چیشون ماشین ایستادگی نوار نشان داده سر، مردم میفهمه که همین نوار شما اگجوه، مردم همه اثبات کردیتون، شما نخواهی به همین درجه رو نامرد باشین. حالا یک چرخبالی چندین سال موزه شده رو نشان دادند، در دیوارش آینه های شکستگی، چرخبال خودش در بالای تایه چوب ایستاده است، از وی چرخبال 1 2 3 فر آمده گفته ایستادند، مردم از بالای وی با یاروخا خودش رو پرتافته ایستاده است، ثبت کرده ایستادند. ما به سوی واروخ روانیم، نه به واروخ آمده رسیدیم، چرخبال در پایینش تایه چوب ایستاده است، در روی تایه چوب تاکید ایستاده است، بالونهایش کفیدگی چرخبال. اینا دولتی ما با همین درجه دولت اینا ما خیلی افتخار کنیم. اینا من ایزا میکشم از دبای مردم، من بگم من کلوبیم به خاطر چی؟ به خاطر که نمی ابله نوبکاری چیزی بگم تغییر میشوه. عذر همه شما نه که امروز در همین وضعیت بد اولی هم همین کار دست نکشیده. تو امروز نگاه که امروز من شنیدم که همو بیمارایی که زخمی شدن در بلنسا همو پول طلب کردن برای خون و برای جراحی، برای مثال داروواری. عیب نیست، شرم نیست؟ دیگه دولت ها به حال ما چی میگن؟
اینجا برادر حبیب الله هست با فارسی نوشتگی. بله وقتی شما را نمیگیریم در امان خدا باشیم، باقی در پناه خدا. صحبت کردنی باشین بگذار صحبت کردن گرید. مالش انشالله باز هر چیز سخن گفتنی شده وارد شوید، انشالله شما رو گوش میکنیم. برادر حبیب الله الو هستید؟ میکروفون ششتگی. السلام علیکم آقای محمد. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اول سلام خیر به تمام مردم مهاجر و تمام مردم کل تاجیکستان میرسانم. برادر شوکت محمد، من از همین صحنه‌هایی که مثال حکومت تاجیکستان بازی کرد، تمامی گرجدانیان رو جمع کرد، مثال باید کرد. خود همین گفتی شما که همون چرخبالی که در رایون دوستی گفت، اولش در رایون دوستی ندیدیم او خیلی چرخبال، و دویمش اون مردمی که در رایون دوستی اونها رو سیانکه کردن یگان اونها رو شناخته نمیشه که کیان چیان، از دور سیانکه کردگی هستن. و گفتی خودت که در آخرش همون اسپکتاکلایی که مثل جمشید حلیم کردگی است که بوزش گم میکند و در آخرش سخنای بد میگد، اینا هم خیلی در آخرش میان میگن که شید تمام رفتیم. آخری همو معلوم است که صحنه است، شید تمام میگه رفتیم. ببینید آخری همو رو گوش کنین، همون خیلی هست. من به این حاضر من فکر شما رو دونستم میخوام. من شخصا خودم به این نظرم که چند ساده جنی، چند ساده لف، بفراست همین مسئله همین مسئله رو تشکیل کرده است و بله. رهبریت رو باور کننده است که همه چیز قرغیز رو میترسونند. بله بله. من به این باورم که این صحنه سازی رو جانب قرغیز میبیند، به احوال ما میخندند. یک ما خود به احوال خود میخندیم، دیگر کس میسه خود میدونیم که صحنه هست و دیگر کس نمیفهمد که این صحنه است. خود چند موسفیدی بیچاره رو بیارین بگوید من در فرانت خلقی، آخر فرانت خلقی 30 سال پیش بود، امروز از جوش جمیده نمیتونه. چیکار میکنین و فرانت خلقی آورده و نفقه خوری بیچاره را اینجا بیارین بالا. من به این فکر هستم که با این کارش، با این رفتارش، مقامات تاجیکستان نه اینکه چشم دشمن رو یا چشم کشور همسایه رو ترساند، بلکه خود را در مظهر مسخره قرار داد. اما فکر شما چی است؟ فکر نظر من این است که برای اولش برای حکومت خودکامه تاجیکستان میگم که تا امروز خصوصا همین خلق فرانت که در فرانت خدمت کردگی بود است، همین اونها رو این نابود کرد، زندانی کرد. امروز آمد باز همونها رو پیشون رفت که بیاید شما دفاع کنید، بیاید شما خلگوی، بیاید شما خلگوی. ببین که در کدام حال تا امروز خود آنها رو سرکوب کرد، محکم کرد، زندانی کرد و امروز جاش که تنگی آمد باز رفت گفت که بیاید چی کنید. و دویم ضعیفی حکومت رو ببینید که در یگان رسانه نشان نمیتید و خود حکومت ببینید که یگان وینی رو در اونجا نشان نمیتید که رفتن، رسیدن، نرسیدن و در کجا هستن، با کدام راه هستن. بله. حالا من همینجا از یادم فراموش نشود، اینجا ما رو مقامات امنیتی کشور حتما پیگیری میکنند و ما رو تماشاگر بله بله. یک مراجعه بله. من این است که گوش کنید. حالا بعضی گپ‌های است که به این مردم گفته نمیشود. بعضی گپ‌های است که اگر گفته شود مردم رو روح افتاده میکند. شما اکتیوری رو بس کنید. اکتیوری رو بس کنید. اون کاری رفتاری که شما نسبت این مردم کردید کوتاه کرده میگم. شما چقدر از مردمی که سفر میکنند، به روسیه میروند، به هر کجا میروند و در داخل تاجیکستان جای کار یافته نمیتوانید، جای درآمد یافته نمیتوانید، اینها همشون درآمدشون از خارج است، از روسیه است و از قزاقستان است و از قرقیزستان است و از کشورهای دیگر است. شما به نهایت کاری خطا کردید و اینجا گفته نمیشود. خصوصا مقامداران باید بدونید که این حرفا اگر اینجا گفته شود مردم رو راه افتاده میکنند، لیکن ما نمیگوییم. لیکن این خطایتان رو دیگر تکرار نکنید.
گوش که اکای شوکت اخیران سخن دارم و من فقط در تمام مخالفا زنگ زدنی هستم نمیتونم. یک چی گفتنی هستم برای مخالفا. بگذار اگر حکومت کدام سالی که از بین رفت و در دستی مردم زد، خود همین حکومت حاضره رو کتاب کنن که اینا مثل فرعون یک عمر در یاد مردمونه. و دوم که خاصی من این است که باز مردم رو نمیدونم، دوم هر یک تا اینها رو هیکلش راست کرده موزه کردن در کو که تا عمر هست بگذار فرزند و نبیره های اونها بدونن که پدر و باباهای ما در ملت چه خیلی خیانت کردن، زمین فروختن و چیکار کردن در این حق ملت. بله پیشنهادی من فقط برای مخالفان و تمام شنوندگان همین است. اگر حتما برادر امروز نه فردا نه پس فردا این تاریخ همه روی کاغذ ها ثبت میشوند، نوشته میشوند و چون ببین این حکومت خودکامه چه خیلی است که ما یک لایک گذاره چیکار میکنن اینا. اما امروز اگر فردا تین شود میگن ما نمیدونستیم، ما بخبر بودیم، ما از این کارو نمیدونستیم، در این راه رفتگی هستن. اما یک لایک میگذاری میبرن 1000 قسم و 1000 بلا به سرت میارن و روزی که در کار شویشونه باز پیشت میان چیکار میکنن؟ بیا ما این رو نمیدونستیم، با ما کمک کنی و این خیل کنی این خیل کنی. بله همین رئیس جمهور یا مسئولی گرنگی که بیخبر است، نمیدونسته است، نفهمیده است، چی در کار است؟ او مسئول شده است به این خاطر که باید باخبر باشد، باید وارد مسئله شود، باید همیشه از حال مردم باخبر باشد. وقتی که تو از حال مردم بیخبری خبر نداشته ای، تو اینقدر گرنگ باشی، تو چی در کاری دیگر؟ برادر همینجا نامش به انگلیسی نوشته شده است، به فکرم اهورا است. مال خدا نگهبان هر یک مردم خلق تاجیک باشه و باقی در امان الله باشید. برادر بفرمایید. سلام علیکم. برادر چی گفتید؟ بفرمایید. اهورا؟ بله بله. نه همینجا برادر هستند از در طرف. من اکا جان گفت زنم من علی اینو با انگلیسی نوشته گیم هم برام. سلام علیکم به همه مهاجران. من به همه حکومتی ها گفتنی هم که ای باید با خدا در همه جنگ ما نگاه کردیم ای خارجه همش یگان و این ندیم، همش همی خلق ابیش ندیم، همش سعادت بدن. شما از کجا گپ زده استید؟ ای باید علی ما ای خارج روسیه. چخیر شما از خارج شده کی جنگ کرده است ندیدید؟ ندیدید؟ این همجا در کانال میر روسیه دا نشان دادن اکا دیدیم. با خونه گپ میزنیم نمیگن اکا. با خدا قسم اکا دهن روزادارو میگن که نمیدونیم چی گپای. با خدا کانال روسیه دیدیم این مخالفا. ما همه خگفتانی هم که حکومتی ها آی بای پیر شدیم همون سایمومی یتیم دبر قمچی به گم میزنه رنگی کمپیره که پوچاله میشه و هم خیلی شدگی های نخونه چلنگ هم خیلی باشه آی بای بس کنه سین سال تو رفت های تو که همون اینجا سر موخم بگردیم آشخری باشه یک کمک باشه کمیله ها درست پیشکی در همون رو کمکی پیشفو کمکی نمیسترو کمکی سر نمیچی همه نام داره کویا تدبیر گپ زنی خلق بفهمه با خدا کم خد دل مونده همی وطن را ای بای رحمانوف ما رحمانوف میگیم پیشفو نمیگیم تا رحمانوفی بعد اکی شاوکت یک سوال باشه که همین جواب بگیم فهمه حکومتی ها که همین ناموس ایدین چی فرق داره تو ناموس نداره همین ناموس ایدین چی فرق داره برادر عزیز ناموس را دین توصیه میدهد دین توصیه میکند که ناموس داشته باشی
دین توصیه میکند که ناموست رو محافظت کنید. خود من نمیخوام در برنامه ها همچون دیندار صحبت کنم و توصیه های دینی بدهم، لیکن همین دین است که همین اسلام است که توصیه میدهد که ناموست رو محافظت کنی و نگذاری که هیچ کس به ناموس تو تجاوز کند. چندی از دوملوهای ما، چندی از برادران عالم ما حدیث های آوردن که اگر دو مسلمان با هم دیگرش جنگ کند هر دوش هم دوزخ می رود. یعنی چند شهیدای ما را علاکه اینها به دوزخ گسیل کرده. هر دو مسلمان با یک دیگرش جنگ کند اگر هم قاتل و هم مقتول به دوزخ می رود. درست است، حدیث صحیح است، درست است، هیچ کس ضدش نیست، لیکن شما حدیث ها رو بی موقع استفاده میکنید. در مرز با قرقیزستان دو مسلمان با همدیگرش جنگ نکرده است. یک مظلوم با تجاوزکار جنگ کرده است. یک مظلوم از تجاوزکار خانه‌اش را محافظت کرده است، ناموسش را محافظت کرده است. شما مغالطه نکنید محترم دوملوی عزیز، طالب علمان محترم. به هر یکی شما سوال وقتی که این گونه حدیث ها رو میبیارید، به هر یکی شما سوال وقتی که یک نفر میباید در پیش نظرتون، در پیش چشمتون، به زنتون، به دخترتون، به خواهرتون گپ میپرتاید، شما میگید نه جنگ بین دو کس ممکن نیست، هم قاتل و هم مقتول دوزخ میرد، باید من جیمیستم میگید میتوانید من خیلی جیمی ساده؟ اقلا عقل و خرد خود را استفاده میکنید، اقلا دانش و ذکاوت خود را استفاده میکنید، اقلا میروید نصیحتش میکنید که بدبخت این کار را نکن، این کارت بی‌ادبی است. یا اینکه از یک نفر کوچه گذار از در شما نه، از دیوار شما خیس کرد در آمد، وارد باغ شما شد، گفت که باید شما برایت بروید اینجا از امروز به بعد باغ من. شما چی مناسبت میکنید با این نفر؟ شما در آنجا مهنت کردید، خانه بنیاد کردید، درخت شناندید، یک بیخ درخت را 10 سال 10 سال انتظار میشوید که او حاصل بدهد. یک نفر میباید میشکند شاخه‌اش را. چیکار میکنید؟ ولی درختی که 10 سال نگاهش میکنید، 10 سال انتظارش میشوی، نگاه و بینش میکنید تا که اینکه حاصل بدهد به تو، یک بیخ گلی یک نفر را پرورش کرده را شاخش را شکن یا برگش را شکن، به تو چی میگوید؟ برای اینجا مسئله ناموس است. و درست است که اول میتوانی با گفت و شنید حل کنی، با خیرات حل کنی، با طوری مسالمت آمیز بدون خشونت حل کنی. اما نه هر کس در این حالت میتواند از خیرات استفاده کند. این حالت هایی هست که واقعا انسان رو به سوی خشونت تکان میدهد. و ببینید همین قرقیز ها رو سر دادند به داخل دیه های تاجیک نشین که آنها بیملال در دیه های تاجیک نشین گشت و گذار کنند و به زنان تاجیک گپ پرتایند، به دختران تاجیک گپ پرتایند. این یک کمبودی بزرگ خودی مرزبانان ما است، مسئولین ما است و باید با کمیته های محلی دیه های کشور قرقیز در نزد مرز با ساکنان محله های نزد مرزی تاجیکستان باید گفت و شنید ها رود، فهماندهی ها رود که همین مسئله ها باید هوشیار باشند که نظام مبادا برنخیزه و وقتی که برخیست بعد چی می شود؟ بعد انمی خیلی قربانی ها می دهیم، بعد این دوملو های ما می برایند، این شهیدان ما را به دوزخ گسیل می کنند. قاتل مقتول در دوزخ هست گفته. روی و چاتسیا
برای همین این مسئله ها دوملوهای محترم بگذار به دعوت کنید مسئله ها بدون خشونت حل شوند، با گفت و شنیدهای مسالمت آمیز حل شوند و به همین مسئله ها راه داده نشود. انسان از سنجشش بالا سنجیده نشود و انسان از برداشت از زیادتی تحمیل نشود. این مسئله ها رو باید مسئولین ما پیاده کنند. خواهش میکنم دوستان با چهره های خود صحبت میکردید، بسیار خوب بشود. برادر حسین الدین، من میخوام اگر یگان صحبتی شخصی داشته باشید بفرمایید. فقط از شما یک چیز پرسیدنی هستم. به اندیشه شما همچنین یک شهروند کشور عاقبت همین نزاع‌ها چی می شود؟ یعنی حکومت جمهوری تاجیکستان قدرت این را دارد که همین مسئله را با راه مسالمت آمیز بدون خشونت به نهایت خود برساند و مرزها معین شوند؟ خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته با شما و بینندگان. من یک چیز میخواهم بگم، نه تنها حکومت امروزه، در همین مردم تاجیک یک چیز است که در تمام همین جنگ‌ها و صلح‌هایی که آمده است در طول تاریخ، که تقریبا بگیم 700-800 سال میشه که همین ترکمن‌زادا در بر ما پیدا شدن. اول مثال حکومت‌هاشو، بعد اصلا مردمی تغییرشو آمدن جا گرفتن، دیگه همینجا ماندن از طرف‌های مثال سیبیر، از دیگر طرف‌ها. در همین همه اینا مردم تاجیک ما فقط به شکست روبرو شدگی است. با قدم خاطر است. من خودم تاجر هم میدونم که با قدم خاطر است. میگن که مردم تاجیک جنگاور یا که جنگران نیست. نه، مردم تاجیک اگر جنگ کنه خوب جنگ میکنه، اما برای چی دویم گذشت میکنه؟ من همیشه نمیگم که برای چی از منافع خودش دویم گذشت میکنه. امروز هم همون چیز است. ولو گرچه تاجیکای تازه و بگیم در صلح‌ها بودن، اونا گذشت کردن که سمرقند بخارا رو همچون دادن نموشه. و اعضای کمیش یمونن گفتن فیض‌الله خواجه و عبدالرؤف فکرت و دیگر عبدالقادر محیدین او گفتن دادن برفت. حالا امروز اگر نگاه کنیم به نجات میشینه از نام ما برنامه داره، او دیگه نمیدونیم که چی میگه. حالا که دولت ما دولت دیکتاتوری است، همه خبرها مخفی است، چی خبری عادی باشد چی خبری مخفی باشد همه چیز مخفی است. دیگه آینده ای را ما خوب نمیبینم، چون که مردم کرغیز ما را خوب آموخته است. دیگه در جنگ کوشش میکنه که با فکرم از همین جنگ اخیران شدگی فکر نمیکنم دیگه در جنگ کوشش کنم، اما چیکار میکنم؟ همون فشاری، همون بی‌ادبی که تا این روز کرد امروز ادامه دادن میگیرم، میاد گوی مردم هم میگیرم، میاد به سر مثلا تاجیکا را شهروندان را دوری میکنه، چی شهروند یا چی بود مثال سرحددانش باشن، این چیز ما فکر نمیکنم که برهم بخوره. اما در همین باید چیکار میکرد؟ دیدیم که مثلا جانب تاجیکستان خوب عمل کرد، در همینجا باید برعکس با او فشار می‌آورد، با او همون قاعده و قانون‌های طرف خودش منافع خودش او میگذاشت که دیگر همین آینده تماما همه چیز یک روی حل خودش می‌آورد. حالا با نگاه می‌کنیم در آینده با همون آمدن مثلا ورود در همون قسمت جزیره یا نیم جزیره میمونه، او دید بمب‌هایی که زدن شو اونا میان با همونجا میسازن، با در همون پشت دیوار تاجیک کوچه تاجیک با همون نظامی حربی قرقیز رفت آمد میکنن، با همون کار ادامه میکنن. اما من نمیفهمم که برای چی دائما این مردم ما این کارو هیچ درس نمیگیرن. امروز دیدم گفتم که خوب عمل کردن، یعنی که تجاوزگر ترسوندن، ترسی، اما از اون زمینایی که گرفتن از اونها بیرون شدن. حالا همینجا مقامداران ما که ما را تماشا کرده ایستادند، بشنوید مردم
ذره پیشرفت شما شد، پیشرفتتون قدر کرده می شود. ذره پیشرفت کردید، مردم قدردانی میکند، تشکرتون میکند. و نگوید که مردم بسیار پیشروی های ما رو نادیده میگیرد. شما پیشروی کردید، یک قدم پیش رفتید، به چشم مردم نمیاد، حتما شما تشکر میشنوید. حتما میشود. حالا اینجا رمضان حسینیان هم که به خاطر چقدر از دست رفتن زمین های دیارش چقدر نگران بود، امروز ما میشنوم که به حکومت تشکر کرد. ما هم تشکر گفتیم، ما هم تشکر گفتیم، اما گرچند گپای تشبوس شما برای پیشرفت خیلی کم است، میزیرنی است، خیلی کم است تشبوستون. و این پیشرفتتون رو پیشرفت گفته نمیشود. ببینید با میکروسکوپ میدیدگی پیشرفتتون رو مردم دیده تشکر گفته شده است. یک لحظه استاد ممکنه شما بفرمایید. خیلی با میکروسکوپ دیدنش پیشروی را خیلی میست که میکروسکوپ شما یک نقطه رو در نظر دارید. کدوم نقطه این؟ نه میگن که پیشروی دولت رو با میکروسکوپ دیدن. در نظر شما یک نقطه است ها؟ چی نقطه؟ شما در نظرتون یک نقطه گفته بر این گام میزنید. همین نقطه رو چی گفتنی هستید؟ نه چی گفتنی هستن و شما میگی که پیشروی دولت بر یک با میکروسکوپ دیدن تشکر گفتن. در نظر میاد که بر چنین یک نقطه همین خیر. بله. یعنی چی؟ بعد چی؟ یعنی یک نقطه در نظر نمیره. خیلی یک دولت کلونی دموکراتی را ترسوندن با میکروسکوپ و نگاه کردن شد. مملکت کلون دموکراتیک جو این امریکا می؟ نه امریکا این قرقیزا. برادر عزیز، قرقیزستان مملکت کلون دموکراتی نیست، در آسیای میانه از همه خردترین دولت است. لیکن پیشرویش از ما هم در جای از چند دولت دنیا ترقیاتش زیادتر گفته هم میشه. برادر عزیز، تاجیکستان از خطای چقدر قرض دار است؟ یک 35-36 میلیارد ممکن 50%. تشکر برادر. چیزی که آگاه نیستید خواهش میکنم من بعد در برآمدهایتان، در صحبتهایتان یک توصیه من این است که با آگاهی کل صحبت کنید. مثلا اگر درباره یک چیز نارضایت بیان میکنید بسیار خوب و همه من فکر خودم رو برای کس تحمیل نمی کنم و میدونم که نه همه با من هم فکر هستند و فکری مقابل رو هم قبول دارم. یکی برادر عزیز وقتی که میخواهید یک برآمد داشته باشید، یک سخنرانی داشته باشید یا یک ضدیت نشون بدهید، خواهش میکنم یک معلوماتی سراسری هم داشته باشید برادر. تشکر به شما که سخنرانی کردید. اون چیزی دیگر گفتنی هستید؟ البته برادر عزیز ما خیلی بگم استاد، ما با شما هم کار نداشتم، با دولت هم کار نداشتم، لیکن از زمین برآمد پسلید موحدین کبیرو راستیگا یک بار همه شما رو به زمین رسوند. همتون. برای چی؟ چی گپ شما معقول نشد؟ هم برآمد پسلید نیش با برادران قرقیز سال 91-92 برای ما پلشتگاه صلح تامین کردن، خیلی کردن، تاجیکستان از صلح کردن. اگر به استوریا با گفت موحدین کبیری هم نگاه کنید، تاجیکستان از صلح هم جنگ شهروندی هم برای نابود کردن تاجیکا یکیش قرقیز یکیش ازبک بود و سیمش جای اساسی که در چی بود؟ همین خود روسیه بود. همین خیلی است. برادر عزیز، آیا میدونید که چقدر مردم قرقیز در تاجیکستان زندگی میکنن؟ قرقیز زبان
و شامیدونم با چی قدره که شهروندان تاجیکستان هم در واحد این کشور زندگی میکنن. ببینید برادر عزیز، نگاه کنید. این حال در تاجیکستان تقریبا 65,000 قرقیزها زندگی میکنند. تقریبا 65,000 و کم شده دارم. برعکس از حساب نفوذ اهالی تاجیکستان فائزشان کم شدگی است، درصدشان کم شدگی است، لیکن در اصل از 11,500 تا به 65,000 نفر رسیده اند. ویکیپدیا رو بکشوید بخونید сколько киргизов в Таджикистане живут گفته به شما نشون میدهد. به زبان روسی گفتم میکنید. نگاه کنید، نه در زمان جنگ، نه در امروز، نه در همین گیریدورها یگان قرقیز با پایش خور نخلیده است. اکثریت خریدهای خود را مردم قرقیز اومده از خوجند میکردن، از اسفره میکردن. من اینجا رمضان میدوند از بازارهای تاجیکستان میکردن و در بین تاجیک‌ها زندگی میکردن. یگان پای قرقیز خور خریده نشده است. به خاطر چی؟ برای آنکه تاجیکستان یک فرهنگ بالای همزیستی دارد، یک فرهنگ بالای همزیستی با اقلیت‌های دیگر رو دارد. انا برای همین هم بدون هیچ یک مشکلات برادران قرقیز ما در تاجیکستان زندگی دارند. ما با آنها هیچ مشکلی نداریم. و امروز خبر دارید شما، دیروز شهروندان تاجیکستان از روسیه توسط هواپیما رفتند به آش فرآمدند، آنها را لطوکوب کردند، داشتند زدند، کوفتند. این نشانگری فرهنگ آنها است. این بهای ما نیست، بهای آنها است. باید برادران قرقیز که عین حال ما را شنیده ایستادند، گوش کرده ایستادند، تماشا کرده ایستادند، این مسئله را بررسی کنند خودشان در بین خودشان. این همه یعنی به خشونت کشیدن همه چیز، این نشانه فرهنگ آنها است، بهای فرهنگ آنها است، بهای آدمگری آنها است. باید این مسئله ها با یک فرهنگ بلند، با یک آدمگری بلند حل خودش را یابد، مناسبت شود. و ببینید حالا در مرز مناقشه رفته ایستاده است. در مرز مناقشه شد، زد و خورد شد، قربانی ها دادیم. این قربانی ها به خاطر چی هستند؟ این قربانی ها به خاطر آنند که همه چیز جای خودش را یابد نهایتا. مردم برای چی جانش را قربان کرد؟ به خاطر آن که نهایت پیوندانش، خیشش، تبارش، فرزندانش آسوده باشند. به جانش رسیده است همین گونه خشونت ها، به همین گونه مقابلیت های خونریزی ها و سنگاندازی ها. و به این خشونت نقطه گذاشته شود. وقتی که به این خشونت نقطه گذاشته نمی شود، هیچ کس کفالت داده نمی تواند که فردا یا پس فردا باز همین گونه خونریزی ها از نو سر می شود. فهمیدید برادر عزیز؟ فهمیدم استاد. یک لحظه گپ شما رو میبرم. بفرمایید. به همین پرابلم نقطه گذاشتنش به فکر شما آسان است یا که نه؟ همین سمیتونه. من فکر میکنم که این سوالتون بسیار جایی است. یعنی به این سوال باید مسئولین ما هر چیز زودتر جواب بیابند. به این سوال جواب گفتنش هم آسان نیست. فقط من فکر میکنم فقط تاجیکستان با قرقیزستان خودشان گفتگو کرده ایستادند. من فکر میکنم به این دقت جامعه جهانی جلب شود. یعنی کشورهای دوست به این دخالت کنند و با دخالت کشورهای دوست همین مسئله حل شود. چون که وقتی که بدون ورقگردان کردن ارخیو ها، بایگانی ها، ورقگردان کردن تاریخ با شخصانی نیترالی،
در معرض عام در نزد جامعه بین المللی بدون ثابت کردن این که این زمین از تاجیکستان است، این زمین از قرقیزستان است، به هیچ جای رفتن نمیرسید و این خشونت دوام کرده رفتن میگیرد. برای همین دقت جامعه جهانی رو، دقت جامعه بین المللی رو به این باید جلب کرد و باید در نزد جامعه جهانی، جامعه بین المللی، هم تاجیکستان و هم قرقیزستان باید ثابت کنند که کدام از زمین ها از آنها است و دادگیری باید از روی حجت های تاریخی باید صورت گیرد. ما باوری کامل داریم که اگر گفت و شنید از روی حجت های تاریخی صورت بگیرد، حق به جانب ماست، ما برد خواهیم کرد. و اگر برادران قرقیزی ما هم، یعنی همسایه قرقیزی ما هم، همسایه به حق خدا برابر میگویند و از خیش دور همسایه نزدیک بهتر است میگویند. هیچگاه همه قرقیز آدم همسایه نمیشوند. حالا یک دقیقه صبر کنید. حالا شما یک دقیقه صبر کنید و اگر از فرهنگ بالا استفاده کنند، یک از خیرات استفاده کنند، از ذکاوت استفاده کنند، همان جای رو صاحب خواهند شد که با آنجا حقدار هستند. همون جا رو صاحب خواهند شد که آنجا زمین خودشان بود از روی تاریخ، از روی نسخه های تاریخ، از روی حجت های تاریخی و نباید به زمین بیگانه، به زمین همسایه چشم علاق کنند و در همین حالت گفت و شنید به نهایت خود میرسد. لیکن اینجا امبیتسیه ها خیلی کار کرده ایستاده است و امبیتسیه ها نمانده ایستاده است که یک نفر به حجت های تاریخی اعتماد کند، به حجت های تاریخی تکیه کند و این طبق همون حجت های تاریخی حل خود را یابد. انا برای همین هم من به این نظرم که باید به این مسئله وقتی که بدون دخالت منجی شدن جامعه بین المللی کشورهای دوست حل نشده ایستاده است، باید از کشورهای دوست باید طلب کرد که به این مسئله کمک کنند. فکر من همین است. فکر شما هم درست است استاد، ولی که کشورهای دوست یعنی شما در نظر دارید که ازبکستان و یکمش روسیه، راست؟ من اینجا نام نبردم دوستی عزیز. نه، و فکر شما من میدونم که روسیه و یکمش و دیمش که طبق امضا و دیپلماتیکی چه که گفتیم با این حل نمیشه گرانیت ما، نقطه هم گذاشته نمیشه، این با یکم شه. و دیمش که گرانیت ما پیش از شامل شدن تاجیکستان با قطار سویتسکی سایوز خیلی SSSR میگفتن. یا لحظه پیش از در آمدن SSSR خریده دیگر است. برادر روس ها میگن که کگده اومه سیره نیناده بدون خشونت حل نشده ایستاده است، یعنی بدون جنگ حل نشده ایستاده است، فقط جنگ شده ایستاده است. یعنی در رأس هر دو کشور هم شخصانی باخرت نیستند، شخصانی بازکوات نیستند. مشکل همین است. برای همین هر جایی که خیرات هست قوه نشان دادن شرط نیست، خیرات حل میکنند. قوه نشان دادن، برای قوه نشان دادن ضرورت اومده ایستاده است می، ضرورت پیدا شده ایستاده است می، از این عبارت که خیرات وجود ندارد. این بیخیرتان باید از بین بروند و شخصان با خیرات به سر قدرت بیایند و این مسئله را حل کنند. پس شما گفتنین که تایی 20 سال در ارمنیا و آذربایجان آدمان با خیرات نبودن، رئیس که علیف با خیرات شد. نگاه کنید برادر عزیز، مسئله آذربایجان ارمنستان از ما یک کمتر فرق میکنید. فرقش این است که هم جانبی ارمنستان و هم جانبی آذربایجان رهبریتشان، خودی شخصی رهبریتشان دائم در دیبت بودند. دیبت آنها آشکارا
نمایش داده میشد در رسانه‌های جهانی و آنها حاضر بدن خود را در دل نقطه جهان برای بحث اظهار میکردند. چندین گفت و شنیدهای آنها نه در ارمنستان نه در آذربایجان بلکه در بعضی از کشورهای اروپا شده است، در بیرون از ارمنستان و از آذربایجان شده است. شما کی در خاطر دارید که امام علی رحمان گفته است به جانب قرقیزستان که هر کجای باشید من به گفت و شنید آماده هستم، میروم با شما گفت و شنید میکنم؟ همین یک بار رفتن استقلال چی گفتن چی شنیدن هیچ کس ندونست، هیچ کس نفهمید که آنها چی گفته چی شنیدن. شما یک با یوتیوب مراجعت کنید، دیبات های الهام علیف با نیکول پاشینیان رو ببینید چند مرتبه شده است. استاد یک لحظه برادر یک لحظه حالا صبر کنید برادر عزیز، شما بسیار صحبت کردید، حالا نوبت رو به قادر میدیم. قادر است نامتون، بعد از وی الکساندر. با ما که نوبت میتید برادر عزیز، با ما نوبت یید. مالش بفرمایید الکساندر. من درباره این برادر گفت درباره آذربایجان گپ میزنم، بین ارمن و آذربایجان گپ میزنم. من با تو گپ میزنم این همه کار کو راستی کرد همه کار. اون وقت ممکن نمیدونم شما چند ساله باشید، با فکرم جوانید اون وقت ما 30 سال ما رسیدگی بود. با این وقت که بینیم که ارمی روسیه آذربایجان که زده پیش کرده بود، کرباخ ارمی روسیه ارمیانا فقط خلق عادی رفته کشته بودن. وقت شما چی ارمیان آذربایجان با تاجیکستان و قرقیزستان برابر کردید؟ شما چی روسیه متل داره، من بسیار حرمت میکنم، میگوین که سیرک اویخل کلون استالیس. اینا می کلون که دستاشون در یاروخ مکت گرفتن، ما وروخ و محافظت کنی میریم که ما ارمه نداریم. بجای که گوین که برادرها در دستان ما خون نیست، ما خونخور نیستیم، ما میخوایم دوست باشیم، بیا دوستی کنیم، بیا چی کنیم، دستمون در یاروخ میریم. کجا میبرن این کلونو را؟ یاتش ریپر دیگرش چیش؟ شما خودتون فکر کنید. من در همیه ای خندانه باور کنید که شوک شدگیم در که این چی سیرک نستایشته. کجا میره؟ شینونه گه بیاینا ما تو قرقیزی، من تاجیکم، تو مسلمانی. الحمدلله من الحمدلله مسلمانم. بیا در سرخونده میشنیم گپ زنان میکنیم. الکساندر برادر میبخشی گفته میبرم این کارا کردن تا 10 ساله ها میشه. من شاهد زنده هستم، من در پریگاورو دیده هستم. همقشلوقای ما خلق ما شما اول مسئله را فهمیم پرابلم در چیه در کیه. این کارا کردن قرقیز یگون چیز قبول نمیکنه. یگون گفته شنیده برادر اوها مسلمانی نداره فهمیدی؟ این باید بین سردار سر شود. بین سردار سرداری او گپ نمیفهمه برادر. سردار نداره قرقیز. سردار قرقیز خلق شاکی سنگشب میکنه سردارشه، بعد میبیا توجیکای سنگشب میکنه. شما من ویدیو کردگیم در یوتیوب دارم، من میتونم بلو بود روان کنم. روزی 28 همین ماه گذشته من ویدیو ثبت کرده بودم که قرقیزا میخواد که حمله کنه. گفتم قرقیزا رو ماه رمضان آرام باشین. قرقیزا اومدن مردم راه میساختن در خواجه الله، نمونده مردم راه ساختن در تریتوریای ما. автомата که اومدن موسفیده ما رو گرزت کردن برادر. شما میشنه میگن ماه رمضان و مسلمان میگیم اوها عرق خوردگان پیانا مستم میان ما رو گرزت میکنن، خواهر ما در دست میزنن. مردم لیچ ما حکومت پرسیدگیم که مردم در یراقته ورخیا پرسیدگی خواجه الله چورکیا گفتن که وی مردم یراقته. برادر شوقت جان همین در برنامه‌ش گفتن که مردم محافظت کن، خواهر ما در قرقیز تجاوز کرده استاد. پریگاور نمیفهمه قرقیز. امروز حکومت ملادیز یراق داد به مردم، میگه مکت کرد چی کرد. خی این پونت هم نیمی و غلبه است پونت کردن.
қирғизу мо тарсондем, ғалаба кардам, машалло беҳтарин аст. барои ҳамин инҷо шумо фақат ҳукумат понятно, ҳукумат зиёд вай кардагай ба мо душманӣ кардагай ба мардум ки бахшида намешава ин корош, лекин дар ин байни қирғизу тоҷикда баса биёед тарафи ҳукумата мегирем, мо зидди душман. қирғиз душман аст, қирғиз мусалмонӣ надорад. ман ҳамсояи ман қирғизам, ман медонам ки о ҳеҷ мусалмонӣ надорад бародар. барои ҳамин инҷо ман понятно мехоҳем ки ҳукумата гап занем, ман бале зидди ҳукумат ҳастам, лекин дар инҷо биёем поддержка кунем, чи ятимов бошад, чи каси дигараш. имрӯз ба манфиати мардуми Борухи Хоҷа Алӯ чоркӯ кардистан, мардуми Овчи Қалачаро бинем, мардум видео сабт кардган ки 20 сола дили мода бурдига аламе имрӯз ҳукумат буровард, ташаккурӣ кард истодем. шумо инҷо мешинем лақ мекунем Озарбойҷон, Армения, Россияра равед масъаларо фаҳмем ки давлат чи, халқ чи проблема дорад, кадом марзи қирғиз гирифтагай. биёем ҳукуматро пешкаш кунем ки ҳукумат биё, мо душман нестем, шумо ҳам душман нестем, хоини миллат нестем, мо ҳам шумо ҳам. ана ин марзоро, ани территорияро қирғиз ана ин вақт гирифт, мана документ дорем, баргардон ба тоҷикора те. мо мухолифа бояд ин корро кунем. мо мухолифа ҳар рӯз ҳар куҷоро мисол оварда шишта намешава бародаро. конкретно кадом ватандӯст ҳастӣ, гӯш кун, бестен перебивад накун. мардуми ҳамон минтақаро занг занин, худтон равен, бародартонро равон кунед, худтон рафта натонед. масъаларо омӯзен аввал ки мардум чӣ мушкилӣ дорад. мушкили мардум мо бояд имрӯз ҳал кунем. мардум чизе ки гуфт биён амуро мекунем. мардуми Ворух мехоҳад чарогоҳ дошта бошад. Рамазон биёед гапашона то охир бигӯян Александр. Сабр кунем. бародарҷони азиз, гӯш кун додарҷон. Yosh ҳастед. Модари ту модари ман аст. Модари ман аст. Модари ту лично модари ман. Ман намехоҳам ки аз чашмони модари ту ашк резад. Бародарҷон, ту маро насфам. ин проблемаро ман аз соли 14 медонистам, барои ки якта буд бародар ҳамроҳ кор мекардем, аз ҳамон исфара буд, аз ҳамон Ворух буд ва фикрам пастаяни мегуфт ки гап хабар ҳаст. о барои чи давлатаи мо ин корро намекунанд? барои чи он ҳаст, иш ҳаст, вайш ҳаст? барои чи заяв наменависанд ки ҳамихе проблема и оташ сар мешавад, иш сар мешавад. о халқ бешора барои чи равад ки муҳофизат кунад? мо налог кида месупорем? бушта намесупорем ку. мо налог кида месупорем? мо ҳам мехоҳем ки тинҷи амонида зиндагӣ кунем, на ин ки ҳамсоя қати ҷанг шавем. мо переговор буридагиам. гӯш кунед ата Шавкатҷон, я чиро гум бародара дар баҳс хоҳиш мекунам бигӯем. худро бигӯем, ин бисёр хуб аст, аммо фикру андешаи худро болои кас таҳмил накунем. бигузар ҳама андешаи худаш. бифармоед. дайҷа пул ману ту бабае ҳеҷ касем, я паша халқи бечора, я паша ина пашазана қати мезанед, тамом. халқи бечора вай дайҷа пул кор мекунанд, пул мефаҳмед, ҳар ду тараф. дайҷа фаромӯш накунед ки бо Турсияро дайҷа фаромӯш накунед. Турсияро дайҷа фаромӯш накунед. Турсияро дайҷа фаромӯш накунед. Турсия мехоҳад ки чӣ хеле ки Россия, Америка қуввои хушамо, Турсия ҳам ҳавая ку чӣ кардеста? давид кардеста қуввои хушамона ки ман ҳастам. барои Тоҷикистон намега ки мо зиндаем, мо давлатем. барои чӣ намега? برادر الکساندر تشکر به شما. نوبت رو به کبیر میدیم. برادر کبیر بفرمایید چی گفتنی هستید؟ سلام و سپاس برای همه بینندگان و همینجا کدومی که شرکت دارند. البته هر کس حقی شهروندی دارد که فکر و عقیده چه بیان کنه، درست قید کرده شما. اونطور ما همین مسئله رو از نگاه شخصی خودم به طبع از دو طرف فساد و فرسوده بودن هر دو حکومت ها میبینم که حکومت داره هر دو طرف صلاحیت ندارن که سخن نکرده روشون خاموش کنید. بفرمایید. صلاحیت ندارن برای حل بحران حل کردن. اگر از طرف
حاضر من درباره تاجیکستان هم یکم صحبت میکنم. ما اول درباره حکومت قرقیزستان میخوام یک کم روشنی بندازم و بینندگان میخوام دقیق گوش کنید. همین رئیس جمهور و رئیس کمیته امنیت ملی قرقیزستان اینا یک شخصایی هستند که اگر سال 2010 شما نظر کنید در وقت یک تبادلات حکومتی قرقیزستان اینا دو نفر فعالان به سر و سامانی های در هم جلال آباد بودن هم در آش که نسبت به برادران ازبک‌ها خیلی خانه سوزاندن، تجاوز کردن، اینا همون چیزا را به سر و سامانی ها را راهبری میکردن. بعد وقتی که حکومت جدید اومد، حکومتی که اینا روی کار آمدن، اینا فکر کردن که همین سرحدهای تاجیکستان هم با همین خیل که به سر و سامانی‌هایی که نسبت به برادران ازبک زبانی مقیم نشین آش جلال آباد کردن با همینا میگذرد. خوشبختانه نشد این کار. این بی‌صلاحیتی حکومت قرقیزستان ما گفتم انا که میگردیم با بی‌مسئولیتی حکومت تاجیکستان ما در طول چندین سالها از سال 2002 4 10 12 14 16 18 20 اینا با امروز چند نفری که مناقشه میشد آدم میکشتن چیز میکردن، همین حکومت ما با یک اندازه همینا به نظر نمیگرفت. میگذره میره یک خیلی به اهمیتی میکردن. وقتی که از همین 29 اپریل تا امروز در مناقشه شدید ما فکر کنم 15 نفر اگر اشتباه نکنم 13 نفر ما شهید دادیم. همین شهیدا را باور کنید شما یک لیست یا که روی خط کرده در همون تلویزیون نشون ندادن، سال تولد، جای استقامت، در کدام حالت مردن، یگان اطلاعات نیست. این یک خنک نظری حکومت بسته به همین شهروندی خودش میکنه که یک چیز خیلی غیر انسانی است. حالی بحران ما در چی میبینم؟ حالی بحران در اون میبینم که ما باید خریطه های سال 25 39 60 همون هر چی که تا 89 ما داریم در دست ما، همه بودها در دست ما است. فقط یک مسئولی با عقل، با فراست و با سواد در کار است که در همون عرصه بین الملل همین قرقیزستان را بازانو بشنونه بفهمونه که این همین تریتوریای ما از ما شما در اینجا چیز نکنید، پرتندوات نکنید. قرقیز با یگان گپی شیرین نمیفهمد. با گپ ما از فرهنگ خودمون آگاهیم، از فرهنگ ویام آگاهیم. ما خیلی مهمون نواز و رحم دیلیم. انا مهمون نوازی و رحم دیلی ما را به همین روزا آورده رسونده است. البته از برادرها خواهش میکنیم که همین نام مسلمانی و عید رمضان و ماه رمضان از جنگ نکنیم. این چیزا را ما از بین بریم، از گوشات و پخته را بیریم پرتویم. دشمن دشمنیش کرده ایستاده است. این نادرست است. باید باشد همین چیزها، لیکن این گپ‌ها در موقع خودش استفاده بوده شود. هر سخن جای در ماه رمضان اگر من روزه دارم و یگان غرض ندارم با یگان همسایم، وقتی که خانه من میان خانه من را آتش میزنن، معذرت میخوام دختر ما تجاوز میکنن، ما دیگر رمضان و مسلمانی را چیکار کنم؟ دشمن بیاید همین مسئله رو چخور نرویم. نه، من منظوری گپی ما چی است که در ماه رمضان است، در ماه قربان است، هر وقت باید ما آماده از خانه و در بوم خود باشیم. مشار از پخته بگیرید. دشمن دشمنیش کرده ایستاده است. و فرهنگ بشریت ندارن و یا باور کنید این قرقیزا را من خوب میشناسم. اینا خیلی آدم و آدمگری و مهمان نوازی ندارن. اینا هر چی که شما خوب گفتید او در بالای گردنت سوار میشد. با همین خاطر ما فکری با یگان فکری خود با یگان گردن یگان کسان بار کردنی نیستم. ما فکر نظری خود نگفتم. بله، تشکر به شما. اگر یگان سوال باشد سعید ژیوف چورکو گفتید چی گفتید؟ میکروفونتون رو گرم کنید. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. و همه کلی مسلمانو، ما هم در لبستان زندگی میکنم. حوض برای سحری خستم و خواب ما همه 35 سال شده است. ما همه تاجیکستان زندگی میکنم در همه شهر چورکو. در شهر چورکو یا در جماعت دیوت چورکو؟ در همه دیوت چورکو هسته. اکسنت ما میبخشیم هم بسیار وقت اون قرقیزا کو
قرغیزا خیلی چیگم خون مسلمانی ندارن. وزی از دادر ما کشتیان اونجا هر سال میکشن هر سال. نه برادر ما با این گپ مثلا گریم شما میشنم تجدید توی منه نداتم. برادر صبر کنید. من همین مسئله روزی نیستم. هم استاد ما دوملو نعیم جان ده ها شاگرد قرغیز داشتن که بهترین انسان ها بودن. بهترین انسان ها بودن. حتی در پارلمان قرغیز چندین نفرشون رو میدونم. حالا نامشون رو آورده نمیتونم. چندین نفرشون حتی در پارلمان قرغیزستان در حکومت قرغیزستان هستند. و بهترین انسان هستند و واقعا شخصی تربیت دیده برادر گوش کنید برادر من نه برادر ما این خیلی مسئله گذار کنیم هیچی حل نمیشه با حل نمیشه گوشت نمیشه یا اینکه مغز بدونک نمیشه و دونک داره دونکش رو میپرتوی مغزش رو میگیری. لیکن برادر عزیز به خاطر چند نوبکار چند نوخلاف ما تمام یک ملت رو سیاه نکنیم بهتر است. برای که آدمای خوب هم دارند اونها. نه من ندیدم 35 سال بازه که من ندیدم. گوش کنید یا چی میگم تاندم. گوش کنید برادر عزیز من هیچ کی پرداش نمیکنم. این گسودارس نیتام که بده همین موسفید بابای من همین میرا هر سال که ماه اپریل ماه میشه میرا آب سرتیا اونجا میاندن فهمیدی هر سال میکشن آدم هر سال. شما نمیتونید همین زمین خودتون آب دید بچه‌تون کار کنید یا دیگه کسی دیگه او درنگ من میبد رسی هم خیلی 13 سال گذشته همین دستی روسا کار میکنید گشت. Это же несправедливо. بله. من پروست من خیلی آدمی چی گفتم میبخشید که نشنم من خیلی خوندگی چی هم نیستم. من هیچ که پدرش که نمیکنم. پروست توش تا دل من دسته من میگم همین شب من ده فاکتیچ که همین صورت ها زیل کردن همین یک قشلاقی که چارگو 7-8 نفر مردگی بچه یوشن. برادر بله اینجا همین برادران قرغیز هم یعنی همسایه قرغیزمون هم وقتی که من و شما رو تماشا میکنند باید خلاصه خودشان رو برارن که بهایشان چی شده ایستاده است. بهایشان این است که یعنی یک کشور همسایه با آنها حتی بهای آدمی نمیدهد. باید اونها وقتی که این فکری و اندیشه من و شما رو گوش میکنند تماشا میکنند و میبینند باید خلاصه خودشان رو برارن که و بیاندیشن که باید یک رو به مناسبت انسانی آورد و از خود همچون انسان باید درک дать. Знаете, как я вам скажу так, красивые слова все умеют говорить, а настоящие там действуют это как другие вообще. Бали. Так что я не согласен в многих вашим словам, и не только вашим, там остальные, которые говорят там про всякие. Ну, честно, надо просто от души говорить. Мы же живем, мы же гости. یک نفر به نام علی التماس چی گفتنی هستید؟ علی التماس هستید؟ السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکای شوکت خوبه سوزید؟ الحمدلله. امیدوارم خودتون تشکر. اگر به نظر محیدین کبیری گیرید همه همسایه‌های ما همش نغزه. اگر به نظر رمضان سعید بگیریم همه همسایه‌های ما مسلمان نیست. بعد چیکار میکنیم اکنون؟ فکر شما چی است؟ همین خیلی زندگی میکنیم، جنگ میکنیم. این خیلی نمیشود. این برنامه های شما فایده میورد تا ضرر آورده است. برادر اینجا یعنی منبر آزاد است. هر کس باید اندیشه خودش رو بگوید و باید خلاصه گیری کنیم. ما سال هاست که دهان ما بسته بود برادر عزیز. هیچ کس حرف دل خودش رو گفته نمیتونست. هیچ کس اندیشه خودش رو گفته نمیتونست. برای ابراز اندیشه زندان تهدید میکند ما را.
بله اکای شوکت لیکن امروز روزی آمده است که همه باید یک مرتبه اندیشه خودش رو بگوید و این اکای شوکت برادر عزیز برای همین ما به خاطر گفتن سخن یا که امروز اندیشه یک کس رو معلومات نکنیم. حالا صبر کنید برادر، با سخن میکنید تا از خواجه اعلی یک نفر سخن کردنی است، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خیلی ما خودم از خواجه اعلی خیمون شوکت محمد. بله بفرمایید. ما شما به یا ویدیو گوشل میکنم. این تریتور گجو چند کیلومتر چند متر کدوم وقت که حاضر شبو آدمو اینجا به اومده زندگی کردگی کی میسنی. شما بار میکنید نسلیون پونکت موبا 200-300 متر با تقریبا من میگم بوله کوه هست. من توشن کرده نیست پگه من شما میپرتم سنایپروی وارد پافتگی بود. خیلی حاضر به نیست، حاضر به خیلی جنگ تیخ شد. نگه 8 ساعت بمباردیروفک شد прямо населенным пунктом. فهمیده سید؟ الو اوز رفته یا نه؟ بله آماده شده است. ما شما точно координатش میپرتم. دورن پشتی جوی که من تولد شدگی مو یک جوی من تولد شدگی من точно فکر میکنم любой каскти любой комитет ООН ми комитет правительства قرغیزستان می انی توجیکستان می ما چیست آدم میسنی که اینجا ما کلون شدگی هر یک سانکچین جی میشناسم، هر یک الفش میشناسم. آیا هم شما گفتنم که مثلا ما پروتف حکومت امام علی گنده نغز این خیلی نه که دیستریبیوتر نه قرغیز نامرد. این چیز ما فکت میکنم. شما به کوردینات توشن سر ادو ویدیو میپرتم. شما اگه واتساپ و وایبر نمبر هست باید شما گفتم لیش прямой بابو میبرم گاب میزنه بیچاره بچه ها اینجا دیستن اوه بچه که چورکو برومد کو زمین من یا چیتنده مثال هر بار میرم بار کنز منه لیش نه منه ابولو پسیانه نبلودینه من پرستوی گراجدینه نمی خوجه الو شهروند توجیکستان من آدم اینجا به کلگان نه ما آدم میست نه. من دو سید وقتی که ما اینجا به اومدگی بودیم اما چه کنه 400-500 سال پیش ورق تاریخش 45,000-10,000 ساله اینجا یکم خیلی قرغیز نبود. وقتی که قرغیزا اینجا گوشن شده اومد در دوره پادشاهی روس نومش نیکلای گفتانگری الو ها اینجا بابا دودوی مو اینو اینجا قبول کردگی ما یکم اور گاب نمیستم و نگه تاچ نما انفرماسی میدونم لوبوی گرامت لوبوی پروفسور که من سپور راز بارم جنگ گلاونوی که ساختگی این تقریبا همه لیش نه از زمین من اگر زمین من گویم نیو های زمین مو گویم از نسلیون پونکت جایی که اهالی مو زندگی میکند 300-200 متر فهمده 200 متر جوبه من تاش نمو متر که من شما گزل میکنم. یکی این روز اومدگی که حوز ما حکومت درباره امام علی و من طرف امام علی هم نیو گپ زدن در کار نه یک سره یک دلونه مو پروسه از طرف دولت ملت خستنمو در کار و تیمش دیگر تیم گروه 24 می گروه شما می شفقت محمد گروه و دیگر تیم این تیم ولاز نکنه تون چند روز ببینم محیدین کبیره اروی دین گابزوسو نگه نمیفهمد که دین به اینجا و دیگر آدم دیگر جو اینجا نمیفهمد سیتوات اینجا نفهمد اینجا میگه که ها دیناند مومی و رودر مومن کشتن در کورنه چه خیلی 200 متر جوب سپیسناس پولن و روشونه زنکو دخترکوی بلاروسی اومدگی روسیه اومدگی ننیمات کرگی دلار کتی فهمید سید من شما دکزار میکنم من لیش نتوکتم میبرم محمد خیلی شما سه کلانسول بودم بودید شفقت محمد فکت میکنم کدوم کاردینات سنسوله прямо населенный پونکت زدوس از ساعت 12 سر شد تا ساعت 7-8 تا وقت افطاره با تا ساعت 9 دقیقه کم بیش برفت با ساعت 1 مو همه کمپیر و کودکوی ایوکاس کردیم شهر با راستیان کاردیناتی گویم خیلی میفهمید بعضی گپ روس برون دوست ماکسیموم 1 کیلومتر 500 متر 300 متر مو بمباردیروفک مونده بچه‌های خدمات پادوال بجو کرده خیلی مالدیس بچه‌ای که توجیکو армия خیلی بودن نمیدونم من توشنو نگاه دوشی خدمت کرد قندش زند بچه‌ای که армия با هست برادر عزیز
حاضر وضعیت چگونه است؟ وضعیت همیشه بیروز حاضر همین حاضر وضعیت یگان خیلی باین همونجور تیخ میرنه توخه من همسوی من قرغز حاضر پروسس سویتوشون کشتگی همین راستیانم تو قرغزه همسوی هم در بدر و اگر رژیم قرغزستان مو توجیکستان در بدر هیچ که نیست تقریبا بالاتر 1-2 کیلومتر جو برفتگی امروز فرونده اومدن ساوز شما پاست در حالت جنگی با همسایه قرغزستان مناسبت و معامله چه خیلی بودی شما پارتیست رفتین و نه شخصا شهروندای اودیش مثال یک اینجا چه کردن وای اساسا زمین ما به زندگی میکنه اساسا یا زمین چیسته همین توجیکوبا ویا خیر رفتن ما مثلا شهروندش یگان چه کشتگیمون هم نزدیکمون ویا هم خیر همین همسایه در بانسوی ما میشناسم خیر کاک سسید یگان پریتنزمون نیست لیکن خیر چه فهمونم شما من کمتر نیروان بردش نمیدونم چه شد 100% قرغز نپراف شما گفتوسیم محمد شوقت 200 متر از زمین من میبیاد من همونجا زردولو ماست بولم میدونی اپراودات کردن قرغزستان نیست ما همه میدونیم که قرغزستان اپراف هستند یعنی قرغز ها حق نیست وقتی که شما من پروس بعضی گپو بعضش اما من چند روز دیدم او الان گدویف و دیگرش ویو گفتن که اینجا پلیتیکی اکون با درباره حزب گفت استودنده مثلا حزب امامی خیبود یا اسلامی خیبود اینجا اوج بین دولت برافت ما یک تا شدن در کور و گنده نقص فرقش نه اینجا چون بچو بمباردیروف که مینامیوت صبر یک دقیقه من همینجا با آقای محمد زاده سوال میدم اگر آماده باشید سوال من به شما این است شما همچنین کورسموس میگفتید که یک نفر کارشناس تاجیک میگوید که باید در اطراف سیاست رئیس جمهور متحد شد در مسئله واروخ آیا یگان سیاست معین کرده رئیس جمهور درباره واروخ را شما میدونید؟ کدام سیاست برادر؟ درباره سیاست رئیس جمهور اصلا مردم آگاه نیست. اون سیاستی که ملت کشه که او پیش میبرد پیش برده شده است طول 30 سال این به منفعت ملت نیست برادر. کدام سیاست؟ این مسئله برادر مسئله واروخ گوش کنید لحظه مسئله واروخ برادر بر وقت باید حل میشد حل نشد به چی سبب ها؟ وزیر امنیت قرغیزستان به کدام دولت خارجی سفر کرد سروزیرش به کدام دولت دیگر سفر کرد بعد این جنگ شروع شد ما باید برادر اینا تحلیل کنیم که با چی سبب این جنگ آغاز شد کیها در این جنگ سهمگذار بودن این برادر که حضور نظر خودش میگه اینجا یگان تحلیل و تحقیق نیست این مسئله را باید برادر خدمات مخصوص یک کمیسیون مخصوص مشترک باید تأسیس داده شود بعد تحلیل و بعد تحقیق کنند که پس این کار این دسیسه کیها بودن به چه سبب کی منفعت دار است از این جنگ مثال دو مردم همسایه ببینید یک کارشناس با نام فیروز رحمان کارمند مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت تاجیکستان میگوید که درگیری ها در مرز را میگوید شرح داده میگوید که از مردم دعوت میکند که از جنگ دیجیتال دست کشیده راهی حل آسایشته را پیش گیریم بسیار خوب تشکر اما در دوامش میگوید که امروز غرور ملی و وطنداری تاجیکان پیش از همه در آن ظاهر میگردد که موقع رسمی دولتی خود را حمایت کنند و سیاست پرزیدنت را در دلخواه موضوع خصوصا مسئله واروخ جانبداری کنند این مردک سیاست پرزیدنت درباره واروخ چی است درستتر شرح نداده است هرچند چند سفسطه را گفته است درستتر شرح نداده است اما وقتی که دانسته نمی شود که سیاست پرزیدنت درباره واروخ چی است چرا پشتیبانی میکنید؟ البته به ما معلوم نیست به مردم نیست برادر یگان چی نشده است معلوم نشده است پیشنهاد نشده است مردم آگاه نیستند یگان مطبوعاتش یگان کاتبی مطبوعاتش به مردم یگان چی پیشنهاد نکرده است پس چی را ما دستگیری کنیم؟ یک دقیقه صبر نکن برادر از خواجه اعلی
شما نگاه کنید ما گرد چی متحد بشیم که گرد چی کسی متحد بشیم که یگان سیاستش معین نیست او چی میخواد با وروخ با مردم قرقیز حل کند با دولت قرقیزستان حل کند چی میخواد چی را حل کردن میخواد مردم نمیدوند برای چی چگونه ما با او متحد بشیم با او متحد شویم که مثل سال 2014 روان گفته شنید کنند به $1,000,000 این کوه ها را چیکار میکنیم به ما چی در کار گفته داده بیاین یک قسمی وروخ را برافته داده بیاین برای همین متحد میشویم اینجا برادر شوکت محمد گوش کنید برادر هدف حکومت رحمان سیاست رحمان برادر کبیر برادر بهادر عبدالشکور سعید حسن الدین به شما سوال همین است لطفا آمادگیتون رو بینید تا سخنرانی کردن برادر محمد زاده همین در یگان جا خونده اید در یگان جا دیده اید دانسته اید که سیاست پرزیدنت درباره وروخ چی است به همین سوال خواهش میکنم شما آمادگیتون رو بینید و برادر محمد زاده سخنتون رو دوام دهید برادر من این دسیسه و این مکرهای رژیم رحمانوف در آن میبینم که وابسته به همین جنگ به همین قضیه که رخ داد در وروخ تنها برای مستحکم کردن سیستمی همون خودش است برای نگاه داشتن قدرت است تمام این یگان چی استراتژی ملی برای ملت نیست برادر کسی که اگر همین خیلی گمان میکند اشتباهی پور میکند بله اشتباهی پور برادر بله برادر بماند این دسیسه این همه چی تنها برای نگاه داشتن قدرت است برای ملت نیست اگر برای ملت برای مثال وطن می بود برادر یک قسمی پامیر فروخته نمیشد برادر بسیار خوب همینجا بمانید یک جمله فکر اندیشه این برادران رو هم ببینیم برادر بهادر شما فکرتون رو بگویید یگان معلومات دارید که سیاست پرزیدنت درباره وروخ چی است در قضیه وروخ چی است تمام برادر عبدالشکور گپ زنید یگان معلومات دارید سلام علیکم اجازه باشه کم ترک صحبت کنم در این باره در این سوالتون بدتر درباره همین سوال من معلومات رستید معلومات در مدت 30 سال شد ندارم 30 سال پرزیدنتی کرد رحمانوف چرا در یک بار در این 30 سال مدت حداقل 3 سال شم میگرفت در همین مرزهای تاجیکستان یک خلاصه بندی میکرد چرا امروز حال به اینجا رسید برادر کبیر گپ زنید یگان سیاست پرزیدنت یگان سیاست معین کرده پرزیدنت درباره مرز وروخ را شما گویا از یگان رسانه یا که یگان شبکه شنیدید یا از زبان خودش شنیدید برادر کبیر متاسفانه نشنیدم من متاسفانه در مدت یمی 30 سال کنونیش در مسئله مرز نشنیدم من. بله برادر سعید شما چی شنیدید در یک اونجا سلام علیکم شما شنیدید در یک اونجا خواندید با من سوال دارید بله خب ما انتظار بودیم که تا همین رفتنش به وروخ کو همین چی میگه اما رفت ما انتظار داشتیم که بگه که وروخ قسمی جدا نشونده زمین اسفره است اما رفت که وروخ عوض نشونده است بله یعنی وروخ اگر در یک چیزی دو گرفت که عوض کردن نمیتونم دیگه در قدم مسئله پیش تو تشکر برادر حسین برادر از خواجه علا گپتون رو بزنید شنیدید وقتی که 2000 به فکر بعد 2013 14 روز چیزلش راست گپ نمیدونم با قرقیزها دگوار شد یعنی راهی که به وروخ داده می شود تقریبا حساب میکنم از خواجه علا برآمد تو وروخ تقریبا 8 یا 5 یا 8 کیلومتر راه تو وروخ درآمد شد یک دون نسیلون پونکت اقصایی که نیو عدل طرف که زده میداد بود این طرف خواجه علا از لب دریا از زمین خواجه علا ده خواجه علا 4000 اهالیش است برای قرقیزها جدا کرد دادن فهمیدید که نداد که با من شما به ویدیوش میپرتون این خودشون با طرف استید از طرف بودکن میآید با تونل هست کانالی که آب از دریای اسفره سوی بودکن میرود تقریبا یک 6-7 کیلومتر تاجیکستان داد
گفت من این راه هست بیمالول اسفالت پوش کردگی استاندارد برای ما همین دگوار شد که بر از خوجه الا تو ورخ راه دوده میشود گفت دگوار پخت نگه قرغیز من چیز دکزد من اودیو نگه فکر اندیش خودم قرغیز نکرد دگوار اتکاز کرد فهمیدو سید کی محمد شفقتی من این چیز به هم باید چون که اودیم همه جایی من نقض میفهم همون راه نساخت و گفت که میز همی سازدهیم و هم دادیم گفت نیکی نساخت فهمیدید محمدی یول نساخت نیکی دگوار شدگی تمام تشکر به شما برادر محمد زاده هستید برادر محمد زاده برآمدن از برای کانفلیکت نشدن دو تا روی عدل مساخته بود یک قرغزو بود ساخته شده کی صبر از واتساپ یک زنگ قبول میکنیم الو سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته شفقت جان یک گپ زنم معلش بفرمایید خیلی برادر با این حکومت دارای ما حکومت دارایی که مردم توجیه ضعیف کرده پرت افتاد از باید یکان امید نغزی نکنیم یا از نغزی را هم نمیفهمه که نغزی چیه مردم توجیه یک مردم قفازده کرده پرت افتاد همه انتلیجنسیا گناهان توجیه را باید نیست کرد برای همون هر حالت این شخصی من یک کاری کردن در کار که همه روسا میگون که سامای پلاخوی پیر لوچه خروش وینیتوس از همه صلح بعد از جنگ ناز خوب است برای ما حرکت کردن در کار که همسایه خطی یک دوستی کردن در کار نه اینکه جنگ برای همون مردم ما به همین هم یک مردمی که همه وقت در عذاب هستند عذاب حکومت دارو با اگر مردم برو جنگ کنن جنگ یک چیزی که نکشی میکشند نزنی میزنند برای همون کسی که فکر جنگ کردن میکند و آدم قفازده و آدمی که هیچ چیز نمیفهمم من شخصا در دوشنبه در وقت جنگا بودم من دیدم که آدم برای همین وقت حکومت دارا در اومده آدم برای کورتکش اگری هم گفته کشتن برای همون در وقت جنگ فقط آدمایی که فکر و عقیده‌های بد دارن و جنگ پوش میشوند نه این جنگی که ما باید زمین خود ما رو محافظت کنیم ما باید نمانیم که زمین ما را از روی ناحقی از دست ما کشیده گیرن برای ما در این خیل جنگا باید ما نشان دهیم که ما را ملت تاجیکا یک ملت جسورن مردم کوهستانن برای که مردم در کوهستان برآمدن برای اینکه از همین جنگا آدمای تاجیکا از همین زمین از تاجیکا این مردم شهرنشین از ضرب از ظلم انامین خدازدگاهی که هر طرف کشمنجی ها آمدن مردم تاجیکستان به کوهستان برآمد برای همون مردمی که غلامی را به کله نگرفتن برای ما غلام نیستیم ما آدمیم مردم این حکومت دارای ما غلام کردیم این معنی ندارد که دیگه همه مردم غلام ما باید نشان دهیم که ما ملت ما یک ملت در وقت در کوری همه ما جمع میشویم جمع برآمد کرده میشویم اگر یکان سوال به من باشد رحمت یکان نفر از شما برادران عزیز به این نفر سوال دارید به نفری که از واتساپ برآمد کردن تشکر به شما سلامت باشید تشکر به شما شما هم سلامت باشید برادر عبدالشکور بفرمایید خب من در همین برای حکومتداری رحمانوف یک کم ترک صحبت کنم بینید برادرو رحمانوف یک سال دو سال نشد از پرزیدنت است که چون که از آمدگی شد که وقتی او پرزیدنت شد تازه پرزیدنت ببینید وقتی که یک پرزیدنت در مدت 30 سال با یک مشکلی که این مشکلی
سرحدی مشکلی یک چیز نیست که امروز باشد فردا نباشد. این مشکلی هست که مشکلی باید اول درجه حکومت دار باشد. چرا در مدت 30 سال همین مشکلی را حل نکرد؟ امروز در این واقعه غلطید و امروز هم از همون مردمی که مردم مظلوم تاجیک استفاده برده است. ببینید چرا بر مردم سلاح تقسیم کرده است که مردم روان جنگ کنند و این افسرایی که رتبه گرفتن و میار شدن پالکو و نکشیدن برای چی بد در میخورند؟ چرا باید مردم عادی روان جنگ کنند؟ حالا که افسر از زپاس میگن یا که چی، افسر زپاس در اون حالت استفاده برده میشه که دیگر امکان نداشته باشه. ولی این تا امروز خورده خواب بودن، برای چی باید مردم عادی روان جنگ کنند؟ باور کنید برادرو، باور کنید این عاقبت این کار به منفعت رحمانوف تموم می شود، نه به منفعت ملت. اگر رحمانوف منفعتش خوبتر فکر میکرد و میدونست که در این منفعت او بسیارتر است، شما خبر نمیشدید مثل همون زمینایی که به خطای داد همه خیل میگرفت میداد، ما اول خبر هم نمیشدیم، بعد میفهمیدیم که فلان جورا به قرقیزستان داده. ولی این دید که منفعتش در اینجا کم است و استفاده از سیاست های خودش استفاده برده است، مردم عادی را در اینجا پیش کرده است و مردم عادی رفته در دوجه جنگ کرده است. برای چی اون پالکونیکا و اون دیگرایی که در رتبه های بلند گرفتن نمیروند قضیه را حل کنند؟ اینجا برادران مشکل اساسی در حکومت داری رحمانوف است، چون که در مدت 30 سال نتونست یک مرز از همسایه جدا کند و مرز تاجیکستان علاهیده کند. من این مشکلی را اساسا در خود رحمانوف و کمانده رحمانوف میبینم، دیگه یگان مشکلی نیست در اینجا. تشکر به شما. برادر محمد زاده بفرمایید. برادر محمد زاده رو پیوست کن به سوده بیار. برادر محمد زاده، فکر شما درباره این که آیا دیگران رو میکروفونشون رو خاموش کنید، همین روزه کمانده حکومت از عبارت از سیمومین یتیموف، عظیم ابراهیم، خود امام علی رحمان، آیا اینها صلاحیت حل کردنی، صلاحیت نه ببخشید، توانایی و قدرت حل کردنی، عقل و دانش خردی حل کردن قضیه مرزی رو دارن؟ به همین باور هستید شما اینها در آینده هم حل کرده میتوانند؟ تا کجا میروند اینها؟ میکروفونتون خاموش است. صدا چی شد؟ از متاسفانه من صدایتون را نشنیدم. از نو داخل شوم برادر شاقا جون. بله بله، از نو فکرتون رو بگفتید، من صداتون را نشنیدم. برادر محمد زاده، صدایتون آماده ایستاده است. دیگه رو میشنوید صدایشون رو؟ نه صداشون. برادر حسین الدین، شما اینجا برادر از خواجه اعلی به یک چیز اشاره کردم، ما گفتن مخالف موافق نباشیم و همه با هم متحد شویم و مسئله رو حل کنیم. آیا همین چیز شدنی است؟ خب در اینجا ما چی بکنیم؟ اول که آدم با باوری را باشه که ما در بیرش متحد شیم، که به هر حال ما در همین کاری اگه مخالفت نکردیم، حتی همین گرچنده که مشکلات های سیاسی باشه، مبارزه های سیاسی بود در حکومت بین مخالفین، اما همه مخالفین از محیطین تغییر سر کردن دیگران گفتن که ما در این کار این مبارزه را از مبارزه دست میکشیم، فقط منفعت همون منافع ملی را در نظر میگیریم، همون سرحد که مسئله سرحد حل شود.
ما یکم زیادیت نکردیم. اما ما چی میخوایم؟ ما میخوایم که در همینجا همین قضیه یا کمی روند مذاکره باید به مردم آشکار باشه، باید که مردم بفهمه که حکومت به منافع خودش چون پیشتر کار نکنه. ما اگر میگیم که رئیس جمهور به خاطر منافع شخصیش یا به خاطر منافع تجارت خانوادگیش از همین مرد چه بگم از همین مذاکرات کم پیشروی نکرد، چشم پوشید تا که خیریخزا چند قدر پیش حرکت کردن. اما این از پیش است، در دوره جبار رسولوف است، ترسون جبایوف از اون دوره شروع شدگی است، باید از اون دوره حل میشید. اما امروز مردم باید بداند که چیکار میکنه. ما تارگتش هستیم در مسئله مرزی، اما مسئله اختلافات داخلی در جای خودش. بله ما دستگیری میکنیم، ما نگاه میکنیم که چی باید کرد، چیکار کرد، مصلحت میکنیم. اما ما فکر نمیکنیم که همون پروتکلی که امضا کردن عبارت از 4 بند، ما نمیدونیم دولت چی گفته است، چیکار باید کنیم یا که چون هر وقت عبارت از 4 بند دیگه هیچ گپ نیست. بله اگر ما در این مسئله مرزی با مولی رحمان هستیم یا مخالفت نداریم. ما میخوایم که مسئله مرزی زودتر حل شود، یعنی مشکلات‌های همسایگی از بین بره. حکومت هم اگر حکومت مرزی باشه چون میخواد یکی چون با پیشترک به خاطر منافع خودش گذشت کنند دیگه ما چخیل دستگیری میکنیم. ما باید برایش قیام کنیم، ببینیم که یکم راه دادن یا که یکم مسئله رو به نظر نگرفتن، باید ما رنگ به مانند مردم خیلی قیام کنیم، بگیم از طیف اونا بکشیم، بیایم بگیم که چرا این مسئله رو حل کنیم، این مسئله به فایده مردم ما نیست، چرا روزی شدید. حالا ببینید اینجا چند مثلا گریم اینجا کی هستن؟ رمضان حسینیون، شفقت محمدی. حضور گوش صبر انشالله سخن میکنید. نگاه کنید همینجا برادر رمضان حسینیون گفتن که تشکر بسیار ما در همین مسئله گرد کردیم و بعضی از مسئله ها با فایده ما شد. لیکن یک کارشناس روس در ضمن مصاحبهش با رسانه ها با نام گرازیم گفت که در زد خورد در همین مناقشه نه تاجیکستان نه قرقیزستان یگانتش فایده نکرد و برعکس ضرر کردند و اینها اگر همین زد خوردشون ادامه کند و طولی مثال گیریم 1 روز 2 روز 10 روز 12 روز دوام کند به ضررهای میان شکن مواجه میشوند و اینها قدرت توانایی دوری دراز دوام ماندن مناقشه را ندارند، یعنی زد خورد مسلحانه را ندارند. برای چی؟ برای اون که شما نگاه کنید همین تانک توپ و تفنگ ها سوزشواری میخورد، با این تانک توپ و تفنگ ها سوزشواری مصرف میشود و همه این تیرها پول می ایستد، اون گرانتمیات ها تیرشان قیمت می ایستد، هر یکی این اسلحه های وزنین قیمت می ایستند و مصرفشون هم به نهایت میان شکن است و نمید با اقتصادات هر دو کشور خیلی ضررهای جدی وارد میشد. برای همین اینها نمیتونند دوری دراز جنگ رو دوام دهند، نمیتونند، این قدرت رو ندارند میگه و این از اسلحه های وزنین استفاده کردن این ترساندنی چشم یکدیگر است میگه. به همین فکر شما چی میگید؟ برادر بهادر فکر شما چی از در این باره؟ سلام علیکم. ماذا أكل محمد شوكت؟ برادر بله بهادر فکر من همیه که اکا جان باید همه همی وروخه باید انقلاب ببروره. این رحمان فقط فکر منفیت نه فرزنداش نباشه، فکر نه جیپ مرسیدس ولی فرزنداش نباشه، باید انقلاب ببروره. موضوع میشه پیش رفتگی نمون زمینای گرفتگی زمینای خودمان نتا باید ایره قرغزده اصلاو یا بمونکی نمی های جو سیاست سالده طبقه به دست پوش ابانه سیونکا که ما 10 سال شما رو میگیریم نامتاری میکنیم.
باید اجازه اسلام یک مونه قرغز نامرده نامرد میمونن یا باید یا را ژیلت کردن در کار نیست. ماه شریف رمضان در اون کار است. ماه شریف رمضان در اون کار است کن ما باید اونجا جنگ باید ما اسلام یک با منافق گوجه اجازه باید خشلو کنترلی کنن نه حیوانایی که میخیزن پروت خلق ما ملت ما اوجه چی میکنن تیر تفنگ میکشن همه یخ چون بینواتن قرغز آقا. عبدالله فکر شما چی است؟ سلام علیکم اکای شوکا. و علیکم السلام. فکری ما همیه که دولتای خمون هنوز 20 سال شده کارای دیپلماتی میکنن میرن گفته شنید میکنن می بیان با همون یگان بهبودی نمیشه با همون جنگ و جنجالی بینی دو مردم همه خیلی هست چند سال شد باید همی بزنیم که همی روده پودای قرغیزا بروید تیت پیچون کنیم با یک بار با دیپلماتی قطعی با گفته شنید با یا میفهمن اتک نمیفهمن این گفته شنید این یا کدسیان یا یگان گفتی گپا بگیم پولزه نمیوره با مردم تاجیک. یعنی برای گفته شنید جدی حل شونده باید قدرت نمایی کرد بله؟ اول یک بار کنکریت نه قدرت نمایی کرد با گفته شنید همین چیه که یک بار همون سیاست که شینوندی بعد میفهمونیدن با وجه نویس گفته شنیده با گردن میگیرن اتک نمیگیرن همین چند سال شد 20 سال شد گفته شنید میکنن می بیان یگان بهبودی نیست فقط همون گفته شنید دوری کابینت با تمام گپ اوجه بیرون نمی بیان مردم دو طرف مردم نمیدونه چی گپ شدگی چی کار رفتگی پروسته با همون چی خیلی که زندگی کدیسی هم با هم خیلی زندگی میکنن اکا تمام. بله نسخه فکر نظر من همین اکای محمد شوکت اکا جان یک گپ کنه اکا امی وقتی که امی مینیستر ابران اشرف تا دریا تنبوشا گفته تاجیکستان زمین نداشت ای ازبکستان ای زمین ما گرفتیم دادیم چون تاجیکستان شد هنی که تاریخ ما پایمال کرد نه نامرد پایمال کرد پس این خلچی دستی مردی دادن دکا بعد دیتای نامرد اوجه گفتن در کار که نه جمعش نی انکلا بی ورو خواهی میکنی و ای جوسی اوجه دیگه نه گپایی که میزنی کلمه میزنی ای جوسی نمیزنی کلمه را زنی زبان تا کارتا میکنی تا پیشی خلقت فرمیتیم نه تای نامردایی که پروت ملت ما اوجه چی میکنن. سلام علیکم یا دقیقه وقتت گفت زنیم فرمایید برادر. واسه همینجا همه فکرات شما گفت همین برادرایی که گفتن نامردن گفت همین قرغیزا همین نامرد همین رحمان فهم نامرد همین حکومت ها این حکومت نه به شما رحم دارد نه به وارثها رحم دارد این حکومت به فایده خود به فایده یک عائله خودش است با خدا قسم اگر همین گودک چوجک همین کورخکشی اگر رحمان فهم یک پشش اگر پرد اگر هیچ غم نمیخوره یکم اجرت باید همین رحمانوف نیست شود چون تو وقتی که میرزا جگه بود همین پرابلم ها نبود برای چی نبود برای که میرزا جگه شری نر بود برای که میرزا جگه از پشت ملت میخیست چون همین گپا نبود تو وقتی میرزا جگه رو کشتن نامرد این همینا یا نامرد قرغیزان نیستن نامرد ما باید دشمنی خود و شناسیم باید بیگانه را اگر من دیدم همجا همون پیش سلیمون یتیف میبینم اول همون یحتیم فهم میکشتیم که همین ملت همون خلاص میخورد بعد دیگه انشاءالله بیگانه ها میترسن شما دشمنی بیگانه را نکوبید اول دشمنی خودی را کوبید بیگانه خودش انشاءالله بدونه چیکار کردن شه. تشکر ولی صبر میکنیم یک زنگ از واتساپ اومده ایستاده است اون رو قبول کنیم باز صحبت رو دوام بدیم. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید همه کسی. بله تشکر به شما و امیدواریم شما هم خوب باشید بفرمایید. نظر شخصی من در همه چی یکی بهادر برادرو گپ زدستین یا کمتر خطای هم گپ زدستین برای که همه ملت روسیه گپ دارن سیمیا بزرگ دارن باید میگن در همه ملت مقصد بودن این بعد است با همین کار به خوبی حل میشه چی در کار همین قرغیزی تا دشمن اساسی ما اینه پیشوای ظلم ما باید اول اینا نیست کنیم او کار به خوبی حل میشه انشاءالله. بله من هم چنین باور دارم.
اکای شوکت 10 سال حل نشد این پرابلم. هر روز میخوادن سالداتای ما را دست پوشا میبسن. این چی بلوه؟ یکی ما میدونیم در راه این کار یک شخصی بخیرت نیست. اکا جون اینجا من میدونم امامعلی رحمان نامرد حدیث اشتباهش 70 داماد داشت. نیکی امروز یک موج وقتی نه چی دیگه باید یکم دشمن برنه را گون کنیم بعد این را بشنه این کلاغا سر بگیم که چی بلای مشنای این قصد قلعه فرزند تا اکجا میخواه در ماجرات از اون میکرد. نامرد رحمان روزی نیستم. ببینید برادر حالا از کجا صدای خلاقت داده شده است. ببینید من با این فکر روزی نیستم. چرا؟ وقتی که اگر چی گفتید نامشه کلاغاس گفتید چی گفتید؟ کلاغاسی رحمان. وقتی که همین نفر نباشد و وقتی که یک شخصی با باشد از روی خیرات کار گیرد و مسئله را با خیرتانه حل کند هیچ خونریزی به میان نبیاید. ما چرا این رو پایده ایستیم اول خونریزی کنیم بعد این رو دفع کنیم؟ ما باید کار را توجه بریم که من پیشتر گفتی روسا когда есть ум не надо. بله. وقتی که یک شخص با خیرات میبیاید با سخن با دلیل با حجت با علم با دانش ثابت کرده زمین کشور را حفظ کرده میتواند برای چی لازم است خونریزی؟ البته لازم نیست. انا برای همین هم امروز حکومت تاجیکستان به این خلاص آمدنش در کار یک بار امبیتسیا را یک سوموند حرس ملک چاک این غارت و پارد و این چیزها را یک سوموند چشم علا کردن به مال ملک مردم را یک سوموند گرفت جمع کرد گرفت خورد برد مایلش شد تمام. امروز وقتی آن رسیده است که یک بار فکر کند که با همین حالت تا کجا دوام میدهد میتوند دوام داده یا نه یا روسیه شده میرود یا حالتی که قدافی روبرو شد به اون روبرو میشود. این خلاصش را باید حکومت برورد پیش از همه و یا اینکه اهل خیرات را گرد اطرافش جمع کند شخصانی توانه را گرد اطرافش جمع کند وارد کار کند و خودش هم وارد کار شود مثل قورباغه درون چاه پنهان نباشد از نظر ناعیان نباشد وارد کار شود. وقتی که از اودش نبرآمد مرد دکچه مرد نوار بگوید من از اودش نبرآمدم 30 سال باز از اودش نبرآمده بودم فکر میکردم از اودش میبرایم یک بار دیگر جان زدم این کاری من نبود است. اکه محمد جان سلام علیکم بار دیگر گوش یک دقیقه دیگر گوش کنید. و وقتی که این گپ رو گفتن نتونست یعنی این گپ رو از اودای گفتن نتونست ملت باید سر کار بیاید. ملت باید پیش از همه به طور آسایشته بدون خشونت با طور قانونی مسئله این چی گفتید کلاغاف گفتید کلادم گفتید چی گفتید مسئله این رو دیده براید. بعد از اون نفری باید در رأس کشور قرار داشته باشد که با خیرات بدون خونریزی بدون خشونت با گفت و شنید این مسئله رو حل کند. بیهوده تخصص دیپلماتی وجود ندارد. اینهایی که برده گفتگو کننده شدن یگان تاش دیپلماتی به صف هم نمی رود. باید شخصان تخصصی یعنی یک دیپلمات صف هم می رفتگی به سر این کار بیاید. یگان نفر نه سیمومین یتیموف نه عظیم ابراهیم نه خودی همین رئیس جمهوری امامعلی رحمان اینها دیپلمات چی و صف هم نمی روند. این کار باید در این مسئله تخصص داشته باشد شخصی حرفه‌ای باشد چی گفته چی شنیدن در کار باید بداند چی نیرنگ‌های سیاسی استفاده بردن در کار است چی مانورها لازم است باید این را بداند. این مثلا گریم شما ببینید میدونید عظیم ابراهیم تخصصش چی است؟ یکون نفر شما میدونید عظیم ابراهیم تخصصش چی است؟ گیولوگ است. گیولوگ مردم ما میگن موسیقی را به یخمالک بازی چی موندن؟ آخر گیولوگ را میبری به کارهای دیپلماتی به گفت و شنید دیپلماتی
میدونید صمیمین یتیموف کی است؟ معلم مکتب، آموزگار معلم مکتب رو آوردن گنرال کردن امروز رئیس کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان. این رو بعد گفته شده دیپلماتی چی مونده است؟ با این رو بردن به باندیت ها رو برو کردن. برای همین امروز روزی رسیده است که باید شخصان حرفه‌ای سری کار بیایند. اگر شخصان حرفه‌ای سری کار بیایند، من باوری کامل دارم که بدون خشونت این مسئله حل می شود. برای چی؟ برای اینکه نفرانی هستند که شخصی حرفه‌ای، شخصی که به این مسئله صرفا می رود، وقتی که سری این کار می بیاید تمام جامعه جهانی را دقتش را به این مسئله جلب می کند و بعد تمام جامعه جهانی ثابت میکند که قرقیز در زمین تاجیکستان نشسته است، زمین تاجیکستان را غصب کرده است، ثابت میکند، به ثابت میرساند و دیگر قرقیز دهان گشوده نمیتواند. قرقیز را وادار میکند که به حجت رو بیارد و قرقیز را وادار میکند که به حجت تن دهد. برای چی این کار نشده شده است؟ برای آن که اینها دانش دیپلماتی ندارند، مدار دیپلماتی ندارند. انا برای همین هم این مسئله حل نشده شده است. 30 سال باز حل نشده است، من بعد هم حل نمیشد. در وقت جوانی جوش خروش در کار میکردگیش امام علی رحمان این مسئله رو حل کرده نتونست، اکنون در پیری فرتود شدنش حل میکنه. نمیشود آخر. از روی انصاف باید خودش به خلاصه بیاید. اگر به همین حال ملت رو داشته گرفته بردن گرد، ما از سرخمی بیرون نمیشویم. این مردک باید به انصاف بیاید، باید وجدان این مردک رو عذاب داد. برادر خوجه اعلی چند بار سر جنبونده ایستاده، یگون چیز گفتنی هستید؟ احمد شما به یگون عدل تیم کنیم، یگون ما ویدیو چوت که کار پارتویم ویدیوی سهاروبا بعد همین تیمی را برادر خوجه اعلی در همین پایان نگاه کرده ایستید. رقم واتساپ ما رقم است. به همین رقم واتساپ بگیرید بنویسید، من به شما جواب میدم. شد من سهر یگون ویدیو کارم پارتوم حدودی که سرحدی که همیشه تریتور هست، گوجو خونه قرقیز، گوجو خونه توجیک، کدام طرف اوب میبیاد گوجوچ خیل توچنه همین دهه که من زندگی میکنم من خوجه الو اصلا بمباردیروفکا سخت 8 ساعت همینجا بشد. من توچنه اینفورماسیون شما میپرتم بعد ابسوجات میکنم، لیکن هم خود گفتنم که حکومت تاجیکستان اینجا اند من شما به یتیم این معامله گفته نمیشنم. اکا روی ما دو همسایه کشور باید مسلمان خلق یا چیز وقتی که از روی دین گیریم یا چیز رازبراسی کردن نتونه، باید 50 نه 50 نشر کنه، پاپالام تقسیماتش نشر کنه. قرقیز هیچ کس قنجی پس نمیکنه وقتی که گوش نمیکند. حتی قرقیز گوش نمیکند نکی حتی حکومت حاضر تاجیکستان، من نامش نمیگم، حکومت حاضر درباره دولت ما گپ رفت است و اونجا امروز هست یا تیم فردا نیست. خیر حکومت تاجیکستان ما در با قرقیزا گفتن که 70-30% برای تاجیکا 70% با نه همین تمام 110% یعنی ویار 0 مینус 10% یعنی تاجیکا می 0 پلژن میکنند. تماما دگوار با گوش نمیکنند. نگاه کنید برادر، من همون جایی که رها شدگی حل میکنه. شما شنیده بار میکنید جانب تاجیکستان چه حق دارد که مسئله را 70-30 حل میکنه؟ کی به آنها حق دارد مسئله گذاری کنه؟ نه حالا این چیز استید این چیز داکیومنتات شدگیش نه، حجت گذاری شدگیش نه، هم تو پرلژن درجه پیشنهاد میکنن. محمد شفقت محمد هم تو بوگاپ اودی بوگاپ نقص درجه نه، تو همین وقتی که نمیفهمد فهمیده تماما نمیفهمد. سخن تو نگاه زنم این مردا کردی مالش بفرمایید. نه فهمد اگر با شما چی با اینجا تعریف میکنید
اما شما برای چی تعریف من میکنم تعریف حکومت نکرده دوستم با پدر هر یک لعنت شخصیه اما حکومت پدر لعنت باید رود تمام دیگر یگان راه نیست دیگر در اینجا باید رود تمام وقتی که همون بدبختا با منفعت خودشون کار میکنن دیگر در پشتی وای گل زدن در کار نیستن وای باید 1% نگیرد 50% نه 1% باید نگیرد اینجا با عزت امان در کار است عزت امان در کار است که دیپلماتی باید این کار رو حل میکرد باز گوش کنه دیروز جنگ من یک روزی که بمباردیروفکا شد یک روز پیشکی 3 ساعت رستیان 15 متر سنگزنک شد فقط سنگ بچه‌ها دروازی و شیت پیتوی برد 3 ساعت فقط سنگ همین جنگ قدیمی شد فهمیده بوله همون دروازه که گلاونوی میگود دور شوروی از صوب شوروی ساخته شدگی اکن اینجا برای هم توجیکستان آب میخورد از این دریای و تونل میگویم ما قرغیزستان با ازبکستان برادر یک دقیقه صبر یک نفر به نام یک کرگیز برآمده است میخواد صحبت کنه بفرمایید الو سلام علیکم با همه مهاجران با همه بینندگان شما از شما یا التماس همه کرگیز همه و هم انسان های هم خلاص و هم مومن مسلمان های چه خیلی باشد نباشد پشتی یک نفر دو نفر ویس کرگیز ویس ملت کرگیز گنده کردن در کار نیست برادرو ما یک دشمن داریم فقط هم یک دشمن هم دشمن فقط گپ زدنمون در کار پشتی یک کس دو کس همه یک ملت گپ زدن در کار نیست плохих наций не бывает бывают плохие люди اوزمان هسته اوزتون هم برای همین گوش کرده سر شما را همین فقط قرغیز خیلی گفته‌این در کار نیست این گپو میفهمین هیچ که قرغیز هیچ که در جا نگفته قرغیز خیلی برادر تو اول نمی که هسته کنه یگون قرغیز خیلی نیست هم قرغیز خیلی گفته تنقید کسی نمی گپو در کار نیست برادرو شما میتونه گوش کنید نه یک سوال شما میتونید همینجا بیاد بار ببینید شرایط ما اکا جان این قرغیز نامرد نباشه برای چه انتظار پس چند برات رجلانی ایجاش ما روی روشان میگفتن که امروز بگم ما وروخ هم میگیریم امروز بگم وروخ هم میگیریم یا اونجا همشون در یک چیز چی میکنن میشینن باید یگام ایده این اینا اصول اخیرمون نموندن در که این نامردا در که اجاز سلطت ما را قریبش نشد تا دین را میومد سلطت ما را اروجاش هم میکشدن میکنن چی بدبختیه که یک نامرد قرغیز میاد سلطت ما را اروجاش میگه امروز ما متحد باشیم قرغیز یکم چیکنه بعدی کلاغا سرفراش میریم ان شاء الله یکم متحد شوه نکی کلاغی رحمانov نمیپره که خلق متحد بشه چی با نمیگم مهاجرا بخیزیم بیاین ما آزی ما را هسپیسکا خوینی گذادن که ما باید برند سر این وقتا باید اون باشه برند پیش برادرای وروخ باشه در پیش برادرای چی باشیم که یک کمک باشه بکنیم نکی نمیپره کلاغاسی نامرد رحمانov انا برای نم ما باید گیریم بنی نوای حکومت گیریم باید نوای حکومت قپیم اون نوای ها گناه گورا برای که توی نه روز ما آورده رسوندن نه توی نه روز خلق ما عذاب کشیده ما نباید یک ملت دیگر را تنقید کنیم نه ملت نه اینجوری حکومت قرغیزستان چی یک هزینه برادر خود اکای نمی اکای خود تو گفتسی که یگان آدم ناش ندیدم گفتسی خود گفتسی نمی اکای حاجه الله لیکن این گپ خطاه آلی گوش که برادر من در همه برادر گپش موافقم نگاه کنید برادر یک چیز از فکر کنید که یک شخص پرزیدنت های مثلا رحمانov پرزیدنت های میوید در مرز جنگ میشود حدود علاقه 4 روز 5 روز شد چرا در تلویزیون‌های تاجیکستان از همین صحبت نمیشود چرا نمیگن که اصل واقعیت در مرز چی شده است چی گذشته است این برادر میگه که ما 70% مصلحت شد پیشنهاد شد چرا همین پیشنهاد این برادر من نمیدونم از کدام حجت گرفتگی گفته است ولی چرا این در پیشنهاد به مردم داده نمیشه چرا به جای از مردم کار میکنن و وقتی در کار شو مردم باید در میدان جنگ باشن برادرو میره دریاتون بگیرین نمیجه موازی صحبت کردیم من باور دارم که بعد از همین تنجی شده و بعد از اگر همین چیزی حل شد نمیدونم به چی حل میشه ولی این همین شخصانی که یراق گرفتن و برآمدن از مرز ما
گراجدانیایی که گرفتن فردا اینمیو گناهگار و تروریست اعلام میشوند به دست انمی حکومت اعلام میشوند این واقعیت است برای که یک بار همین خیلی شده بود همون برادرایی که برآمدن پیشگیری کردن از اون یک حمله شده بود در نمیدونم شاید کی بود خلاص که محمود خدایگاردی بود کی بود برآمده بودن شما میدونین آگاه هستین که بعد از همون که این برادرها رفتن دفاع کردن از حکومت و از مرزهای تاجیکستان و در تاجیکستان حفاظت کردن بعد از اون گشتن اومدن بعد چند سال اونها رو همش تروریست اعلام کردن همه رو به خط رسوند به زندانو کشیدنش اگر تو وقتی که دو زمانی که همین رحمانوف در سر حکومت باشه و همین یتیموف باشن و همین سیاست هایی که اینا دارن از این دیگه بالا کردن نمیتونن این سیاست دیگه آموخته نمیتونن اینا همین سیاست قطعی میرن اگر همینا باشد به منفعت ملت تاجیک یگان چی ختم نمیشه برادرها همش به ضرر ملت تاجیک تموم میشه کشنیدین دست برداشتن برادر نگاه کن ما فقط از همین دیروز هم میگیریم همین حکومت حمایه رحمان هم میگیریم این مشکل نه تنها در این زمان درش زمان با وجود اومد یه دوره ترسون و جبار رسول از اون دوره اینجا موضوع نگاه که در ما دو تقسیم شدیم چی گپ رفته این میگه که قرغزا را اشاره نگو قرغزا را میگه اشاره نگو نه چرا نمیگم ما باید دندان نشون بدیم مراقبا نمیفهمن این مردک زندگی میکنه همسایه در بدر دیده زندگی کده حالا ما قرغیز دیگه بونه دیدیم ای پیش خیلی درش اشیش میگم که اون خیلی اون خیلی اون مردک زندگی که رمضان همیشه گپ بزنه چند تکر ما رو یا میکنن خیلی آدم هستن عقفو یک نفر همه را گنده کرده اکور نیست اگر یک نفر شیخیل باشه حکومت شیخیل باشه همون حجت های تاریخی همین دریای اقصایش میگن نامش دریای اسپرای اون رو در فیسبوک ما دیدم اما خریطه دریا را برآوردن در حدود تاجیکستان داخل نشود ولی گفته است که ما اومدیم 30 در 70 تقسیم که به همین هم راضی نمیشود شیخیل ما اون مردم میگم که ما یک کس گاب یک کس در اویلت به اورود نمیشود کیمچی نمیشود ما با این نیت ما میگویم یک حکومت نمیشیدنی داریم اما حکومت باید قپیدن در حکومت همون میخوابیم حکومت ما چی نمیکنیم طرفداری نمیکنیم حکومت هم کیریزه گرده کنن در کار نیست ای برادر حکومت هم کیریز ما نبرات دشمن رو دستون بکنیم نفهمی نمیره اما این حادثه در همین حالت با وجود اومد کبیر صبر کنید اینجا یک مختار حسینوف بله برادر ما از شرکو سلام علیکم اول و رحمت الله و برکاته با همه تماشابینان عزیز و دیگه ما در آنجا زندگی میکنیم من برادر از خوجه علا برآمد اون گفتگویی که این میگوید در حقیقت راست است و من دستگیری گفای این برادر میکنم همچنین این در مرز ما آن کارهایی که میشد فقط ما میدونه این مسئله یک روزه دو روزه نیست سالهای 91 یکمین بار شورش به وجود آمده بود همان وقت سرشدگی تا حال دوام دارد اعضای پیشم شورش در تاجیکستان آن حزب‌هایی در تاجیکستان بود همان وقت هم این شورش بود این مسئله حل نشونده است این قرغزهای همسایه نمیفهمه یگان خیلی گپه و ها پلیتیسکی خودشون بهت نغز و آن جاهایی که سپرنی هست دکومنت کردندگی از طرف ما دکومنت نشدگی همین زمین هایی که خالی بود دکومنت کرده ندادن در وقتش امروز و ها با حجت اومده ما زبان ما کوته میکنه زمین ما است و ها در وقت SSR یعنی دولت شوروی اومده پرپیسکه تاجیکستان داشتن امروز زمین به نام قرغزها فرمت کرده شده است برای اون که اینجا همه گام میزند از حال چورکو ورخ با خبر نیست بچه‌ای که برنده گام میزنن
ما که در همین مرز هستیم ما میفهمیم این کورو. برای همین هر خیلی گپای مثال بعضی کس میگن این برادرو این هستید نفهمیدم میبخشید حاضر شما در چارکو هستید؟ نه برادر حاضر من دور از چارکو هستم ولی ما همین در همونجا زندگی میکنیم. من میگن که در اطراف چارکو همون در اطراف وروخ همون سلاحایی که پیشتر برای مشق حربی آورده بودن گردونده نبردند. از این خبر دارید؟ نه نبردگی این تشویش ها چندین سال 2004 مونده هم خیلی پدگتوفکه کردن بچه های تایار کردن بچه های هم تو به سلاح ندوسوزن بچه ها نامنویس شده پیش از همین کورو اول اوچین گذرونده اون منزل مثل جیتلو چخیل میگون وای مثل بچه های مثل وای کوچه که میدونن از دیگه جا میامدگی سرباز هم نمیدوند برای همین بچه های گرفتگی که و همچون راهنمو کوربست کرده میشه شو فهمیدن در کور که اون بچه هایی که از جانبی چورکو وروخ گرفته میشه بعد همچون راهنمو و کوربست میکنن اون کوچه ها اون راه هایی که در دشت هست حاضر سرباز و راه ها رو نمیدونن استراتژی چیست که وای جوی همیشه همین بچه‌هایی که مثلی هستن هواها میدونن برای همین واهای بیاردن چیغ زدن واهای از کوچه برادر از کلوب برآمد کرده برادرای کلوب رفتگی همش یگان تاش سالدات نیستن اونا همش گرجدانین بدن او برای همین بچه‌های سرباز هم دیدیم که ما در شوکت بعد کپت گام زنیم به وقتی صبر کنید بچه‌هایی که سربازایی که رفتن بچه‌های ما راهنمایی کردن چون که وای کوچه ها وای تانکوچه ها هست وای دشت ها هست وای کوه ها هست بچه‌های ما در خورده در وای کوه بازی میکردن سیر و گشت میکردن وای کوچه ها همیشه میدونن این برای سربازای ما یک وزن الیمنت بود برای همین بچه‌ها رو گرفتن قطع امروه بردن این چیز جدا کردن در کار نه که مثال بچه‌های خلقای بیچاره به پیش گرفتن نه وای بچه‌هایی که همون در همونجا بودن همشون پدگتوفکه شده بودن 10 نفر به هر گروه تقسیم کرده بودن این چیزها بود پیشتر از سال 2004 باز این با سرزدگی نقشه ها برای همه قرغیزهای حموق استوبکه میکنیم ما من رای دادم همیشه دادم باز با خواب نمیستم این مسئله فقط میخوان صحبت کنند. سلام علیکم اوضاع هستا؟ بله هست اوضاع ما همی انتی اوانگاردیم دونه برادرو انتی اوانگارد برای اوانگاردوی چوپلوس بعد مسئله چی میگن که قرغیزو برادرای ما قرغیزو خیلی با خدا قسم اینه برادرو دروی یوتیوب 2010 گنسید ازبکو زنه میبینه چه ازبکو را در خونه الله در درون مسجد گودکو را در گیروندگن انا خلق با خدا قسم به مردم این خلق دی بازی کردن نکنه این پاتولی با جنگ میشن چی خیلی میبره خیلیشون اومد قرغیز گفته گام نزن دیگه را قرغیزو را فهمون گروپاشو درو تازیک میگن توجیکو را گام بزنه دیجا برای اول اپشتو گام نزن کورها چی میشود عاقبت همین مسئله چی میشود همین تلاشی عاقبت همین مسئله اینی کالونای خودمونو برزگو روان نیم خیلی جورا گیریم همین گرانسی توجیکستان و پانی بیتون بردارن که با میاد پگرانی چی جامونا گذاشتن تمام با ممکن جنگ نشود تا گلی با جنگ میشه با فکر من شو انشالله نه استغفر جنگ نشود با جنگ میشه این مردم پتونکوی نو منگولو پداناتو اینا بینه برادر قرغیزستان رفتگی رو قپیدن تلفناشون گرفتن زدنشون اگرانسی ازبکستان ورن سر دادن 40,000 پولشون هم گرفتگیان برادر ما فقط درباره مسلمانی ها برادرن نه که مسلمانوش همش وای الکش بیسروی سلام علیکم هم خگا گفتن بودم سلام علیکم گپ دیگه قسمتی
برادر از نوحی فرخور بفرمایید. سلام علیکم آقای محمد جون. سلام علیکم با نگرانم. با شما یک منین اخما گفتنیم نشد همی خلاجنی هم توریستانی خدمون و نشد همی کرزو. این همی کرزو که اگر ما همی چند سالای او گذشتگی را بینیم 10 تا توجیک خدمون 7 تا 8 تا توجیک خدمون مردگی همی مرد. یگان توجیک زخم هم شدگی نیست. هم مثلا هم صبر کردیم توقت کردیم خیلی تو همین قدر رشید. بعد این دمی خونی همین قرضو همین یک خونی حرام دارن که هر سال در ماه شریف رمضان باید یک خون برزونن. سال گذشتگی ترکا قطعی جنگ میکنن در همین دولتی خودشون خانهاشون هم میزنن در میتن یا رحم ندارن. این هم توشیف سیستی دولتی موردی سیستی خلقانه سیستی ملتانه و همین دیداری همین سیستی دولت دید که رحمان یا ریخای گفت که به ما یاد 2 اصول هم میمونه. ما در زمین او در کنست در یک ما زمین خودمون هم نمیتونیم 2 اصول هم ما در اگه پریلگر نکرد که بیا خواهی اگه در گور کنیم و همین ترسی ما خیال کرد که دولت ترسه خلق شما همین به همین چی میگیریم واروها ایست کسکایی که انکلاو برو ورده در کی جایی را برورده من هیچ که نمیدونم. یه هم توقعت هم توجیه هم جنگ هیچ کدام کنیش جنگ در کنست ما هم زیر جنگ نیستیم. بله برای هم خدا نگهبان داره تویستان خمانه میدونم این رحمانو یه ریخمانو یه هم پس قدی پس توجیه که پس دارگه هم قدرت ها پس دارگه که در قرغز خیست در پروت شما باوخت خیال کرد که ما خلق هم میترسه نه که دوخی خلق ما را نفهمید که یا بستن که نفهمیدن بازی همین توشیشه 2 هفته از او 3 تعریف داشتن وروخ هم میگیریم باز بعد همین جنگ کامنتاری یا خیلی چیزشون بینه توشی و اخورا دارن خیلی رفت گرمانیا چکاری کرد نکرد آمد در جای استراز ما را 2 اصول همون دید که این خلق توجیک یک مظلوم شدگه این ریخمان مظلوم کدگه مورا با این واسطه همی گفت که ما این واروخا با همین نتیجه گرفته میتونیم خلق روی ترسدگه خیال کرد. برادر وحدت فکر شما چی است؟ تشکر به شما برادر فرخوری. برادر وحدت چی هستید؟ میکروفونتون رو گرم کنید. السلام علیکم به همه. ما خودم اساسا در همین گرانیت خدمت کردگیم. همین گرانیت ازبکستان قرغیزستان ده. قرغیزا را فقط ای با زوره و با برادر گفتن هیچ وقت ای کار نمیشوه. همچون ما همین افیسر زپسم. یا را فقط جنگ کردی. اینا همین 16 روز پیش اینمی جنگ 16 روز پیش مصلحتی کلان شدگی بود در بدکین. در بدکن مصلحت شدگی بود که باید همه نیزاب میزدن نه که همین تشریف وقتی که باید چی میرفت گرمانیا میرفت و تشریف اساسا کسلی چی های شیشوشای باید گرمانیا میرفت وقتی که فرمان شدگی بود ما گرمانیا میروم همجا افیسرها یک افیسر به نام توجدین هسته توجیک یا دیگه شمس باید هر ده همینا را میپروندن هر ده همینا را که میپروندن از انمی جنگی که سرشید همین جنگ اساسا همین افیسر خدمت همین شمس کرد ای هیچ که پرسیدگی نبود ای حکومت از میگن که ای حکومت خودش چی کرد اجازه داد که ها بزنن نه به خدا ای کاری خیلی نبود همین آدم همین شمس ناموس وجدان توجیکیش چه خیلی که اینمی مثال چی کرده است نه ما موگ در اینجا ناموس کرده استیم انا همو خیلی چی برامد زد باید حاضر اگر همین قسمی که حاضر باید تقسیمات شود تقسیمات حاضر برادر گفت که 70 درصد هیچ وقت نمیشود 70 درصد وقتی 70 درصد شد همین توجیکای رفتن یک شهید دادیم یک جنگ کردیم اینو چی میشود اگه چی میشود چه که همه
فکر کنین که همین 4 خونه داری و تو در همین خونه آخرون محکم کرده میاد رازیشه نیمتی بعد تو به بیرون میبروی همین خیر نه این خیر هیچ وقت نمیشوه هیچ وقت این کاری که ویا گفته استن فقط باید هاز اینجا اگر همین سایمومی باید مثال همین کارا چخیل کنه بگه که برادرها همین ایزاد امون سارتیا یا که انا کی سارتیا اونا قربان سارتیا غفور سیدو یعنی او غفور سیدو هاز اكو او دیگه اوجه پیرشید همین قربان سارتیا انا اون مردکو وینن انا اون مردکو جنگران سارتیا قفوش میدونی که هزار توهم میروه 1000 توهم میروه هاز در نمی جنگ نگاه کن همین چولوفو را بین همین چولوفو هر روز دستاش پام کردگی و همه جیپ مرسیدس سوکت میرن چی به لای گرانیتسا نمیوین برای چی نمیوین لای گرانیتسا برای لای گرانیتسا ده خلق کمبغال میوین الحمدلله خلق مو خلق نوترسای ما اگه وقت خواب کردیم قرغیزا با خدا قسم اینا بچه‌های خوجا اعلور هم گوش کردن همه در تواش دیگه بود که مغازینا اینا یا مغازین در ما درونی چه میاد چیزا میگیرن لوبوی سای مغازین میگه پلانامتا میبرن میروان همین در توا زنای تاجیک حقارت میکردن просто یه غروری تاجیکی نمیدونستن چیه غروری تاجیکی با خدا قسم لیش نیاتش من این لوبوی время готово همین جنگ مثال چی کشیدن اینا بیو میریم هسته آدم هسته اینا در همین سویت لیش نقطیما هستن که همه واینا هستن که میروان لوبوی время جنگ میکنن لوبوی время آخه اگه کی بده قرغیز بیاد در روی خونه ما بدویا ما بگیم که اینا ما همه 70% جایته و 30% جای ما با 2 ماه پس دیگه بیا کالونای ما رو پلاته با بگیر دالش یخه هیچ وقت طوری نمیگیره این کار تشکر برادر از خوجه علو برادر یک کلمه گازنم حاضر یک دقیقه برادر خوجه علو سلام علیکم برادر یک کلمه گازنم برادر خوجه علو اول من گفتم کو 50 70 بسی این پیشنهاد این من نگفتم که از یگان دکومنتی افیسیال این هم تو یک پیشنهاد یگان چیز به روزه نه لیکن حاضر وقتی که گفتید کو حاضر قرغیزا هیچ وقت این تریتوریند ما به لیلک رسوندن نمیتونستم لیکن ما هم موجیک کک ما تمبول ما ماشوی خلق اینجا ما کک موجیک هم رنگ مسلمان اساسا اینو به مردک بن کار کردیم حاضر ما شما میگم حاضر همین دیروزه بمباردیروفکاند خوجه علو 8 ساعت بمباردیروفکا شد از طرف قرغیز گوارد پرزیدنت ما داشت یگان خیلی وای شدگیش نه ما به نهایت بقوت ده گوارد پرزیدنت ما گوش کنید انا کن اینجا ده 4000 اهالی ما یگان خانه قرغیزوی علو سر نداد حاضر پوین من انده حاضر من اینجا شتیم حاضر یا 10-12 خوجگی قرغیز و حوالی 20-25 صدقش هست یگان جوش نرسیدیم داشه گفتیم که بینه چی با چی میشه لیکن حدودی که نزدیکی وای بود همین خوجالو عقب‌ترش 4-5 خونه همین بچهای مویا علوب سر داد امروز اومد بچهای مسنی همسایه اومد ما گفتیم یگان جو خونه علوب سر دادگی نه چه به اونجا علوب سر دادتون سببش چی و میکلی خان میکند من تاتات قلق میگود میرد با طرفش هیچ وقت زورش نمیرسیدمو لیکن کنکریت دگوار نمیکند کی حکومت جبران میکند خونه های سوخته شده رو بعضیشون خونه خودشون سوختن تو نه هیچ وقت قرغیزوی میگوید اگر دیگر قشلاق‌ها نباشد نمیدونم میگی نزدیکی های ما قرغیزوی هم خونه خودشون نسوخت ما توجیکی هم خونه خودمون نسوختن میگی قرغیزو ما یوتیوب دیدیم که قرغیزو حاضر همین نزدیکی ما اومده سوختن و گریخته برفتن تیز گرفت پروست این یک چت قشلاق بود اینجا بچه‌ها اسپید نکرد نسبت طرف بمباردیروفکاند بود نسبت طرف پوینند بود اسپید نکرد گریخته برفت پروست گریخته برفت خیلی ما این حدودی که راستیان اصل کوردیناسی گیم با زبان نگاه کنید برادر خوجه چند بار گفته که من همسایه‌ام قرغیز است من همسایه در بدرم قرغیز است گفته اینجا چندین برادر تصدیق کردن گفتن که اونها میبیان از مغازین بیپول چیزها رو گرفته میروند دست زوری میکنن با دختران گپ میپرتویند
نه این خیلی مسئلهش نه شما نقض نمیفهمید آدم اینجا نیستید نه این خیلی کران نمیتونستم فهمیدید ما همه میگم که فیزیک زورش نمیرسید باز استید نه خیلی بای کانتر خطا کردن فقط بعضی توچکو به خطا گرفتن درسته ممکن دیگر قشلوکو هم خیلی دیگر جو هم خیلی اینش من انق نمیدونم من جایی که حدودی که من زندگی میکنم اون روز بمباردیروفکه شد من همین راستیانه میگم حوالی که من نقض میشناسم همسایه قرقیزستان زندگی میکنید باز من در نورمیا در خوجه آلو همون جایی که بمباردیروفکه شده که تقریبا 1 کیلومتر است یا نه خونه خودمانده شدیم کامپیر کودکو خیلی شهر با سهر خود خود میبیود حضور به خیلی اوبوز تیر نه اوبوز مینامیود پکا یکان بای نیست نه حضور یه چیز میفهمونم این قرقیزا وقت این تریتور ما بیخی کردن نمیتونن حدود همه خوجه علاوه این خیلی نکرده است نمیکندم نه که با بچه ما مرد این خیلی هم نکرده تو نکی لیکن همون گفتنم که یک سیستم هم خیلی کی اخی دولت زکانش یک با گفتو روسو زکان قبول کرده شدگی من قرقیزان میگوید که این تریتور باید فکر من برستیان پریمرن 5 10 15 کیلومتر به خونه سوابود فروش بشنش در کور وقتی که سوابود فروش برای شد حوالی خونه زمینی کی خرد اگر قرقیز خردن قرقیزستان توجی خردن توجی اگر همین فکر من شخصی این بار نگویدم که 70 بسی روزی شد یا هم خیلی گفت اگر هم خیلی شود خود استید مسئله حل میشد ما خودمون خونه قرقیزو میخریم قرقیزو bez ابیده نه که حکومت قرقیزستان روز استید یک دانست ما آدم هم میتونم پروس فهمونم و شما درش گازنید وقتی که اگر هم خیلی شود اینجا یکان کس پتیر نمیکند 50 نه 50 مومن مسلمان میشیم ما یکان خیلی دولت همین قانون قبول کنه نه که حکومتی که بیشکک اند دپوتاتورش دیگه قانون قبول کرد یکان بساب زمین و نه که دو نه همسایه من باید من خرم همون باید خودش میبرد یکان ابیدش نیست برادر خوجه الله گوش کن من گوش کن برادر میگه که ما خونه های او را خریم چخیل ما زمین خودمون پول میتیه میخریم این گپت وابشه توغری نیست یکمش بسکن یک مینوت گفته که حاضر که اما زنای تاجیک غم نمیتن ویدیوش لیچ نمن خودم ویدیوش دارم فهمیدی زنی تاجیک گریه میکند میگه که سالدات قرقیز اومد فهمیدی خاطی 2 تا دختر چاش وای با بچه داشته بچه‌اش مایده بدیا فهمیدی اومده میگه با هوایی چی کردی در کجا در کدام نوحیه در کدام نوحیه در کدام قشلاق من راستی گفت اینجا خیلی تریتور وسیع کلان من همین حدودی که قشلاق زندگی میکنم من اینجا میدونم من روز از چورکی 12 کیلومتر دور از ورق تقریبا 10-12 کیلومتر دورتر راستیان جایی که همین سنتر بغالتی دیگه مو اگه بو نه نه گفتم توی از جهت که ممکن دورتر هم خیلی شدگی هم خیلی نمیکنم شدگی چون راستیان کلان این طرفی ممکن ما یک گوزنا برادر یک مینوت اگر قرقیزو وینواد نمیشیدن کودکو رو نمیزدن اگر قرقیزو وینواد نمیشیدن ایک جنگ ایک پروتیف سالداتو نمیکردن و پروست پروتیف و خیلی شما برادرین شما مسلمان نه چی با که وقتی که قرقیزو زوری میکردن توجیکو خبدن نمیگفتن که شما مسلمان موناکو جای ما رو گرفتن ضبط کردن او وقت ما مسلمان نبودیم تگده اکگده که ما که زدیم سرازا ویژه مسلمانی میشه براتی نینا دتک نه ای خیلی نمیشه ای گپ وابشه من در گپی تو وابشه روزی نیستم بس اکا گوش کن وقتی اگر وایو برادر میشنن میگفتن که بچه خود جعلو رو یا که بچه آن طرفی چیا ولایت رایون لایلاکش میگفتن که بیا خیلی اینو قشنگ شما این قشنگ چخیل که آدم با خدا قسم آدم حاضر ما با فکت دلیلش میگم زمین خش گندم کوریدگه نمیتونه برای گندم خش اومونه باور میکنی توجیک در زمین خودش نمیتونه برای اومون تورغی زمین منم خیل حوز منم خیل زمین دارم اگه چخیل که میبرویم باید خیلش همجا گام میزنه که وایو برادر ما نیست برادر نیست ورگ همه وقت ورگای هیچ وقت برادر گفتن نمیشود فهمیدی اگه چخیل که برادر ما بوده که مادر من نمیتونه که ای خونه برویه من نمیتونم یک گندم اوتی من نمیتونم که ای خونه برم یا که اپا و خواری من یک از نمیتونه ما
брат мегум, ман бародар мегум, мега ига вообще тугри намегира бародаро. Бо инҷа одамо ҳастан ин акои мисол ба саводо ҳастан ки медонам баҳодур чизе гуфтани аст кай боз даст мебардорад баҳодур чӣ акаҷон ами вешна ами коми ки ами бига қирғиз мардай ман ҳазор боро мегӯ омада ё бо мегӯ ку агар ёра ход тем ё як аё дар сари мо чормағз мешавад дар сари солдатои мо чормағз мешавад ёра вообще чӣ кардан дар кор нест таъриф кардан дар кор ё зараи мусулмонӣ надоранд ин ами бародару ма узбектаборо айошанд шав соат 11 шаб да мега дуромадан занои моро киштанд таҷовуз канд пирои моро мега реза реза карданд ин миллат зараи мусулмонӣ надорад ака ҳеҷ вақт мусулмон гуфта дар кор нест намедонам ин ком одами ҳаст ёра иқа таъриф мекунам ан ба фаҳмидагӣ ман 4 одам ина узбекои ҳастанд 4 каса мега ая хонаи мо 4 каса киштаган очама бобома гулакои 3 сола 4 солара чӣ дар кор ёра иқа таъриф мекунад бояд ёра вообще ход додан дар кор нест иҷози гуфтам ки забон дроз накунад султоҷи як нафар бо номи сабаби ҷанг алло салом алайкум алло овози мо шуморо мешунавем овоз аст ҳаст овоз ман як бо бародар ваҳдат дар он гапе ки дар бораи вай гап здан сабаби ин конкретно ҷанг чӣ хел шурӯъ шуд дар ҳақиқат амин қирғизо чанд бор тир мепарондан вай мекарданд мо иҷозат надошт дар ҳамин дафъа ҳақиқатан амин раҳмат ба хизмат амин солдатои тоҷик ба аҳолии амин местни население ки отпор додан қирғизо нишон додан ки амин мисол силаи тоҷикои агар ки ина ба ҳукумат мемондим ба иҷозати ҳукумат мемондим ин ҳукумат дар ҳаёташ против қирғизо бо ҷанг намекард бо мерафт як пиянке дигар дар хирсон мегузаронду як кӯҳа мефурӯхт мерафт ин хел мешуд ягон бор ҷанг намекарду вай намекард мо чӣ хел аёхе барои ин мо раҳмат мегӯем ин солдатҳо ва ин аҳолии местни население ки ҳамин қадар сали сол ҳамин қадар сол мисол дошт донед ки мо бо шумо ҳамин тоҷикистон бо шумо ташаккур бародар ҷобир муҳиддин ҳозир як дақиқа бародар кабир хоҳиш мекунам сабр кунед инҷа чанд нафаре сухан накардагӣ ҳастанд аввал ба онҳо сухан тиҳем лутфан ҷобир муҳиддинов ассалому алайкум ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи мана мешунавед мешунавам шуморо бифармоед ман як чизи гуфтанӣ ҳастам ки аввал душман дар дохили худомо бовар мекунед ё не ман ин 2 рӯз 3 рӯз мешавад ки мебинам ин мардуми кӯлобу мардуми ин ванҷу ҳама буромада омадусен ҳама мардбачаи тоҷикистонанд вай шербачаҳо ин ҳукумат як макри дурусте дорад вай бовар мекунед ё не барои ҳамин аввал ҳукумата нест кардан вай болоя ин марз дар харита ҳаст ягон ҷо намеравад ина боз мегирем мо мегирем неки аввал якум навбат ин ҳукумат эмомалӣ дар ин ҷо якум очора нест карда шавад аз сари қудрат баъд мо мегирем нафаҳмидам ташаккур душанбе чӣ гуфтанӣ ҳастед душанбе душанбе бифармоед гап занед аки шафқан мумкин аяд сухан кунам бифармоед мо шуморо гӯш мекунем бародар хоҷа аъло гуфтанд свободная продажа бояд фаҳмем ки ин қирғизҳое ки дар он ҷо зиндагӣ мекунанд ваҳо дар ҳукумати шӯравӣ ҳамин ҷо буданд ин бародар хеле хуб гуфтанд ки свобода продажа шавад
و ها میتوانند این زمین هایشان فروخته از مکانهای دورتر از بادکنسک اوبلاست از اونجا حمله خرده میتوانند. برای همین این پیشنهاد برادر خیلی خوب است. اینا باید رساندن در بالا مقام که این حل مسئله یکی از حل شوی مسئله این است که باها در وقت شوروی در تاجیکس که سه پرپیزان بدن. اینا باید مفهمید این چیزها خیلی خوب یعنی اینوبت گرفته شود. اینجا باز درست فهمیده شود، یعنی آنها زمین رو نه بلکه همون خانه های خود رو میفروشند. بله خانه اینجا به ولجین کران درخت شنوندن، این چیزهای باید به اینوبت گرفت، نه اینکه وای به کوچه دب کرد. وای حدود چرکی و وارخ و خوجی علو اینجا قریب 100,000 اهالی هست. 100,000 اهالی با 8,000 اهالی از روپرو هست. برای همه قریزو هیچ وقت نمیتونن اونجا توخه زندگی کنن و میتونن رفتن اون وقتی که یک سوم معین در کیسه هاشون باشد که روان حوله خرن از دیگه جو. این چیز باید درک کردن در کور. حوزه دوشنبه یک دقیقه میبخشید محمد شوقتی، همین سبب پرداش شود قرغیز خلقش 100 200 300% روزی که حوله خودش جوهایی که سپورن تریتوریا هست فروشت رود، لیکن افیسیال ولاستش حضر زکان بروادی کسی که همین خونه رو فروخته نشود با توجیکو. فهمیده؟ نگه خلق 100% من اوورین، من گارانت میتم هر یک شما بازو من چند زور بودم تماشا کروز من 2000 زیاد همین چیز گستر میرد. بعد جایی که کوه دریا چراغگاه دشت موندگی با این جنده دولت کار میکند. بعد میگوید که مثال 50 نه 50 یو خی بود دلش بعد حساب کتاب میشود. فهمیده؟ وقتی که سبب شد یگان خیلی بمباردیروفی نمیشد، خلقش بیز ابید از همینجا میخیزد. خیزوندن نه مقصد خودشان روزی آخر برای که دلیمکاسی میگن که با زبان روسی همه خیلی شدن. شفقت محمد اینجا دو توش نه اینجا اینفورماسیون من دو دوستم که برای مسئله حل شدن آدم مری نشود. مثال اینجا بیچاره بچه‌ها شهید شد از هر دو طرف فقط دکزتاش برای هوا از اگر ایلوجا شود مثال فکر من بدی شخصی من برای جنگ نشدن آدم مری نشدن همین چیز پیشنهاد شود حکومت قرقیزستان اول حکومت قرقیزستان افیسیال نه خلق نه خلق دیگر چیز حکومت افیسیال نه دیگر چیز. فهمیدید؟ این چیز نقش شما درک کنیدون بچه‌ها. اگر همین چیز قبول کرده شود زونه که همین خونه های قرقیز ها رو خریده گرفته شود حالا حکومتش نمیمونه خیلی قرقیز بچه ها روزی قرقیز بچه ها کی شفقت محمدی 100% روزی بیز ابیده دست به دست میتید. میگوید که انا خونه من نرخی بازاری اینجا خودش هر یک قشلوق نرخ معین خودشه هر یک سوتق زمین نمیدونم چند سوم خیلی تقریبا سوم نرمال نمیشد در اینجا میگیرن. یکون خیلی ابید نیست، یکون خیلی پرژینی هم نمیسو کتو ویگل کتو نویگل تکون پنیات نیست. فهمیدید؟ یکون خیلی همین با فکر من خیلی من آدم میسو وای نیست ردن گرامت نودم اروی دین اروی مسلمانی برادر مسلمان هم خیش نشتر کنی یگان خیلی ابید نیست. مثل اگر همین چیز حاضر مجلس اولی خودمون مجلس اولی دوشنبه پارلمانت قرقیزستان همین چیز قبول کند یگان دپوتات که اروی قرآن گپ زدن توند اروی دین همین مسئله قانونگذاری کردن توند به یگان آدم کشی به یگان ابید پرابلم حل می شود. فهمیدید محمد کی ما این چیز به اوورین یا نگاه کنید فهمیده؟ نه که قرقیز خلقش استید خلق با میگم که 100% روزی که جوهایی که موبایل همه قشلوقو به غلطی دیگه قرقیزو شهروند قرقیزستان پاسپورتش قرقیزستان حوالی درون توجیکستان درون توجیکستان غلطی که نگه همون حوالی که 10 سودق 5 سودق یا 20 سودق 50 سودق قرقیزستان زوم میشه همه چیزی میفروشد یگان جای خفگیش نه. اگر همین ایلوجا شود بچه میسنی نبار کند یک گروپ اللوهیده شود و آدمایی که اطراف جنوب اومدگی یا آدمایی که اطراف بیشکک اومدگی اوش اومدگی این رایون موبا این چیز نمیفهمد. فهمیدید؟ این چیز 1000 سال رفته اینستیتوت خونگی باشم نمیفهمد. همه چیز ما میسنیو تشکیل کنیم تشکیل کردن میتونیم چیزی این نرات نمیشد. بعد ما خرید فروش میکنیم
حکومت پیشنهاد میکنیم که ها من اینجا قرغیز خرید اینجا توجی خرید خودش گرانیتس اتوماتیک که حل میشه بعد فقط چراغگاه میمونه دشت میمونه فهمیدید همه خیلی چیزویه بوینشه уже این چیز بنا сложно کی شوکت محمدی بعد شما این چیز نقد درک کنیتون بعد دالشه نصیب باشد وقتی که زمینای روی حولگی راه و همه خیلی چیزا حل شد با دالشه با هم خیلی نصیب باشد اگر فرهاد همه چیز حل میشه فهمیدید برادر چی رو در نظر داشتن برادر وحدت که ما این چیزا میگم که ایرا فهمه و اونجا یک بازی رفته است که این پریلاژن خوب کرده ها خرید فروش عادی خیر نیکیم اونجا یک بازی رفته است که این کار نمیشه و این کار ممکن نیست شدنش برای که اونجا کنتراباند رفته است اونجا بیزنس است فهمیدین اونجا بیزنس رفته است حاضر همه چیزا نگاه کن همه سالداتو دا همه گражданские بسیار رفتن همه قرف که حاضر مثال خیلی بسیار سیامکا نکردن با خرید فروش میگو هیچ وقت این کارا وایو نمیکنن همه چیزی خودمون نمیکنن این کارا اگر بکنن با فایده ما نمیکنن بیشکک گپ زنید بیشکک لبای بیشکک او بیشکک گپ زن گپ میشد می خوجه علو او بیشکک گپر برادر شوکت من آخر سخن نکنم ضریعت تلفنم تمام میشه بعد میبرم خیلی زیاد موندم بله سلام تشکر به شما سلام برادر شوکت دقیقا یک هفته پیش ما هم در برنامه شما ما هم پیشنهاد کردیم که در امو منطقه لبی مرزی یک 5000 نفر نیروی نظامی همجا بیان جو کنن یک اسباب استاتوس گذاشته شد با می نوعیه اسفاره هم که مرزی یکی هستن فقط مناقشه پیش میاد اینا بین‌الملل نگرفتن بدبختانه یک هفته پسش همین مناقشه سر زد انا برای همین مشکلات را حل کردن ایجاد مای برادر خوجالوگی را دقیق فهمیدم من یک اطلاعات یک 4 سال پیش هم خونده بودم وقتی که همین شهروندای او وقت در همون وقتی سوویتسکی سایوز قرغیزا اومده بودن در همین چراگاه‌های لبی مرزی با چیزی خودشون زندگی کردن استفاده بودن چراگاه را بعد وقتی که اتحاد شوروی به هم خورد اونو شهروندیشون را قرغیزستان کردن و در داخل همون تریتور تاجیکستان زندگی کردن همون خانه‌شون را قرغیزستان اعلام کردن اون چیز در همون وقتی که در تاجیکستان جنگ شهروندی میرفت هیچ که به این مسئله ها خوب اهمیت نمیدادن برای همین قرغیزا ای خوب استفاده کردن همین مسئله را پیش کردن که در همون یک همین چیز هم ما شنیدگیم که در حتی در سطح همون مجلس جوگور کوکنش هم یک قرار مخصوص قبول شدگی است که همین قرغیزا خانه‌ای که در تریتور تاجیکستان همین را نفروشن با یگان وجه باید نفروشن این خانه را همون قرغیزا از جنگ شهروندی ما سوء استفاده کردن خوب بالاش کار کردن ما اهمیت نمیدادیم به این چیزا دیرمی با حکومت یک پیشنهاد دارم که یک کمیسیه بحران اسفاره تشکیل کرده شود در همون هیئت کمیسیه بیشتر از همون شهروندای همین اسفاره داخل شوانه همین بحران با یک طوری منفیت اول منفیت به خیلی تاجیکستان حل کنن بعد منفیت به قرغیزا ما شاهد چندین سالو هستیم که آخی باور کنین قرغیزا نمیفهمن سخن شیرین نمیفهمن هرچی ما کم آوردیم او زیاد آوردن هرچی التماس کردیم او ما را زدن میکشتن نمیفهمن او یک همون سپارشی از خود حکومتشون گرفته یعنی که باید عقب نشینی نکنن به همین خاطر به همه شما سربلندی یک خانه آبادی تمنا داریم انشالله امیدواریم که دیگه شهید کم داده شود ما هم طرفداریم که جنگ نشود
نه که همسایه ما را به این کار مجبور کردیست است. طول چندین سال است. اگر شما یگان بار در یک تاریخ فهمیدین یا که دیدین که توجیک به یگان خانه همسایش حمله کرده و قتل کشتار کند. توجیک کشته میتوند، توجیک ریزه کرده میتوند، نه که نمیکند این کارا. ما به خاطر همین رحمدلی و مهمون دوستیمون امروز متاسفانه سرمون خم شده است. بخیر. تشکر. با ما برادر جنت الله کامل همراه شدند. شما من خارج میشم برادر شرکت. مالا تشکر به شما. رحمت الله. تشکر. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید برادر عزیز. بفرمایید. نه من راستی تقریبا یک 20 minut چند قمش صحبت برادرها را گوش کرده بودم. واقعا میخواستم برای همین جنبه اسلامی و ضد اسلامی دادن همین مسئله میخواستم نظر بگم، زیرا فکر میکنیم که همین مسئله خیلی حساسه. چند روز میشود که عیناً همین در جامعه ما متاسفانه بسیار رخ میدهد که خیلی از همین اختلاف ها و همین ها را آورده به اسلام ربط میتیم یا که به مسلمانی ربط میتیم حکم میکنیم. واقعا این یک خیلی خطر کلان دارد. همین مسئله را میخواستم صحبت بکنم. به هر حال صحبت های برادرها را گوش داشتم. به هر حال اگر یکم بعد مسئله پیش بیاید انشالله میتونم که فکر نظر ما. بسیار خوب. در همین باره خودتون با پای خودتون اومدید وارد شدید، شما را کافته یافته نمیشود. اکنون نگاه کنید. در همین باره من سوال دادن بودم به برادران طالبین، به علمای اسلام که ببینید چقدر طالبین ها برآمده اند و علما ها برآمدن میگن القاتل و مقتول هر دو جمع در جهنم است. اینجا برادر باید برادر مسلمانش را نکشد و هکذاها. در همین حالت آیا همین گونه دعوت ها و همین گونه حدیث ها رو گفتن و بیان کردن به موقع است یا به حالت همین مناقشه تاجیکستان با قرقیزستان راست میگوید؟ ببینید برادر، بازم سلام علیکم. خب پیش از اینکه صحبت رو بگم به همه قربانیایی که از برادران هموطنان مخصوصا از وارق و حاج اعلی که در اونجا جان خود را دادن برای دفاع از خاک خود، از وطن خود، برای همشون تسلیت بیان میکنم و تمنای او را دارم که خداوند همه اینها را طریق رحمت و مغفرت و جایشان را بهشتی جاویدان بگرداند. ببینید برادرها، گاه ها می شود که بعضی برادران مسئله را صرف اسلامی بها میتن و انمین می شود که حدیث های پیامبر را میارند و قاتل و مقتول را میبینند، یا که گاه می شود که مسئله را صرف از یک نظر دیگر میبینند. من فقط در اینجا یک آیت قرآن را میخواهم که بیان کنم و این آیت صراحتاً در اینجا بیان میکند که مسلمان چگونه در چه حالت قرار میگیرد. اولا که هم تاجیک ها مسلمانند و هم قرقیز ها، و این هیچ شک و شبهه نداریم. خب در بین یکم نفر اگر که خالی باشد جای خودش. خداوند متعال میفرماید که و این طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما. اگر دو گروه از مردم مسلمان با یکدیگر جنگ کردن، بینشان صلح کنید. این قاعده اساسی است. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. اگر کسی از این دو گروه تجاوز کرد، صلح را قبول نکرد و تجاوز کرد و به دیگر گروه هجوم کرد، فقاتلوا التي تبغي، پس بالای او بجنگید حتی تفیء الی امر الله، تا اونه که به گفته خداوند تسلیم شود. پس از این آیت برمی آید که اولا این حادثه که در مرز قرقیزستان رخ می‌دهد یک اختلافات مرزی بین دو کشور مسلمان نشینه. این قاتل و مقتول در حالت می شود که ما با قصد کشتار یکدیگر نیت بکنیم. اما من فکر میکنم که این در حالت مرزی نیست. حتی بعضی برادرایی که از وارق بودن، بعضی دوستایی که من همینجا داشتم، از من سوال میکنن که
تاجیک هایی که در واروخان کشته می شود حکمشون چی است؟ اگر ما ساده کرده بگیم هر کسی که از واروخ است خواجه اعلی است اگر هجوم بالای او رخ بدهد هجوم بالای خانه او رخ بدهد بیایند به زمین او هجوم کنند به خانه او هجوم کنند او در حالت دفاع از خانه خودش از همسر خودش از ناموس خودش کشته شود بله درجه میبرد در این چه شبهه نیست اما همین طور ما میشود که به قرقیز ها هم بگیم اگر که رفت تو به هیچ بهانه به هیچ عذر تاجیکای ما بالای مرز قرقیزستان هجوم کنند و خانه های اونها را اگر غارت کنند خدای نخواسته اونها هم از مال و ملک خود دفاع کنند اونها هم همین درجه را میبرند اما بیشتر در اینجا اختلافات مرزی بین دو کشور مسلمانی رخ داده است ما باید از همین نگاه بستیم بها بتیم ما کلا نمیتونیم در اینجا یک فتوای عمومی صادر کنیم که هر کسی که در اوج است انا حالتش همین است یا شهید شد یا دیگر شد یعنی که حالت معین دیده میتونیم انا تحقیق کنیم بررسی کنیم و میتونیم که از نگاه اسلام یک چیزی بگوییم خوب این یک بگم که کوتاهک خواستم در این نظر خدمت بیان کنم تشکر به شما با برادر جنت الله برادران یگان سوال دارید یگان نفر یگان سوال دارد در این باره نفهمی هست برادران عزیز اکای جنت الله سلام علیکم اکا جون علیکم السلام و رحمت الله اکا جون نمی حاج همی گپای گفتن به هاتیونه که 10 سال 12 سال ما همی قرغزه فقط اوج زبان مون مختم که ما مسلمان گفته یا قطعی اگه مده اوج چی نکیم نه که شما خودتون دیده هستین که در همین چیزا اینترنتی میکردن سلطای ما را میقبیدن میزدن автоматاشون میکشیدن میگفتن چی گپا میگفتن ما هم ای را خرد کردیم امروز با ما چخل باید این آدم را ببخشیم همین ملتی که فقط بسر خلق ما بسر همین چیزی ما برادرای ما اوج چی میورن ظلم میورن اینا چخل همین زمینای گرفتگان همین زمینای تاجیکان چخل با ما بکشیم ما این همین قچیزی گرفتیم با بکشیم بتیمشون نمیش ما حیرانم من در این چیز دیدم من نمیگویم که اونها به جزا بمونن فقط ما مسئله را از نگاه اسلام و غیر مسلمان بهانتیم در اسلام هم اگر یک مسلمان گناه کرد جزا داره حکم داره باید جزاش بگیره همین آیاتی که خواندم که فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي یعنی اگر رفت و تجاوز کنن تجاوز به معنی که وارد خاک ما بشوند زمین ما را بگیرن مردم را به سر و سامان کنن در این جا خداوند میگه فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّه یعنی در این حالت مسلمان هم که باشه باید جزاش داده شود اما از نگاهی کفر مسلمان نه من این را به این خاطر گفتم که بعضی برادران انا مسئله را رنگ جهاد واری بررسی کرده مثل که علیه یک دولت کفر جهاد برده یعنی مثلا اینجا از این نگاه نیست مثلا اختلافات مرزی اونها بغاوت کردن تجاوز کردن وارد خاک ما شدن باید جزاشون داده شود برگردانده شود و ما حقمون بگیریم و اینه که ارتش تاجیکستان و شهرمردان واروخ و خواجه اعلی انجام دادن من همچون یک مسلمان تاجیک فخر میکنم از این فخر میکنم فقط منظور من این است که اسلام و کفر گفته بهاتینتی از نگاه سیاسی بله از نگاه اختلاف دو کشور مسلمان که بغاوت کردن هجوم کردن این کارا رو انجام دادن باید به جزاشون برسن جزا داده شود از خاک مردم واروخ بیرون کرده شود این جای خودش است باید این کار عملی کرده شود یک نفر با نام شام وارد شدن بگذار فکری اون کس رو هم گوش کنیم برادر شام بفرمایید السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته من حالا با شما هم گوش کردم شوکت محمودی هم بله شوکت محمد شما سلامتون نه نه الحمدلله شما درباره حکومت گام میزنید اینجا حکومت در دو نیست
وقتی که من در گرینیچ امین در خلایخام زنده و خدمت میکردم 2 سال مبین افغانستان مبین تاجیکستان یگان جنجال نبود 2 سال بودم اونجا چون افغانو با ما جنجال نمیکردن چون ازبکو امین بهش زفر بود گرینیچ دارن با ما جنجال نمیکنن چون میتونید فکر من این که مردم افغانستان مردم ازبکستان خیلی مردم نغزن خیلی مردم نغزن لیکن مردم قرقیز من مایسفره همه پیشی چلگزی اولا باش گلستان همش قرقیزا همه آدموی همش ایکو آدمی نمیشتگی امروز میخزن یک چی میخوان فردا میخزن یک چی میخوان هر روز این حکمت هر روز این آمده هم گفتی روسا رزبا کار نمیتونه در حکمت من خدا در این اسپاره کسما میروب اپسی چی جنگ شد؟ هم با شرط خوره اپسی او جنگ شد چند بار میگن که این آبی مو ها؟ چند بار زدن تو از پشتی آب کلند خوردید کلند قلبه کی؟ شما من کلند نمیخورم من خود وای هیز میکنم مویا میکنم من نمیترسم آهو فکر شما همین که حکومت هر روز نمیتوند این مسئله رو پیگیری کند بله؟ حکومت میتوند حل کنه حکومت چی گفتم که حکومت نمیتونه حکومت میتونه لیکن هر روز که واها از جوگشون میخزن میگن که امروز من دو اوته میگن که امروز من دو 3 هکتار زمین داده اینجا حق من هر روز حکومت اینجا نمیگه حل کنه حکومت دیگه کار نداره شما فقط میگید که حکومت این کار نشه که رحمانو باید این کند رحمانو فهم بیکاری نیست او نگاه کنید بسیار خوب همین افغانستان یگان بار زمین تاجیکستان در آمد افغانستان طرف تاجیکستان با چشم الو نکرده است اگر گوش کنید گوش کنید من تا اسفرچکر گفتم افغانستان در آمد یگان بار نه ازبکو چی نگاه کنید نه در آمدن بعد چی حکومت نفت قرقیز محمد شنیده بار شما گپا قرقیز چی قرقیز 10 سال باز در یک سالش 10 سال باز در یک سالش 10 بار جمع میکن هر یک سال 3-4 شهروند تاجیکستان میمرد قرقیزستان میمرد چندین آدم ما گول کردیم صبر کنید همه صبر کنید جمهوری همسایه ازبکستان من خودم از ناحیه اشت تراکتورها بولدوزرها رو آوردن اکسکواتورها رو آوردن تقریبا 5 کیلومتر این طرف اکوب کفتن همین خیلی کلان اکوب کفتن یعنی گرانیتی ما سرحدی ما مرزی ما همین جا گفتن لبی راه تاجیکستان که به یک دهه می رود یک دهه تاجیکستان در داخل ازبکستان مون با همین حالت نه صبر کنید شما سوال دادید به من به شما جواب داده شدم تقریبا 5 کیلومتر آوردن ایشون دید بانگاهشون 5 کیلومتر اوسون موند کی ها این مسئله رو حل کردن میدونید مجاهدین حزب نهضت اسلامی تاجیکستان مجاهدین اپوزیسیون رفتند سیمشان را کشیدند بردند 5 کیلومتر اوسون زدند اگر از خرید کفتنی باشد یا که از معلومات ها کفتنی باشد دهه پنوک من فهمیدم که شما که حکومت رفتن خیلی مجاهدان نکردند مثال دیگر برادر صبر کنید ما شما رو گوش کردیم شما به ما سوال دادید من کی ها باز همه شما رو گوش کردم بنابرای داده شدم خودم سخن نکرده شدم مون زبانم خورید یک گپ زنم معلش طرف سپتامین ازبک ها اومدن داخل تاجیکستان زیر کرده در اومدن ازبک ها همین کشوری همسایه ازبک ها کماندیر به نام رستم خودش وقتی که میدونست که بالا اجازت پرسد بالا اجازت نمیتید ازبک ها در اومدن گران بگذار در اومدن گران میگوید بدون اجازه رفت ازبک ها هم
سلاح‌های جنگی ماشین‌های جنگیشان را غنیمت گرفت و سرحد را برد در جایش ماند. ازبک‌ها گرفته رفتند. این چندین سال پیش کماندر رستم، حالا فامیلیش رو فراموش کردم، شما ممکن میابید. حالا این نفر زنده است. این نفر رو از کار راندن. لیکن مرز باقی موند برادر. مرز تاجیکستان در جایش باقی موند. مرز در پنوک ناحیه 8 در جایش رفته ایستاد. و دیگر ازبک‌ها این طرف چشم علا نکردن. حتی در گفتشنیدهای اولینی پرزیدنت نوی ازبکستان شوکت میرزیوف با امام علی رحمان همون دهه‌ای که مثل انکلاو در داخل ازبکستان در ناحیه 8 مانده بود به تاجیکستان همراه شد. حتی شما نگاه کنید در وقت‌های انتخابات ما با این دهه حاضر نامش را از یادم برآوردم، به این دهه ما با پروپسک ازبکستان میرفتیم و وقتی انتخابات فقط کی رفتنش اجازه بود میدونید؟ فقط به دهه تاجیکستان فقط رئیس جماعت با پروپسک ازبکستان رفتن حق داشت، تمام. دیگه هیچ کس حق نداشت رفتن. برای سالهای چند بود؟ برای همین چند سال پیش از همین 5-6 سال پیش. سالهای چند بودین؟ برادر تو همین بخربی در همین جزیره در داخل ازبکستان بود، همین 2 سال 3 سال پیش گرفت برگردانده شد به تاجیکستان. گوش کنید برادر عزیز، تا کودک گریه نکند آچه شیر نمیتیه. مهربانترین نفر به همین انسان مادر است. تا با کودکش تا گریه نکند خیلی گوسفند نشده تو کارش کرده گشتن میگیره، تا صدا بلند نکند گریه میکند، بعد میگوید میمکند شیر میدهد. برای همین برادر عزیز همین مسئله شما حاضر صبر گفتید که این حکومت دیگر کار ندارد، امام علی رحمان دیگر کار ندارد. کار دارد، اینم همین کارش است. اینم کارش است. این قسم خورده خاک مرز را حفظ میکنه. او اومد گفت که در وروخ یک وجبش را نمیدیم، یگان وقت اولوش نمیشه. خیلی اولوش نشید. مثلا اون نگفت که وروخ انکلاو نبود، نگفت. این همه پدروم نیست نمیگه و همون گفت که همین چیز اولوش نمیشه، یا وجبش نمیتم. همین شما با راز نیست چیه؟ انکلاوش چیه؟ راز نیستش نیست، نمیتیم گفت وروخ. تمام. نگاه کنید بعد از داده شدن من یک ساکنی جماعتی وروخ با ما گفت که دیدبانگاه قرغیز در 3 کیلومتر بود، آوردن 1 کیلومتر نزدیک کردن، آورده زدن از بالای کوه، آورده زدن پایینتر. بعد چند گذشت باز آوردن 1 کیلومتر دیگر نزدیک آورده زدن. بعد به همین قریبی آوردن به لب آب زدن. داده شده ایستاده است. چه خیلی یک وجبه شروع نمید، یک وجبه کیلومتر ها داده ایستاده است. اون نمیتره شفقت محمد، او دودگی نیست. همین دودگی نیست. شما نگاه کنید همین اگر میتو باید تمامی زخرفای نمیزن، مایده نمیکرد. صبر کنید. همینه که دیدبانگاه از کو پایه به فرمت طالبی آب آمد، درست است؟ دیدبانگاه قرغیز ها نیست. برادر خواجه علا رو گرم کنید. برادر خواجه علا رو از خواجه علا رو شفقت محمدی باز شما گفتید که دودگی است. مثال اینجا با گپ است که سپورن تریتوریا، همین سپورن تریتوریا قرغیزا گفتن که پاکا سپورن تریتوریا میگون، تاجیکستان میگوت خیلی مالا. امروز پاکا بس فردا بعد یک ماه بعد یک سال حل میکنیم. گفته روزه встреч назначат میکند که حل میشد. گفته لیکن همین اوستا میگه تاجیکستان شام یک دقیقه دودگیش نه، لیکن ویو فریب کروس обманывает کروس. میگوت که ها پاکا решаем потом будем решаем. گفته اوستا کی فریب کاسوس یک آدمی عاقل فریب کرده میشود. شما نگاه کنید، شما ویدیوشو میپرتم. چی؟ ما شما ویدیوشو میپرتم توش نشه. منو ببینید نگاه کنید. از همین بالای کو دیدبانگاهش گرفته فراورد است، طالب آب آورده زده است. بله از همین بالا گرفته آورده زده است. همین درست است، تصدیق میکنید همین رو؟
همین رو همین چیز گوش کنید. نه نه است. این моментан گوش کنید. محمد شفقتی قرغیزو گفته سوداست که زون سپور شفقتی محمدی سپور تریتور من برای شما گفتم که این قرغیز آدم نه که آورده زده است. حق متهم و چون سپور نگاه کنید من به شما موافقم که این خلق قرغیز آدم نه خلق ازبک. نگاه کنید صبر کنید بگذار آنها آدم باشن آدم نباشن کار آنهاست لیکن کار ما وظیفه حکومت ما حفظ کردن مرز است چگونه یک کشور همسایه به خودش حق میدهد از که تا به لب آب دیدبانگاهش را میفرورد این بخشیدنی نیست برادر این بخشیدنی این یگون جای سفید کردنی ندارد با یگون صابون این را شسته تازه کرده نمیشود و نه شما گوش کنید شفقت محمدی اینجا به قرغیزو میگود که پاکا سپورن تریتور میگود توجیکستان مالا کدام وقت ما باید رشاد کنیم میگود این момент анда قرغیزو همه oysa غیجده اومده است طرف توجیکستان برای توجیکستان مگر حکومت توجیکستان زبان ندارد میگی بگوید که اینجا سپورن تریتوریه اینجا بحثی است باید در همین سری کو بیستد دیدبانگاه نفرار پایان گوش نمیکنه نمیفهمد حکومتش نمیفهمد این ناتوان بینی جانبی ما است حالا یک وجب را نمیتونم گفته ایستاده است قرغیز دیدبانگاهش را تا بلبی آب فراورده است این وجب کرده ایستاده است وجب کجا کمیتره گپ زن السلام علیکم برادرای امیر من گپ زنم میشه مایلش گپ زنید من ایسوق هستم ای فرغونه میدونی سوخ انکلاوا میگم همین اکای شمس گفته سه گپ است همین اکای وای گفته 1000% گپ شروعی 100% 1000 من گرانیسان از زندگی میکنم قرغیزو کتی موبایل کتی قرغیز آدمی خوب نیست 1000 بار قرغیز دوست نمیشه نگاه کنید شما سوخی ها درباره چشمه تلاش کردین ها بله درباره چشمه تلاش کردین گرفتین چشمتون درست است نه گرفتیم سپورن تریتور رسیده موندگی هم قرغیزا استفاده میبرن هم توجیکو لیکن شما حقدار شدین به چشمه نیمش ای قرغیزا دو جور کارگی نیمش ای ما دو کانال نیمش ای وایو اونی که تلاش کردین رزولتات داد نتیجه داد همین تلاش کارگی پیش چی خیلی اولاد بود همون خیلی تمام دیگه پیش هم همون نیمی اوبا ما میخوردیم نیمی اوبا قرغیزا همین نتیجه من گرانیسان زندگی میکنم قرغیزو میویان میگن که اینجا جای ما مایلش حکومت ما میان حل میکنن میروان شید دیگه نمیوان 3 روز بعد میان بو میگن که اینجا ایمو اینجا صحبت کنه اینجا ایمو قرغیزو داغاور نمیکنن هیچ وقت انا ممکن من گرانیسان من میدونم گرانیسان زندگی میکنم میدونم چند بچه ما را کپیده بردن میقپن میبرن 50,000 30,000 دلار ایسی همین گرانیسان وایرون کار بوده ایدان گرانیسان خودمون کپیده میبرن این من گوه هستم قرغیز دوست نمیشه پروس من گفتم من ای گرانیسان کالون شیدگی من از شیسه ندومگی میدونم همین چیزا پس به فکر شما چی باید کرد همین خیلی خاموش باید بیست تو نه مو خدا خواهد وای نمیکنه مو حکومت چی میکنه خط میستن مو نمیدونه مو خودم یگون خیزم اگر وای کنیم اینا پشتی همون سو دو تا بچه ما را 4 سالی دادن اوزی 4 سالی دادگی موندگی هاشه 3 سالی 20% کارگی اگر گرانیسا برمارا نمیتونه یک 16 تا 15 تا آدم بله نمیدونم قرغیزو چی خیلی من نمیدونم که اونه که زبان یافته نمیشه با قرغیزو امروز داغاور میکنن فردا داغالو چو وایرون میکنن 100 تورغی دلوار حاضر یک دقیقه صبر کنید دلوار اگه قبول کن گفتین بفرمایید دلوار هستین نفرونه که جواب نمیتونن بیرونشون کنید ابوبکر هستین
سلام علیکم اکا. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام خود را به همه برادران مخالف و برادرانی که مشوش میگوید یگان در جایتون قرار میگرفتید اول. بخش شکر. سلام خود را به همه برادران میرسونم. گفتنی هم اکا اینجا یک سوال که هیچ مثال می سوالی که در همه نفهمه است، چرا خلق تاجیک مردم تاجیک مثال خستگیان حکومت خف است؟ همین سوال رو باید جوابش رو یابیم. بله. یک سوالی که در همه برنامه مثال گروپ 24 برنامه اکای محمد اقبال همین سوال رو هیچ کی جوابش گفته نمیتونه. حکومت خف است، مردم خستگیان، اون طرف حکومت خستگی، مردمش خفه. باید اول حکومت این مسئله رو کنه. بسیار سوالی اویلیگ میگیرد. حکومت اویلیگ میگیرد، چرا خفه است؟ از کجای علا هم به همین چیز اشاره کردم. برادر جنتلو دقت کنید. اینجا فکر شما هم پرسنی هستم، نگاه کنید. مردم قرقیز که در مرز زندگانی میکنند روزی بودن که خونه های خودشان را فروشن به تاجیک ها بروند، لیکن حکومت نمیمونده است. بله؟ حکومت قرقیزستان نمیمونه. حکومت قرقیزستان نمیمونه و حکومت قرقیزستان طرفدار این است، جانبدار این است که مردم در یک حالت کشمکش باشد، در یک حالت کشمکش باشد و کشمکش رو مثلا اگر مردم بین خود از کشمکش رو حل میکند، سازش میکند، آرام میشود، لیکن بعد از 2 روز یا 3 روز گپش دیگر میشود. به خاطر چی؟ به خاطر آن که حکومت میگوید چی باید جیمش شده میگه شاید، و باز مردم مجبور میشود که باز وعده کردگیش، وعیدهای کردگیش، گفت و شنیدهای کردگیش رو فراموش کند، باز از سر نفش کند. لیکن در تاجیکستان چی؟ در تاجیکستان مردم خودش تلاش کرده ایستاده است، جان فدایی کرده ایستاده است که مرز رو حفظ کند، لیکن حکومت آرام است. ما 15 قربانی دادیم. رئیس جمهوری که در اون طرف دنیا یک نفر از آمریکا یا از کانادا یا از انگلستان یک نفر بمیرد اظهار همدردی میکند، به هموطنان خودش نمیکند. در کجا گم در کدام بونکر در آمده صدایش نمیبراید. رئیس جمهور یک کشور به هموطنانش که ما به خاطر دفاع مرز جان فدایی کردند، به خاطر دفاع مرز جانشان را دادند، پیوندانشان را فرزندانشان را یتیم کردند، پدر و مادرشان را عزادار کردند. تقریبا یک دهات امروز کشور عزادار است. در کشور همسایه قرقیزستان روزی ماتم اعلان شد. در تاجیکستان ما رئیس جمهور گم نمی نماید، صدایش نمی براید. این برای چی است؟ این یک جوان مرده، یک جوانی که قربان شد، شهید شد، چندین نفر را عزادار کرد، غمزده کرد. چندین جوانی که یک جوان گفتند بعد ماه رمضان توی داشته است، توی عروسی. انصافت را خاک خورد رئیس جمهور. یک بار نمی برای بگوی که یا نمی برای بگوی که مردن حق است، بازگشت ما به سوی خداست، انا لله و انا الیه راجعون. ما با شما هستیم ملت. انصافت را خاک خورد رئیس جمهور. حالا اینجا ببینید میگن که در قرقیزستان مردم آرام است، حکومتش فعال است. در تاجیکستان مردم فعال است، حکومت آرام است. حالا اینجا یک حالتی چی به میان آمد؟ بعضی ها میگن قرقیز آدم نیست، یا که قرقیز ها گپ رو نمیفهمند، قرقیز ها نغزی رو نمیفهمند، قرقیز ها خوبی رو نمیدانند و کذا ها. حالا ببینید قرقیز ها چگونه خوبی رو بفهمند؟
قرقیزها چگونه آدم خوب چگونه مثلا اگر با عقب کشی کردن در حالی که از کو تا بلبی آب فرومده بلبی آب دید بانگاه میزنند جانبی ما نمیگه که های اینجا منطقه بحثی است باید تو در جایت بیستی در همین بالای کو بیستی اینجا نفروی. اون روز به من یک نفر زنگ زد میگه من در انا همین جا در پایان کو زندگانی میکنم انا همین کو میبرمدم مول میچراندم بچه‌ام برآمده بازی میکرد حالا از دیوارم اون کوه برایم سلدت ها میبویند مرا میزنند حالا از دیوارم اوستر بروم سلدت ها میبویند مرا میزنند در پیش زنم در پیش بچه‌ام دوبار زدند با کنداق автомат حالا که در وقت بچگیم من در همین جا مول میچراندم میبرآمدیم در این کوه بازی میکردیم رو شبکان میباختیم حالا میگوید من از دیوارم اوستر رفته نمیتونم. پس اینجا چند نفر گفته شده است برادر شم کجا شدی؟ رفتیم برادر شم هستی در اینجا یک گفته شده ای که یک وجب خاک کشور رو نمیده هم گفته است مردم نمیتواند در پیش دیوارش بازی کند فرزندانش رو برارد بازی کنند این کجا شد این وجب ها؟ برای امین محمدی شوقتی برای امین دلیمیتاسیا میشد فهمیدی دلیمیتاسیا معنیش فهمیدی؟ بله دی چه دلیمیتاسیا؟ دلیمیتاسیا دیمارکاتسیا مضمونش همین که معین کنی و علامت گذاری مرز همون یک دو کالتکا میبره ختم میکشه کنبه میکشه فهمیدی اکو؟ گوش کنید همین خطه ای خلق مردم کمبغل کشتن یایو من یک سوال دارم به برادر آمده چی حکومت یعنی که ما نباید حکومت رو بگیم نگیم ببینید برادر همین یک کشور چند تا رمز دارد یکی مرز یکی در جا باید انسان زندگی کنه خوب پرچم دارد و زبان دارد و اینها یک مرزی هست که یک کشوره که بگوی همیه مهمترین چیز مرزه وقتی که حکومت نروه یا بگیم که حکومت وابسته در مرز نگیم یه حکومت برای چیه؟ آیا برای نوروز گذراندن برای یکم عید گرفتن برای چی می باشد حکومت؟ مرز یکی از همه اساسهای دولت هست همین بگوی که یک دولت نامش بگیری bayrakش به یادت میآید مرزش به یادت میآید مردم داره در اونجا زبان داره خب از این چهار چیز یکیش که نباشه اون را دیگه کشور گفته نمیشه اون را دولت گفته نمیشه چگونه مسئله مرز در اونجا انسان میمره خون ریخته است شما میگردین میگوین که حکومت باید گناهگار نکنیم تو کی گناهگار در اینجا نه من основной امین جنتالله کامل من основной نگفتم بزدم که همین سری پیداشوی دولت تو امین اخیر دنیا حکومت وینواد نه حکومت اکو بیدار شد اکو دیمارتاسیا میشد همین گرانیسه همش جدا میکنه وقتی که امین وقتی سیوز بود همه یک تا بود چه که در ویدیو ها میگن که ما با قرقیزا زندگی میکردیم از بادکن خرید میکردن خیلی همین تینجی امونی زندگی میکردن فهمیدی؟ اکا داموشه گوش کن وقتی که قرقیزا اگر ادومی نغز میبودن در طی 15 سال اون 6 تا پرزیدنت اولش نمیکردن امروز یک ویدیو رو دیدم همین تو شفا گریبانش گرفته بواش حقارت کرده استن گنرالا اکا ایجا قرقیزا خیلی مردم نیستن ببین برادر چی؟ شما میگید که قرقیزها آدمی بد جای خودش وظیفه یک حکومت چی است؟ باید شما را از آدمای بد نگاه کند اگر رفت اونها بد باشند خیلی میگیرن خیلی نگاه کنند خیلی نگاه وظیفه حکومت نگاه کنید ببخشید برادر جنتالله نگاه کنید نه فقط با قرقیز شما تصور کنید یک دو نفر مثلا گریم با هم دیگر جنگ کرد زن و زنی کرد مثلا گریم در همین قانون نباشد قاعده نباشد نظام نباشد
همه مردمان بعد بیان مردمان خوب رو لطکوب کرده رفتن گران. این پلیس چیکار میکند؟ مثلا گرفت ناظر ترتیبات چیکار میکند؟ ناظر ترتیبات برای چی است؟ برای اون که ترتیبات رو نگاه دارد و مردم رو وادار به آن کند که ترتیبات رو رعایت کنند. اکنون شما نگاه کنید در مرز نهادهای مرزبانی هستند. قرقیز می آمده است فرماده آمده میگرفته است مرزبانای ما در کجایند اونها؟ اونجا در کجا قرار دارن؟ مرزبان داریم ما نداریم. اینها چی گفته ایستادن؟ این گپ اینها رو میشنوی؟ سیمومین یتیمی وظیفه تو بود که مرز رو محافظت کنی. این مردم از که تا به لب آب دیدگاهش رو نفرارد. رئیس جمهور شیف تو وعده کرد که یک وجب خاک ورق رو نمیدم. اومده ایستاد مردم در اطراف خونه خودش بازی کرده نمیتواند. ترتیبات وجود ندارد. وظیفه که محافظت کنی. تو چیکار کرده ایستادی؟ برادر شما من شما رو میفهمم برادر از خوجه اعلی من شما رو درک میکنم شما در داخل کشور هستید و بسیار احتیاط کنانه صحبت بکنید لیکن شما نگاه کنید وظیفه حکومت همین است که از همین به ترتیب مردم از روی قانون نگاه دارد ترتیبات رو رعایت کنند و ترتیبات رو نظارت کند وقتی که ازوده ترتیبات رو نظارت کردن نمیبراید وقتی که ازوده این نمیبراید که هر کی بیاید در سر مردمش شرمک بشکند این گونه حکومت بسیار کار است همین گونه حکومت بکی در کار است اومد مسئله شما نگاه کنید شما برادر شام شما خبر دارید که رئیس این دفعه گذشته اومدگیش استقلال رفتگی بود برادر شام کجا؟ خبر دارید؟ کجا رفتگی بود؟ استقلال رفتگی کجا بود رفته؟ با سورانبه جنبه کف رفته استقلال گفتگو کرده بود یادتون هست؟ ندیدم امام علی محمود ندیدم انا برادر از خوجه اعلی یادتون هست؟ برادر از خوجه یادتون هست که رئیس جمهور محمود استقلال رفته بود اوزر این уже خیلی شخصا یادتون هست؟ نه رفتگی بود من یادم هست ما همچون یک نفره که باید به این مسئله اهمیت جدی دهید چون که مسئله شما در آنجا حل شده ایستاده است پرزیدنت استقلال رفت برای مسئله شما این شخصا برای مسئله شما رفت شما در یاد دارید که در اونجا رئیس جمهور با سورانبه جنبه گفت چی گفت و چی شنید یگون کلمه در یادتون هست توش رفت میدونم توش اینفورماسیش من نمیدونم راستی گفت چی کنکرت ریشت شدگی زنتون شما میدونید نه این شخص محمدی فقط صبر همینجا برادرها چی کسی همینجا برادرهایی که اشتراک دارید 10 نفر اشتراک دارید صدای مرا شنیده شدید هر کی دست بردارد به او سخن میتیم بگویید که رئیس جمهوری تاجیکستان وقتی که برای گفت و شنید مرزی به استقلال رفت با سورانبه جنبه که وخوری گذران چی گفت و چی شنید کی میدونه دست بردارد ممکن آگازم کی هست اینجا ما مختار ملت هست ما میدونم ملت گپ زنید سلام علیکم فقط موضوع رو به دیگه جا نبرید به همین سوال جواب دید که میدونید که رئیس جمهور در استقلال چی گفت و چی شنید امام علی وقتی امام علی رحمان برای اسفرا رفت یک تحت نظری زیر چشم خودش اون درگاه یک گرزوند رحمان خیلی مکار از او یک لحظه بود که امین اپوزیسی توجیه برهم داد نوبت به قرقیز موندگی روزر صاحب خودسندی کنه تو ملت آینده انشالله رحمان با اون مکاروش بدکنت پایتخت تاجیکستان اعلام میکنه زیغ نشوی شو تمام گپای بی منطق نزنید چی کسی مرا پرسیده شما خودتون میدونید گفته برادر شام پرسیده شما مرا برادر شام شما مرا پرسیده نمیدونم
من وقتی که صبر من چه در کامپیوترم برادران عزیز من در کامپیوترم تحلیلی 5 ساله شبانه روزی روز به روزی تاجیکستان رو دارم خبرهای 5 ساله روز به روزی تاجیکستان رو دارم مدت 3 سال است که از سال 2019 تا سال 2021 در یک روز رادیوی پیام 4 مرتبه خبر نشر میکند از خبرهای تاجیکستان رو پیگیری میکند در یک روز 12 تا 20 خبر میدهد ما ندیدیم ما ندونستیم که نفهمیدیم که این رئیس جمهور چی گفت و شنید میکنه همین خیلی رئیس جمهور در جهان دیدگی هستید گوش کنید سایمومین یتیموف باتکن رفت گفت که ما 4 پونکتی بحثی رو دیده برآمدیم همین 4 پونکت چی بود کی میدونید فهمیدید که همین 4 پونکت چی بود هیچ کس نمیدوند معما نگاه کنید وقتی که رئیس جمهور یک کشور را مردم انتخاب میکند میداند که او را مردم انتخاب کرده است برای قلابی برای فالسیفیکاسیا به سر قدرت نآمده است اگر داند که یک پرزیدنت نلگیتیمی نیست یک پرزیدنت است که او را مردم انتخاب کرده است حتما به مردم گزارش دهنده می بود حتما به مردم گزارش میداد که من این خیل کردم من این خیل کردم به انتخاب کنندگانش رئیس جمهوری ما میداند که او را هیچ کس انتخاب نکرده است او خودش را خودش انتخاب کرده است خودش شاه تابش وزیر تمام به هیچ کس گزارش نمیدهد همین است که مسئله مرز را حتی شما نمیدونید ببینید در مرز زندگی کرده همسایش قرغیز از خوجه علو برادر نمیدوند که پرزیدنت با خوجه با استقلال رفته با سروبه جنبه کو چی گفت شنید کرده بود در مرز زندگی میکند نمیدوند اوی مردم چشمت رو کشو اوی مردم این خیل پرزیدنت در دنیا نمیدوند نفهمیدین شوکت یک دقیقه ممکنه میگم گازانو ذکر الله بفرمایید البته من زوده سرم тавodi man 76 man дар давраи союз ҳаво шудагим тарбияи давраи союз гирифтагим ака маълумоти нопурраи олӣ дорум партитум россия омадам барое ки мисол шароитам набуд институтда пахш кардам ака мана гӯш кӣ ака акаҷон ин суҳбате ки ману шумо мекунем ҳамаи бародарои мо мекунем барое ки ин суҳбат ягон таъсирот надорад гӯш кунед ягон суҳбат таъсирот надошта бошад саймуми ятимов барои чӣ ба суҳбат ба баткин рафт мана гӯш кунед акаи шамсуддин мана гӯш кунед як дақиқа ин дар бораи ки ин ҷанг меравад ака ин ҷанг ӯ бародарое ки мо ҷамъ шуда истоданд дар ҷанг ҳазор раҳмат ин большой плюс барои мо бародарое ки тоҷикем дар ғарибӣ мо шишти мана иҷи суҳбат мекунем ману шумо гап мезанем не ки он дар унҷа ку омаданд факт в том что они там они находятся а мы тут сидим просто обсуждаем обсуждение это не факт ки омад куҷо омад ҳамашон ҳамаҷодан мумкина ман як гап занам худоро шукр ки тоҷики ман илтимос гӯш кунед бахшиш илтимос худоро шукр ки мо тоҷик ҳастем тоҷикои мо моя поддержка мекунанд худ дар ғарибӣ бошад худ дар ватан бошад худ дар куҷое ки бошад ҳастанд мебиён мераванд барое ки мо тоҷикем ака мо да фарқ надорад муҷоҳид ки вай фарқ надорад ка мо он шуморо гуфтанӣ ҳастам ки асоси гапи ман тоҷик форзабон ман фарҳод шунидем шуморо фарҳод
فرهاد گپ زنید. وحدت گپ زنید. ҳозир бародар гуфт ки ваё дар уҷа мисол чиз кардестияна ҷанг кардестиян дар ҷабҳаи дар ҷанга. бародар нигоҳ кун, лично яктиш ман худам ҳамин ман худам пеш хиёл мекардам, пеш ҳам фикр мекардам ки ҳамин мисол ина акай Шавкат Муҳаммадиро медидим ё дигарон мегуфтам ки ҳамин кор дуруғай фикр мекардам. фаҳмидӣ? Не ки вақте ки ҳамин агар ҳамин одами калаш кор кунад тамошо кунед, вақте ки ҳамин ҷанг сар шид ҳама гуфтанд ки бас пака марз. ина ҳақиқат. нигоҳ кун, аксарияти бачаҳои мо ҳақиқа метарса ки ба видео занг намезана, гап зана. Метарса ба худо қасам. ягон дигар ҳозир ҷои тарсиш неста. хо ирӯз ҳам боше ки мемри, пага ҳам боши мемри. ҳамин маҳкам кардан маҳкам мумкинанд моқӣ. ҳамин марди одам ҳамин гирён ку камерата гап зан. майлиш охи ҳамин чӣ мекуна охи ҳеҷ ҷон мона намегира. Бародар, вақти ҷои гапи ҳаққай, бояд дар гапи ҳақ гап занӣ. Арам акай ки медроя бисёри вақт ку акай Баҳодур. Беҳад гапои зур мезанада ҳаваям. На самом деле ҳамин гирён ку видеота ба видео занг зан. Дифоъ ина ай ватанат ку дифоъ ай марзат ку чӣ акай дур местем. Ба худо ман медонам одамоеро ки чанд ҳазоро тамошо мекунанд, даже лайка намезанам. Бизан лайка, ҳама ҷамъ шава, ҳама муттаҳид шава. Муттаҳид шави ҳамин муттаҳид шави фақат ба ин нест дар комментария хеле паноҳӣ бинависӣ ки ман фалони битарсӣ. ҷои тарс дигар нестай ба худо. برادر وحدت صبر کنید. یک نفر با نام وارخی وارد شدن. بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من با برادر شمس گفتنی هم که وقتی که حکومت گناهگار نیست، سال 2018 солдатҳои қирғизо омада чанд чароғоҳҳои тоҷикистонро гирифтанд. вақте ки ҳамун чӯпонои ронда, чӯпоно омада солдатҳо гуфта ки бироед, онҳо омадагӣ, онҳо мегӯянд ки унҷа территорияи мо нест. чанд минтақаи гирифтанд. марзбона вабше намебуранд, гапи халқи гӯш намекунанд. то ҳатто як чӯпона зада немурда карданд, чанд гова паронданд, чанд гова бо корд заданд чорвоҳоя. чанд минтақаи пули офтобрӯӣ мегӯянд, чечелек, шарқармаз, сари бел, ҳамаи ҳаминҷо минтақаҳои тоҷикистон буд. ҳамааш чӯпонои тоҷикистон буданд. ҳамаша моҳи июни соли 2018 омада ҳамаи ҳамун чӯпонои ронданд. ҳозир ҳеҷ чароғо мондагӣ не воруханда. вот бародар хоҷа алои вақте ки ҳаминтоб гуфта ки рад доду рагире, соли 2014 вақте ки қирғизистон рад доду, тоҷикистон ҳам рад дод, қирғизо рашоно заданд. инҷа сустии ҳукумати худомо буд ки раша назад, сустӣ кард, хап шиш пойда. вақте ки онҳо рай зада шуданд, айни худошон раҳошон зада шуданд, суин тамом надоданд ра. ҳаминҷадам ҳукумати худомо сустигирӣ кард. кайф кунед برادر شام. ҳозир мардуми ворухане чароғоҳ нест ки ҳамин молошона чаронанд. мана як ҳафта назад ду кӯдака аз марди тоҷикистон, аз дарини тоҷикистон гирифтан рафтанд. ду кӯдаки 13-солаи латқуб карданд, ҳама ҷошон маиб. марзбона куҷо нигоҳ мекунанд? صبر برادر جنت‌الله چیزی گفتنی هستی؟ راستی با ما کمتر وقت افطار هم نزدیک شده است. ببینیم برادرو، وقتی میگن که حکومت گناهکار مثل که یک نفر بگه که همین چینگیز خان و مغول ها اصلا در همین دنیا هیچ کار کردگی نیستن. اینه که یک نفر حکومت رو تنقید میکند، شما همیشه به معنی دشمنی بد نبینید. من شهروند تاجیکستانم، حق دارم که حکومت خودم را انتقاد کنم و کمبودیش را بیان کنم. چرا از این شما یک چیز میتراشید که گویا این یک دشمنی است یا دیگر است؟ از همین خاطر حکومت تاجیکستان ارمیه داره، وزارت مدافعه داره، هر در یک سال 2 بار مردم ابله کرده قپیده ارتش میبره. این ارتش نیاید مردم را در مرز محافظه نکند، کی مردم را محافظه میکند؟
اینا همه وظیفه حکومت هست که باید انجام بده، باید وظیفه هست که باید انجام بده. اما اینه که ولی برادر ذکرالله گفت که ما ملت باید یک جای باشیم. بله، من از یک جای بودن ملتم افتخار میکنم و خدا را میگم شکر میکنم ملت یک کم تر غیرت و جسارت داره که باقی از مرز خودش پشتیبانی کرد. سوالی که یک برادر گفت که جواب همین را میخواهم، گفت که چرا حکومت تاجیکستان خاموش آیا مردم بیدار سخن میکنه، در قرقیزستان مردم خاموش آیا حکومت گپ میزنه. زیرا حکومت قرقیزستان حکومت مسئولیت شناس است. اون حکومت میدونه که مردم سوال و جواب میکنه، به همین خاطر مجبوره که مرز مردم شه حفظ کنه، خانه های مردم شه با آنه که در زمین تاجیکستان هم ساختگی حفظ کنه. حکومت ما که مسئولیت شناس نیست، پروای مردم نداره، ولی سخت ما میرسه. چی کار کنیم که متاسفانه وضعیت همینه. بعد دیگه مردم بیچاره مجبوره که بخیزه از حقوق خودش پشتیبانی کنه. از این دیگر مثلا ما همه مسلمانیم، از نگاه شرع وقتی که ما یک نفر رئیس خود انتخاب میکنیم، بگذار که رحمانوف با تقلب با دروغ براست پرزیدنت، اون وظیفه داره که امنیت ما را تأمین کنه. این از نگاه اسلام. از نگاه قانون کنستیتوسیون تاجیکستان هم او وظیفه داره که مرز و بوم ما مردم ما را حفاظت کنه. هم از نگاه اسلام هم از نگاه قانون حکومت تاجیکستان وظیفه داره که برای هر یک قربانی که در مرز شدگی برای اونها خون پردازی بدهند. بله استاد. مثلا هیچ کس نمیگوید. حکومت وظیفه داره وقتی که امنیتی واروخیا را خواجه اعلی و دیگر را تأمین کردن، خون اونها ریزونده شد، اونها جان دادن، حکومت باید خون پرداز میگیم را به تاجیکی چیز را باید پرداز کنه برای هر یک تایونه که متاسفانه تسلیه و تعزیه نمیکنه. اگر ما حق و حقوق خود باید از کشتل حکومت بگیریم برای هر یک خانواده الان فدیه که هست باید رفته پرداخت کنه، زیرا اونها را محافظت کرده نتونست. تشکر برادر عزیز جنت الله کامل. برادر احمد صابیرов بفرمایید. میکروفونتون رو گرم کنید. رحمت الله و برکاته برادران عزیز. بله اوضاع من نمیره چی؟ میبیاید برادران عزیز. برادر من یک سوال داشتم با شما. میرسونم که همگی 10 دقیقه فرصت داریم تا آخری برنامه. برای همین خواهش میکنم کوتاه اخچم گپ زنیم. برادر احمد صابیرов بفرمایید. یک سوال داشتم برادر عزیز. همین وقتی که ایزد همون در مسکو بود، مثال همه مردم همون را گوش میکرد. بعد که ایزد همون رفت، یگان آدم نیست که مردم مثال همین جگه یگان پرابلم مردم حل کنه، یا که یگان مردم مقصد که در یک چی بیاره. مردم باید یک کس در همین مسکو گوش بکنن. ما این همجا تاجیکو راضی ایم که بریم وطنمون محافظت بکنیم. ما الحمدلله ما خدمت کردیم در وطن. من فقط یک سوال دارم که ما باید در همین سیتواسیایی که همون مثال وطن ما را اینا جنگ رفته سر همون شهر اینا واروخ ده، ما باید چیکار کنیم اکن؟ همین را فقط ما دا بگویم که ما باید چیکار کنیم. مثلا با شیشته گپ زدن نمیشه. مثال یک کسی باشه که مثال جمع کنه بچه‌ها را بریم یاردن بکنیم، مثال وطن مثلا سالداتو را، یا که چیکار کنیم؟ در همین شما چی مصلحت میتونین اکن؟ برادر عزیز، این مسئله ها این گپ ها به گفتن آسان است. این گپ ها به گفتن آسان است. این ببینید در همین ممکنه ما گپ دارم اکا. مالش اولی برادر گپ خیر مالش گپ زنید دلوار گپ زنید مالش. اینجا قرقیز ویناوات نیست برادرو. اینجا حکومت خود ما ویناوات های. این پروکاتسیون همه حکومت خود مونه.
ё халқи камбағала не куштанян ё ака ё куштанян ё барои ҳами системаро чика дестян барам ҷамъ шем бародаро ҷамъ шем бихезем бирем охи и паданалато и даҷолҳо и паданалату моро кам кардаян и мо бихезем тамом ман ка гап дорам. Салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. خب تشکر برادر عزیز. اینجا یک برادر با نام حاضر یک دقیقه انسان زودتر گپ زنید. اکه شوکت سلام علیکم برادران اهل اسلام. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آواز ما میره اکای شوکت میبیاید آواز شما همین ورختجه برآمد یا هست؟ چی میشد که یک کمی گپ زنید. چی میشد که یک کمی کورت میکشودید همه مردمی مهاجر پول جمع میکردیم به همین ورخ. بله. حالا اینجا به ما خبر رسید. ببینید هموطنان عزیز، تنها در نزد درگاه گلاونوی جسد بیش از 25 ساکن قرقیزستان را پیدا کردند. کم هستی؟ از این میبرد که هم 32 نفر نه خیلی زیاد مرده است و از این میبرد که از تاجیکستانی ها هم خیلی بسیار نفر وفات کرده هستند. انا حاضر اینجا من میخوام برنامه رو به نهایت خود برسانم و چند گفتنی های دارم. برادران عزیز، تماشابینان گرامی، اینجا چندین نفران برآمد کردند و اکثریت بر این بودند که همسایه ما قرقیز ها بسیار به انصافی میکنند. از فرهنگ بالای ما، از فرهنگ مناسبت همسایه داری ما سوء استفاده میکنند. ما طرز کنیم که قرقیز ها نهایت دیگر چوپونشون هم خیلی بگذار باشد لیکن یک همسایه داری را بیاموزند. آنها را ما وادار به آن کنیم که باید همسایه داری را یاد گیرند. همسایه این فقط جنگ و جنجال، زنک و خرخشه و کشتار نیست. همسایه حتی نه فقط مسلمان با مسلمان، حتی همسایه کافر حق دارد به همسایه‌اش. و نهایت اینها باید آموزند که همسایه داری یعنی چی. و از فرهنگ همسایه، از فرهنگ بالای همسایه داری ما سوء استفاده باید نکنند. همسایه داری رو پیش از همه یاد بگیرند. و چیزی دیگر، ما باید این مسئولین نشدند. این مسئولینی که امروز هستند نشدند. ما باید حکومت رو وادار به آن کنیم که در این مسئله، در مسئله کادری از خود یکم نفر دیده تا نفر آخرینش در مسئله کادری تجدید نظر شود، یک اصلاحات به میان بیاید تا اینکه مردم به این چیز دست و پنجه نرم میکنند. خود حکومت این مسئله رو دیده براید و همین مسئله واروق خودش بس است که حکومت امروزه به استعفا رود، به تمام کماندهش همین مسئله بس است که به استعفا برود. و چیزی دیگر، ما سرلوحه ها رو گذاشتیم عاقبت این مسئله های خرخشه مرزی چی می شود، عاقبت جنگ در مرز چی می شود، جنگ در مرز با قرقیزستان. و اینجا چندین نفر صحبت کردند، چندین نفر گپ زدند، چندین نفر فکر اندیشه های خود را گفتند. اکثریت بر این بودند که
حکومت امروزه کارناشایم است و قرغیز گناهکار نیست، قرغیز دشمن نیست، دشمن خودی همین حکومت امروزه است. یکی بودن برادران یک دو نفر که گفتن حکومت گناهکار نیست، حکومت رو گناهکار نکنید. فکر آنها هم قبول است، لیکن اکثریت بر این بودن که کمبودی حکومت است که امروز در بی‌صلاحیتی، ناعهده‌برایی، کارناشایی حکومت امروزه است که امروز مردم جانش در عذاب است، به امنیتش تهدید است. کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان کارش به جای آن که امنیت کشور را تامین کند، به جای آن که امنیت مردم را تامین کند، فقط امنیت مردم را خللدار میکند. شما در تاجیکستان نفری را میشناسید که او در یک امنیت آزاد، در یک فضای آزاد زندگی کردنش را احساس کرده ایستادگی باشد؟ این که نفر وجود ندارد. حتی در حکومت دارها، در نفرانی که در حکومت کار میکنند طرفدار همین حکومت هستند به خاطر یک معاش ناچیز. اونها هم میترسند، میهراسند، هر یک گپشون رو برکشیده میگویند. در کشور دموکراتی حقوق بنیاد به خاطر چی؟ به خاطر آن که این کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان به مردم خودش امنیت نداده است، اما امنیت مردم را از بیگانگان حفظ کرده نمیتونه. همین کمیته چی لازم؟ این کمیته رو باید برداشت. همین پلیس ناظر ترتیبات بس است. برای چی مرز را کمیته دولتی امنیت ملی حفظ میکند، نه وزارت دفاع؟ به وزارت دفاع داده شود. دفاع مرز به وزارت دفاع داده شود. کمیته دولتی امنیت ملی چیکار میکنه در اونجا؟ این صلاحیت را باید از کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان گرفته به وزارت دفاع داده شود. و امروز میگن بنزین نیست، سلارکن نیست، اشیای جنگی نیست، چندش کارشناسان و هکذا. مسئله خدمت الटरनेटिव پیاده شد. بله، نفرانی که نمیخواهند خدمت کنند میتوانند یک مبلغ معین، حالا 28,000 سومان گفتن، چقدر گفتن، یک مبلغ معین داده میتوانند خدمت نروند. این مبلغ به واسطه به بودجه وزارت دفاع همراه کرده شود و بودجه وزارت دفاع بالا برداشته شود. بودجه وزارت دفاع بالا برداشته شود، از همین حساب بالا برداشته شود تا اینکه وزارت دفاع خودکفا شود و دقت جدی به تکنیک حربی داده شود. از این به بعد دیگه با راه گدایی تکنیک حربی از خود کردن بس کرده شود. تاجیکستان دیگر به خریدن سلاح آغاز کند، با سلاح مجهز باشد باید. و هر کس که وقتی که به مرز تاجیکستان چشم علو میکند، به زمین تاجیکستان چشم علو میکند، باید بداند که با کی صحبت کرده است. با این ما به هیچ کشور دیگر هجوم کردنی نیستیم یا که سلاح برداشتنی نیستیم، لیکن وقتی که صلح رو میخواهی باید با سلاح تامین باش و جانبی که با تو صلح کردنی است باید بداند که با کی صلح کرده ایستاده است. استوید نیست استوید صلح کردن یا هم تو زده میگیرد. وقتی که شرایطی هم تو زده گرفتن وجود دارد، چرا جانب مقابل از صلح گپ زند؟ از صلح گپ نمیزند، زده میگیرد. برای این وقتی که ما بدون خشونت گپ زدن میخواهیم، با دیپلمات گپ زدن میخواهیم، باید عاقب خود را به قوت کنیم. بهتر سلارکه ندارد، سوزشواری ندارد، خور رفته است، سالدات گرسنه است، این گپا دیگر نشود در اینجا. و کمیته دولت از صلاحیت کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان حفظ مرز برداشته شود. کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان قاچاق مواد مخدر تمامش همش، تاجیکستان بدنام است با قاچاق مواد مخدر. بله،
سری بالا انمی کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان است که مرز در دست همین کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان است. برای همین تاجیکستان بدنام است. ترانزیت مواد مخدر توسط تاجیکستان است. ترانزیت مواد مخدر به نیم جهان از افغانستان. به خاطر چی؟ به خاطر آنکه نرکدل های اساسی همین کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان است. مرز چرا حفظ نمی شود؟ مرز چرا حفظ نمی شود؟ برای چی همسایه کشور دست زوری میکند؟ برای اینکه به صلاحیتی کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان است. نو عهده برای کار نشده میشه. چی در کار این؟ یک نهاده که مفتخور است. بجز مردم را سرکوب کردن، سرخم نگاه داشتن، در حالت گنگ نگاه داشتن و در حالت غلامی نگاه داشتن، دیگر هیچ کار از دستش نمی بیاید. بغیر از سرکوب کردن ملت دیگر هیچ کار از دستش نمی بیاید. چی در کار است این خیلی نهاد؟ این نهاد میبایست امنیت ملت را تامین میکرد، ملت سربالا میشد و درک میکرد که یک کمیته وجود دارد که امنیتش را حفظ میکرد، به سر بالا، به سر بلند، با آواز بلند گپ میزد این ملت. پیش از همه این کمیته مردم خودش را سرکوب میکند، صدایش را خاموش میکنند. برعکس دفش کردن در کار این گونه کمیته را و چندین همین خیل نهادها را برهم دادن در کار. نهاد ضد کروپسیونی برهم دادن در کار. لازم نیست از این خیل نهاد. یک نهاده که در داخل حکومت است، حکومت را نظارت میکرده است، خودش حالت کروپسیونش را نظارت میکرده است. اقلا بگذارید در اختیار مقامات سعودی باشد، این مقامات اگنتی انتی کروپسیونی، ضد کروپسیونی، یا در مقامات یا در اختیار پارلمان باشد، در دو شاخه حکومتی دیگر نخواد حکومت خودش نظارت کند فساد کوریش را. این رو هم دفع کردن در کار. و چقدر این مصرف به این نهادها مصرفی که میشود اکنام میشود به وزارت دفاع صرف کردن در کار است. و وقتی که ما دیگه بس کردن ما در کار است، از موتورهای روسیه رو جمع کردن، ماشین های جنگی شرقی روسیه رو جمع کردن. حالا به جای جنگ نرسیده، در نیمی راه چپه شده مونده است. شرم نمیداری؟ کدام وقت تلاش داشتن که وقتی که روسیه ماشین های جنگی، ولات های جنگیش رو، جنگی کونه شده فرسوده شدهش رو به کدام موصول پرتفتنه است، نه به مودی بس از این دیگر دیدیم آخر نهایتش چی شده ایستاده است. تا به حال رئیس جمهوری تاجیکستان طول 30 سال است با ورتولیات شلقی از دوره سیوزمانده پرواز میکنه. این از یک جهت ننگ است، از جهت دیگر مسئله امنیتی است، مسئله امنیت پرزیدنت. نخود پرزیدنت طول 30 سال در یک ورتولیات شلق پرواز کنند از دوره سیوزماندگی. شاید از پرزیدنت 30 سال این ورتولیات کلان باشد. بس کردن در کار دیگر این خیلی شرمندگی ها را. و اگر ما به این چنین شرمندگی ها خاتمه ندهیم، این گونه خشونت ها برطرف نمی شوند. این گونه زدخورها که یگون کس کفالت داده نمی شود که دیگر تکرار نمی شود. انا برای همین هم تماشاگران عزیز باز امیدوارم که فکر اندیشه های خود را به ما میگذارونید.
هر نواری هست، هر یک حادثه هست، از یگان خبری باخبر هستید لطفاً به ما گوشرانید و در پایان نوار رقم های ما به شما نشان داده شده است. خواهش میکنم با ما در تماس باشید، با ما باشید و درباره این که چگونه ما مرز خود را حفظ کنیم، چگونه این گونه خشونت ها، این گونه زد و خورد ها و این گونه مناقشه ها برطرف شوند، ایده داشته باشید، پیشنهاد داشته باشید، به ما گوشرانید تا ما استفاده کنیم و به ملت ارائه کنیم. سلامت و سربلند و پیروز باشید. با شما بودم شوکت محمد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا نهایت برنامه ماست.